الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صادق المصدوق محمد الأمين، إمام المجاهدين وإمام المستضعفين، محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ذل الشرك والمشركين، اللهم انصر من نصر الدين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران محترم و خواهران محترمه، انشاءالله که همه شما دارای صحت کامل بوده باشین. به فضل مرحمت الله سبحانه و تعالی باز هم در کنار شما قرار داریم. الله سبحانه و تعالی برای ما بیشتر توفیق عطا بکند تا بتانیم در راستای دین مبین اسلام پیش قدم باشیم و دعوت الحق را دوام بدیم. برادران محترم، حلقات درسی ما راجع به عذر به جهل دوام داره. الحمدلله بالمنه، لطف مرحمت الله سبحانه و تعالی هست. آیه مبارکه ای که خدمت شما قرائت کردم در سوره انعام در آیه 111 هست. الله عزوجل مهربانی میکنن: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولو اننا نزلنا الیهم الملائکه وکلمهم الموتى. اگر ملائکه، یعنی ملائکه ها را به سوی اونها نازل بکنیم، وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا الا ان يشاء الله ولكن اكثرهم يجهلون. و یا تمام مردگان را با یعنی زنده کنه که با آنها سخن بگویند، یعنی مردگان با آنها سخن بگویند با همه چیز، یعنی همه چیز را با آنها ما برانگیزیم، دوباره اونها را برشان بیاریم، باز ایمان نمی آورند مگر به مشیت الله سبحانه و تعالی. اما اکثر آنها جاهل هستند و نادان هستند. یعنی جهالت اونها به خاطر عنادشان هست، به خاطر رد آیات مبارکه، به خاطر رد عقیده سالم. بنا به خاطر از دوستای گرامی، الله سبحانه و تعالی ما را به خاطر عبادت پیدا کرده و فطرتا هر مسلمانی که در دنیا می آید، هر انسانی که در دنیا می آید، او فطرتا اسلام هست، او مسلمان هست. او تعلق بر پدر و مادر داره که او را یهودی میگردانه، نصرانی میگردانه، زرتشت و امثالهم. این فطرتا هر انسانی که در دنیا می آید مسلمان است. دوستای گرامی، الله سبحانه و تعالی در این آیه مبارکه صراحتا مهربانی میکنن اگر ما ملائکه را از آسمان برشان روان بکنیم: او فلان، ای احمد، ای محمود، ای الکس، ای جکسن میکسن، این رای تو غلط است، این بیت را هنوزم قبول نمیکنن. حتی مردگان را زنده بکنیم و برشان بگیم رای تو غلط است، باز هم قبول نمیکنن. سبحان الله. چرا؟ اکثرهم یجهلون، اکثرشون جاهل هستند، نادان هستند، ولیکن دنبال حقیقت نمیگردن، نمیتونن که برن حق را کسب بکنن. سبحان الله. در صورتی که در شرایط کنونی همه امکانات برای ما و شما فراهم است که جهل خود از بین ببریم. سبحان الله. هیچ موانعی وجود نداره که ما جهل خود از بین نبریم. همه امکانات برای من و شما فراهم است. الحمدلله. و الله سبحانه و تعالی در سوره لقمان در آیه 7 مهربانی میکنن: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذا تتلى علیه آیاتنا ولا مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في اذنيه وقرا فبشره بعذاب الیم. وقتی که آیات ما بر اونها تلاوت نشه، یعنی قرآن را تلاوت میکنیم، وقتی قرآن را با اونها تو تلاوت میکنیم، قرآن با اونها تلاوت میشه، آیات ما بر اونها خوانده میشه، اونا چی میکنن؟ با تکبر و
و مستکبرانه بر از او چی میکنه؟ بر آیات الهی پشت میگردانه. اینا وهابی هستن، اینا تکفیری هستن، اینا خوارج هستن. این آیات هایی که اینا میگن اینا به دل خود تفسیر میکنن. این چیزا در منهج ما نیست، این چیزا در عقیده ما نیست. سبحان الله. ولا مستكبرا كأن لم يسمعها فی اذنیه وقرا. اینا این قسم با تکبر، با مستکبرانه که خدا پشت میکنن، پشت خدا دور میتن، همین تو میرن همین سکولار کمونیست و همین مرجعی غلات بالعموم صوفیای قرتکی در اصلاح وطنی بالعموم وقتی که آیات الهی به اینا خوانده میشه، وقتی که با اونها ما آیات قرآن را برش میخوانیم که عقیده صحیح، عقیده اهل سنت و جماعت اینمیست، اونا پشت میکنن روی خدا، گویی که اصلا آیات ما را نشنیدن و در گوشایشان چی است؟ مثل که گوشایشان پود کرده وقر. سبحان الله. این سنگینی وجود داره. سبحان الله. و در این باب ابن جریر طبری در تفسیر جامع البیان در جلد 21 در صفحه 64 در اونجا میگه ادبر عنها واستكبر استكبارا وعرض عن سماع الحق و اجاب عنه. یعنی که از اونها روی میگردن و تکبر به خرج میتن. سبحان الله. این از شنیدن حق و جواب بر از اون نمیتن و چی میکنن؟ اعراض میکنن و چی میکنن؟ و اعرض عن سماع الحق، اعراض میکنن از چی؟ از گفتار حق. سبحان الله. بنا به خاطر از اینکه و ابن جریر رحمه الله میرواری میکنه انگار که اصلا چیزی را نشونید. دوستای گرامی، ما بیان میکنیم، ما بازگو میکنیم. دوستای گرامی، او عقیده ای که در منهج سلف است، او عقیده ای که در اهل سنت و الجماعت است، فقط امور اخذ بکنین، امور بگیرین، آن چیزی که نیست را رها بکنین، دنبال این آن نگردین. بر صورت ما از مهمان کنونی ما برادر بزرگوار ما ابو محمد المدنی تشریف دارن که موضوع برنامه بیان اجماع سلف و اقوال ائمه اهل سنت و الجماعت راجع به عذر بالجهل است. ان شاء الله ببینید که در این باب شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه، در این باب شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، امام ابو حنیفه رحمه الله، امام شافعی رحمه الله، امام مالک رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله و دیگر ائمه سلف، ببینید که در این باب اونها برای ما و شما چی میگویند. بر صورت از دوستای بزرگوار، از همه شما تقاضای من است که لطفاً نزاکت را مراعات بکنین، از تکسای بیجای خودداری بکنین، لطفاً به درس شیخ گوش بتین، وقت را غنیمت بشمارین. دیگر این وقت برای ما میسر نمیشه، هر لحظه‌ای که از ما تیر میشه دوباره پس نمیآید. فقط خواهش من اینه است که لطفاً تکسای بیجای نتین. ما هیچ کس را از اینجا نمیکشیم، بلاکم نمیکنیم. بر صورت دوستا بیاین بر از درس سوالات خود بکنن و خواهش من از شما اینه است که دوستای گرامی لطفاً سوال شما راجع به این موضوع باشه، ان شاء الله تعالی جواب شما را شیخ خواهند داد. از شیخ محترم ابو محمد المدنی خواهش میکنم که صحبت خود شروع بکنن. شیخ بزرگوار خوش آمدید. جزاك الله خیر شیخ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اهلا و سهلا شیخ عزیز به شما و دیگر شنوندگان و بینندگانی که اینجا حضور دارند و بارک الله فیکم. ان شاء الله با اذن شما شروع کنیم. بله شیخ؟ ان شاء الله باذن الله شما شروع بکنین دیگه من پایین میشم. تمام بارک الله. الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله إيمانا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران موحدم، بارك الله فيكم ووفقكم الله بفهم الصحيح. الله سبحانه و تعالی به همه شما برکه بدهد و فهم صحیح و درست و سالمی که باید من و شما داشته باشیم الله به ما توفیق بدهد که این چنین فهم داشته باشیم. برادرانم و خواهران موحدم، سه حلقاتی که پیش گذشت ما به شما مقدمه کردیم، تحریر محل نزاع را بیان نمودیم
که ما و مرجعه ها در کجا اختلاف داریم و این چنین در مسئله یا که موضوع جهل از همه جانبش داخل شدیم و به شما بیان نمودیم و حقیقت اسلام را بیان کردیم که در حقیقت اسلام شرک وجود ندارد و حقیقت اسلام در حالت به وجود آمدن شرک نابود می گردد. حقیقت اسلام رد کننده شرک است و بعد از این بیان نمودیم دلیل ها را از میثاق و از فطرت و از عقل و از قرآن و از سنت. حالا باذن الله سبحانه و تعالی موضوع امروزه ما بیان اجماع و سخنهای علما در موضوع العذر بالجهل است. بله، اعتقاد ما وسط است بین غلات و بین جفات. غلات خوارجی که بدون ضوابط و بدون شروط و بدون نظر کردن به مکفرات هایی که آیا مکفر وجود دارد یا ندارد هر کسی را خواستند تکفیر می کنند، اصلی مردم را کفر می دانند و به ظاهر انسان نظر نمی کنند که اینها غلو کردند. و این چنین ما مخالف جفات هستیم که تفرید کردند که اینها مرجعه های زمانه هستند که الله و رسول تکفیر کرده را تکفیر نمی کنند، الله و رسول تکفیر کرده را غلو می شمارند، تکفیر کردن مشرک را غلو و خوارجی می دانند. بالاخره هر دو این مذهب گمراه شدند و حق وسط است که این مذهب اهل سنت و الجماعت است که بارک الله فیکم به ظاهر انسان نظر می کنیم وقتی که ظاهرش دلالت به اسلام است مسلمان حکمی و وقتی که ظاهرش دلالت به یگان کفر کند که مکفر باشد که ظاهر و مانند شرک اکبر و کفر اکبر است، پس او حکمش کفر است و کافر و مشرک است. بارک الله فیکم. پس جهل و تعویل و تقلید در شرک اکبر و کفر اکبر که ظاهر است عذر نیست و امروز حجت ها را از اجماع از صحابه شروع میکنیم و مذاهب چهارگانه و دیگر از علما ان شاء الله نقل های زیاد اجماع ها را که آشکار می شود به شما که در حقیقت جهل در شرک اکبر عذر نیست. برادرانم و خواهران موحدم، و ما بعضی از برادران نقل کردند که مرجعه ها شما را طعنه می کنند که گویا سخن شما همیشه از شیخ محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله و از نبیرگان اون است و مرجعه ها می گویند که تا زمان محمد ابن عبدالوهاب همه جهل را عذر می دانستند، اما بعد از محمد ابن عبدالوهاب و نبیرگانشان جهل را بعد از اینها قسمی از علما عذر نمی دانند و شما هم از همون قسمی هستید. ما می گوییم که امروز اجماع ها را نقل می کنیم که تا محمد ابن عبدالوهاب است، از 1000 سال گذشته به شما اجماع را نقل می کنیم و بعدا باید بدانید که اجماع چیست. اجماع اجتماع الصحابه در نزد ما همون اجماع که قبول است. اصل و اساس اجماع جمع شدن صحابگان در یک مسئله از مسائل دینی و همه در همون یک حکمی را گذاشتند و بعد از صحابگان همین اجماع را دیگر از تابعین و تبع تابعین و بعد از اینها دیگر از علمای متقدمین و تا امروز این اجماع نقل می شود و من هم وقتی که اجماع را نقل می کنم اجماع صحابه و بعد از این اجماع دیگر علما که اجماع صحابه را نقل کرده اند میکنم و باید بدانیم که اجماعی که ثابت شده است، اجماع قطعی، اجماعی که حقیقی ثابت شده است، این کارش کفر است. چخیلی که ابن حزم در محلا ذکر کرده که اجماعی که ثابت است قطعی هست این کار کردنش کفر است. سبحان الله. زیرا که اجماعی که از حجت ها در نزد اهل سنت و جماعت است و قوی ترین حجت آیا قرآن و سنت یا اجماع هست. زیرا علما در علم اصول فقه میگن القرآن یتطرق علیه الاحتمال، یعنی آیات های قرآن در بالایش بعض احتمالات ها به وجود آمدنش ممکن است. یک نفر یک معنا میدهد، نفر دوم معنا میدهد و حدیث هم همچنین. اما اجماع این یک حجتی که لا یتطرق علیه الاحتمال، احتمال هیچ احتمالی ندارد. اجماع چیست؟ یعنی همه صحابگان در بالای یک آیت و یک حدیث، یک چند آیت و یک چند حدیث یک فکر و اندیشه نمودند و همه اجماع کردند که انمین چیز از شریعت است و انمین حکم است. تمام این را اجماع میگن.
بارک الله فیکم. پس اجماع یکی از قوی ترین حجت است. نقل اجماع باید چگونه باشد؟ باید از نقلی که انسان میکند در کلمه اجماع باید ذکر شده باشد. طرف مقابلی ما از مرجعه ها میگن که ما اجماع علما را نقل کردیم، اما وقتی که به نقل اونها کرده می‌نگرید، در نقل علمایی که از اونها یعنی این مرجعه نقل کردن یگان کلمه اجماع آمده است. یگان کلمه اجماع آمده است، حالا که سخن‌هایی که اونها از علما ذکر میکنند مجمل است، واضح و قطعی نیست. اجماع را باید چگونه نقل کرده شود؟ باید هر عباره‌ای که کسی میگوید که من یک حجت میارم اجماع، باید در عباره کلمه اجماع یا اتفاق یا كلهم كانوا على رأي واحد همچنین عباره ها باید باشد. بارک الله فیکم. یک مقدمه بود درباره اجماع که مقصد از اجماع را بفهمید. این منهج اهل سنت در جماعت است که اجماع میگن قوی ترین حجت است. بارک الله فیکم. پس اولین اجماعی که ما شروع میکنیم این است که همه اهل اسلام اجماع کردند، همه اهل اسلام اجماع نمودند که شرک یا که اسلام و شرک هر دوش نقیض است که در یک جا جمع نمی شود. جمع شدن شرک و اسلام، جمع شدن توحید و کفر در یک جای، در یک انسان، در یک قلب ناممکن است، زیرا که اسلام و شرک، توحید و شرک، اسلام و کفر اینها به هم دیگر نقیض هستند. نقیض به مانند آب و آتش هستند. یا آب است یا آتش است، یا شب است یا روز است. شب و روز را در یک وقت جمع کردن ناممکن است و آب و آتش را جمع کردن ناممکن است. و این چنین اسلام و شرک را در یک جای، در یک انسان جمع کردن ناممکن است. وقتی که اسلام حقیقی آمد باید شرک نابود بشود، وقتی که شرک آمد باید اسلام نابود بشود. و این اجماع قاعده سلفی است. در قواعد اصول سلفی میبرم اصل سلفی که امتناع اجتماع الكفر والایمان والشرك والتوحید في الشخص. ناممکن، مستحیل است، ناممکن است جمع شدن کفر و ایمان و شرک و توحید در یک شخص. شیخ حسن حسین آدم میگوید که اجمع اهل الاسلام على ان من فعل الشرك والكفر كافر مشرك. اجماع کردن اهل اسلام بر این که هر کسی که فعل شرک را و کفر را کند کافر است و مشرک است. و ان الاسلام والشرك لا يجتمعان في واحد. همانا که اسلام و شرک هر دویش در یک انسان معین جمع نمی شود. لان کون المرء مسلما یعنی انتفاء الشرك. زیرا که معنای مسلمان بودن چیست؟ نابود شدن شرک است. یعنی ما کسی را وقتی که مسلمان میگوییم یعنی شرک از او باید نابود باشد. انا همین است. این است که علما میگویند الشرك والاسلام نقیضان لا یجتمعان ولا یرتفعان. انا من قاعده را باید ما خوب و به دقت کافتوکاو بکنیم، از اصول بیاموزیم برادران و خواهران موحدم که شرک و اسلام دو نقیض است. کلمه نقیض در زبان عربی معروف است که معناش این است که در یک جا هر دویش جمع نمی شود و در یک حالت هر دویش نابود هم نمی شود. اسلام و شرک در یک انسان جمع نمی شود. ما یک انسان را مشرک و مسلمان نمیگوییم. شرک آمد این آدم مشرک است، شرک نابود شد اسلام آمد مسلمان است. و این چنین اسلام و شرک هر دویش یک بار نابود نمی شود. انسان یا مسلمان است یا مشرک است، چیزی سومی وجود ندارد. یعنی یا مسلمان است یا کافر است. انا همین قاعده و در اساس همین قاعده ما تمام اجماع رو نقل میکنیم و این اجماع اصولیه که علما قاعدتاً ذکر کردن. اجماع اول از فعل صحابگان رضی الله عنهم، حدیث متفق علیه که ذکر شده است در مسئله منع الزکات. متفق علیه است که ابو بکر الصدیق رضی الله عنه میگویند والله لو منعوني عقالا كان يأتون النبي صلى الله عليه وسلم لقاتلتم على ذلك. قسم به آن الله که جان من در دست اوست در بعضی راتو، یا که قسم به الله که اگر اینها زکات را نپردازند، همون زکاتی را که به پیامبر صلی الله علیه و سلم می پرداختند، اگر یک
تنابی را، یک رشته را که همچون زکات می پرداختند نپردازند، به خاطر این قتلشان میکنند. و البته حتی قصه معروف است که عمر بن الخطاب رضی الله عنه گفتند چخیل قتل میکنی ای ابوبکر صدیق کسانی را که لا اله الا الله میگویند، کسانی که لا اله الا الله میگویند و حقش را به جا میآورند، ان اینها مسلمانند. اما کسانی که لا اله الا الله میگویند حقش را به جا نآورند مسلمان نیستند. و زکات از حق لا اله الا الله است، نماز از حق لا اله الا الله است، توحید از حق لا اله الا الله است. ابوبکر صدیق رضی الله عنه مانع الزکات را، کسانی که زکات را فرضیتش را اقرار میکردند فقط نپرداختند، پرداختنش را انکار کردند، اینها را حکم مرتد دادند. محل شاهد بجا است. محل شاهد این است که اینها هزارها نفر بودند، هزارها نفر بودند که در بینشان زنهای بودند، در بینشان مردهایی بودند که جاهل بودند، نوشته نمیتوانستند، حتی نمیفهمیدند که صحبت در بالای چی رفته شده است، اما پیروی کردند از پیشواهای خودشان. همه صحابگان اجماع کردند که جهل در این مسئله عذر نیست، همشون را حکم مرتد دادند. در اول گفتند همه اینها، این قبیله حکم مرتد است، بجز کسانی که از اونجا بیرون شده است. کسی که بیرون نشد مرتد است. نگفتند صحابگان که کودک ها است، زن ها است، اینجا باید اینچنین مردهایی هست، پیرهایی هست که مسئله رو نفهمیده ایستاده است، جاهل است، جهل عذر است، ما اونها رو نباید کافر گوییم، مردم رو باید دو قسم بکنیم و 4 قسم بکنیم. نه، گفتند مرتد است. و البته اول حجت رسانیدند، به توبه کردن دعوت کردند و بعد از اینکه توبه را قبول نکردند بعد قتال شروع شد. این حجت صریح است، واضح است و یک ضربه بر فرق سری مرجئه ها هست. ابوبکر صدیق آیا جاهلانی که نفهمیده پیروی از پیشوایشان در مانع الزکات پیروی کردند جهل را عذر دانستند یا ندانستند؟ ندانستند. به اجماع همه صحابگان کلمه جهل، کلمه تعویل، کلمه تقلید وجود نداشت. پس مگر از نظر شما ای مرجئه ها ابوبکر صدیق تکفیری هستند؟ ما هم همچنین میگوییم. ما هم میگوییم که کسی که شرک کفر اکبر ظاهر را کرد جهل عذر نیست، زیرا که حق لا اله الا الله را به جان آورد، اینها اسم داده میشه، مشرکند و کافرند و به توبه دعوت کرده میشه و بعد از این دیگر قتل و این آن دیگر مسائل است. بارک الله فیکم. یا مرجئه ها اینجا مجبور هستند که یا بگویند که ابوبکر صدیق درست کردند و شما خطا میکنید، پس عملی ما از ابوبکر صدیق هیچ فرقی ندارد، این باطل است. یا بگویید که ابوبکر صدیق حق هستند و شما مثل ما هستید، ما توبه میکنیم. یا که بگویید که شما و ابوبکر صدیق همتون خطا کردین، که پس این دلالت میکند که مذهب شما دیگر است. مذهب شما پیروی از صحابگان نیست، بلکه مذهب شما پیروی از جهم بن صفوان است، جاحظی است، زیرا که در زمان صحابه سخن شما وجود نداشت. این حجت و اجماع اول. اجماع دوم، نقل اجماع دوم. بارک الله فیکم. در تمام کتاب‌های سیر و مغازی آمده است. در تمام کتاب‌های سیر و مغازی آمده است. نظر بکنید به کتاب سیر ابن ابی شیبه، قصه مسیلمه کذاب. مسیلمه کذاب به پیامبر صلی الله علیه و آله آمد، ایمان آورد و بعد از این وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله وفات کردند، او به مردمش گفت که من شریک در نبوت به محمد صلی الله علیه و سلم هستم. شریک به الله نه، شریک در نبوت به محمد هستم. ببینید، شریک کردن در نبوت و شریک کردن به الله، شریک کردن به الله سخت‌تر از شریک کردن به نبوت است. اما صحابگان چگونه عمل کردند با مسیلمه کذاب؟ مسیلمه کذاب الله را یکتا میگفت و فقط خود را، یعنی بگوییم بارک الله فیکم، شریک در نبوت. و این چنین مسیلمه کذاب یک دروغ را آماده ساخت. یک چند از اشراف قوم، اونهایی که پیش قوم بودند، رؤسای قوم بودند، اشراف قوم بودند، از همون بنو حنیف خستند، بگوییم از همون قوم مسیلمه کذاب خستند و به مردم بر دروغ شهادت دادند که گفتند بله ما انسانهای پیشوای شما، ما انسانهایی که در بین شما عزت داریم، شرف داریم، ما گواهی میدهیم، شهادت میدهیم که
سخن مسیلمه حق است. ما از رسول الله شنیدیم که مسیلمه شریک در نبوت است. مردم را گول زدند، مردم را فریب دادند. مردم جاهلی که در زمان مسیلمه کذاب، چخیلی که در کتاب سیر و مغازی علما میگویند زیاده از 100,000 نفر بودند و در بعض روایات زیاده از 80,000 نفر بودند. ببینید زیاده از 100,000 نفر کسایی که نوشته نمیتوانستند، خونده نمیتوانستند، اینترنت وجود نداشت، یگان علاج به ابوبکر صدیق واخوردن نبود، به عمر رضی الله عنه واخوردن، یعنی اونها بینشون کیلومترهای زیادی بود، مسافت زیادی بود. بالاخره این مردم بیچاره، زنها، مردها، پیرها، جوهلا، نه خونده میتوانند، نه نوشته میتوانند، نه سوال کرده میتوانند. پیشوایانشون اونها را گول زدن. اونها گفتند بله الله یگانه است، محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است، مسیلمه شریک در نبوت است، برای آنکه این پیشواهای ما شهادت دادند. انا این بود که همه صحابگان اجماع کردند به یگان استثنایی که این قوم 100,000 نفر پیروان مسیلمه کذاب همه اش مرتد است، همه اش کافر است. یگان نفر از صحابه نگفتند، یگان نفر از صحابه نگفتند که در این قوم، در بین این 100,000 نفر کسانی هستند که زنهای جاهله، مردهای پیر و انسانهای جاهل، بادیه نشین ها. ما باید به اینها جهل را عذر بدهیم، اینها را کافر نگوییم. بعضیشون رسول الله را دیده بودند، نگفتند. چرا؟ برای آنکه اصل در نزد صحابگان معروف بود که کسی که کفر ظاهر را میکند، شرک ظاهر را انجام میدهد، حکم ظاهر به او بعد از وفات رسول الله داده می شود. این اصول مذهب اهل سنت و جماعت و اصول مذهب صحابگان بود. انمین بود منهج صحابگان. یگان نفر، یگان کسی یک روایت را بیارد که یک صحابه گفته باشند که یک کسی در بین اونها جاهل بود، جهل عذر شد. حالان که اونها بسیاریشون رسول الله را دیده و در زمان رسول الله ایمان آورده بودند. اونها مستحق جهل برای اونها عذر شدن بود که بسیاری از اونها در حقیقت نه خوانده نه نوشته، در زیر بادیه ها زندگی میکردند. این اجماع دوم است. صحابگان اونها را همشون را گفتن مشرکین، کفار، و بعد از دعوت کردن به توبه که استتابه را قبول نکردن، بعد قتل و کشتار شروع شد. حتی ابوبکر صدیق مانع الزکات را، زنهایشان را و کودکایشان را سبی گرفتند. چی گرفتند؟ همچون کنیز، غلام گرفتند. و بعد از توبه کردن بسیار مردها هم زنهایشان به آنها گردانیده نشد. در زمان عمر گردانیده شد و اونها را از این منطقه رانده شد به منطقه عراق، به یک دشت. و این چنین قوم مسیلمه هم جاهلش هم غیر جاهلش به قتل رسانیده شد و به توبه دعوت کرده، بالاخره شد و زنهایشان را کنیز گرفته شد. این اجماع صحابگان است. این قصه مسیلمه کذاب را هر یکی شما باید گشته و برگشته بخواند، مطالعه نماید و در بالای این قصه یک کمی فکر، اندیشه و تأمل نماید. انمین است حجت قاطع که میان و کمر مرجعه ها را باید بشکند. این اجماع دوم است. اجماع سوم قصه عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. در کتاب سیر آمده است که مختصر السیر که محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله ذکر میکنند. عبدالله ابن مسعود در کوفه به یکی از مسجدها در آمد، والله در بصره به یکی از مسجدها در آمد که در مسجد یک انسان به صدای کمی بلند مسیلمه را به خوبی یاد میکرد. مسیلمه قتل شده بود، مسیلمه حکمش برآمده، مسیلمه کارش انجام داده شده بود، اما بعد از این باز در عراق در مسجد که انسان‌های زیادی بودن، یک نفر صدا را بلند کرد. عبدالله ابن مسعود و همه صحابگان، همه اهل مسجد را تکفیر کرد. عبدالله ابن مسعود گفتند کل من فی المسجد کافرون،
همه اون کسایی که در درون مسجد کوهنمین جا هست که یک نفر خست و مسیلمه را انسان خوب بود گفت و باقی مانده ها خاموش نشستند، عالم هستند یا جاهل هستند، همه کافر و همه از ملت اسلام بیرون هستند. الله المستعان. انا این بود فعل صحابگان. یگان نفر از صحابگانی که در همون وقت زنده بودند و این خبر به آنها رسید، به عبدالله ابن مسعود مخالفت نکردند، بلکه همه موافقت به عبدالله ابن مسعود کردند. پس از این اجماع چی میگیریم؟ کسی که شرکش آشکار شد و واضح شد و جهل در او وجود داشت یا تعویل در او وجود داشت یا که تقلید در او وجود داشت، این عذر نیست. این عذر نیست. در درون این مسجد صدها نفر که بودند انسان‌های جاهل بودند. همه صحابگان اینها رو همش رو تکفیر کردند. به خاطر اینکه باید سکوت نکرده شرک را شرک میگفتند. این است بارک الله فیکم اجماع سوم. اجماع چهارم قصه حضرت علی رضی الله عنه با همراهی مشرکینی که به حضرت علی سجده کردند و حضرت علی را اله گفتند. روز شد که غلو کردند قسم از پیروان حضرت علی و حضرت علی را اله خود گرفتند. حضرت علی به وجود اینکه یک پگاه روزی بسیار انسانها هزارها نفر به حضرت علی سجده کردند، حضرت علی سوال کردند این چی است؟ شما داره چی میکنید؟ سوال کردند. او سجده کرده ها گفتند علی تو اله ما هستی، تو رب ما هستی. علی رضی الله عنه به مجرد شنیدن این سخن آنها را کافر و مشرک دانستند. حالا آن که در بین این انسان ها که تقریبا 1000 یا 1000 زیاد بودند، بعضی از روایت ها کمتر بودند، در این بین زنها بودند، در این بین انسان های جاهل بودند، مقلد بودند، فریب خورده بودند و تعویل به پیشوایشان پیروی کرده بودند. حضرت علی تکفیر کردند. همه صحابگان یک و یک باره گفتند همه این جماعت کافر است و مشرک است. این جماعت را یک و یک باره محکم کردند، به استتابه دعوت کردند. استتابه چیست؟ یعنی گفتند که شما مشرکید، کافر شدید به خاطر اینکه به انسان سجده کردید، رب گفتید و به شما 3 روز مهلت است. مهلت استتابت 3 روز است. 3 روز وقت دادند که توبه بکنند و به اسلام بازگردند. اما آنها توبه نکردند. از این جهت که حجت رسانیدند، استتابه 3 روز مهلت دادند، توبه نکردند، حضرت علی یک آتش بزرگی را برافروخت، آتشی را آماده کرد و آنها را به درون آتش انداخت و آنها را سوزانید. سوال اینجاست که چرا حضرت علی و چرا هزارها صحابگان رضی الله عنهم نگفتند که در بین این انسانها جاهلها هست، زنها هست، پیرها هست، کسانی هست که خوانده نمیتواند، کسانی هست که نمیفهمد، کسانی هست که تقلید کردند و از پیشوایشان نفهمیده آمدند و گول خوردند، فریب خوردند. چرا جهل را یگان مراتب صحابگان در این مسائل عذر ندادند و همیشه گفتند که اینها کافر است؟ اسم شرک را یک و یک باره دادند، گفتند که اینها مشرک است، یک و یک باره گفتند که اینها مشرک است و بعد از این عذاب ندادند، اونها را به قتل نرسانیدند، بلکه به آنها وقت دادند، مدت 3 روز حجت رسانیدند، خطاگی اونها را بیان کردند. وقتی که قبول نکرد بعد از این به قتل رسانیدند، یا جنگ شد یا که حضرت علی سوزانیدند. انا این 4 اجماع هست، واضح، آشکار، قوی، که خانه مرجئه را مثل خانه عنکبوت میکند. خانه عنکبوت را میدانید، تارتنک وقتی که پوف میگوید نابود میشود. عقیده مرجئه ها به معنای خانه عنکبوت است. وقتی که پوف میگوید عقیده مرجئه بریشه اش نابود میشود. این اجماع صحابه است، قصه واضح است. انا اجماع اینچنین باید نقل کرده شود. اگر بگوید که نه اینجا اجماع نیست، در این قصه هایی که از صحابه نقل کرده اجماع نیست، پس ما طلب میکنیم که یک روایت را بیارید که مخالف این اجماع باشد و یک صحابه به ابوبکر، یک صحابه به عمر و به خالد بن ولید و به علی و به عبدالله بن مسعود
اختلاف کرده باشد و گفته باشد که نه اینها جاهل هستند، جهل برای اینها عذر است، تکفیر کردن جایز نیست، پیامبر من کرده بودند، چرا نگفتند؟ آیا صحابگان به باطل سکوت میکردند؟ آیا صحابگان این چنین نبودند که وقتی که عمر رضی الله عنه در بالای منبر یک خطاگی کردند، یکی از زنهای پیرانسال خستند و گفتند که عمر خطا میکنی، و عمر هم اقرار کرد، گفت اخطا عمر و اصاب عجوز، عمر خطا کرد و این پیرزن درست میگوید. چرا صحابگان خاموش شدند؟ برای آن که فعل این صحابگان حق بود، همه اتفاق داشتند، اجماع داشتند. این را میگن اجماع سکوتی، اجماع عملی. بارک الله فیکم. من اجماع دیگری را از صحابگان رضی الله عنهم در مسئله قدریه می آورم که صحابگان قدریه ها را بارک الله فیکم تکفیر میکردند. صحابگان قدریه ها را تکفیر میکردند. مثلا عبدالله ابن عمر رضی الله عنه یکفر القدریه. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه تکفیر میکرد قدریه ها. اذا لقیت اولئک فاخبرهم انی بریء منهم وانهم براء منی والذی یحلف به عبدالله ابن عمر. یعنی ببینید عبدالله ابن عمر خبر میدهند به دیگر از صحابه کی، به دیگر از تابعین و صحابه کی، میگن وقتی که اونها رو دیدی، کی رو؟ قدریه ها رو دیدی و اونها خبر بده به قدریه هایی که تقدیر را و علم الله را انکار میکند، صفت علم الله را انکار میکند، و اونها خبر بده که من از اونها بری هستم و اونها از من بری هستند. این تکفیر است یا نیست؟ ما از سخن امام بیهقی میبینیم که این تکفیر است یا نیست. امام بیهقی میگوید که والذي روي عن ابن عمر وحذيفة عن النبي صلى الله عليه وسلم في تكفير القدرية نصا موجود دلالة ظاهرة في الحديث الثابت عن ابن عمر عن أبيه عن النبي في الإيمان مع تبرئ ابن عمر ممن نفى القدر. تکفیر قدریه ها نصی که وجود دارد، دلالتش ظاهر است در حدیثی که ثابت است از ابن عمر از پدرشان عن النبی صلی الله علیه وسلم، و براءت عبدالله ابن عمر کسایی که تقدیر رو انکار نمیکنن ظاهر است. نظر بکنید به این روایت ها. روایت تکفیر عبدالله ابن عمر، این روایتی که امام مسلم روایت کردن در کتاب ایمان و بیهقی در سنن و در قضاء و القدر و بیهقی در تفسیرش میگن که ظاهر سخن ابن عمر تکفیر است. از همین جهت احمد ابن حنبل نقل میکنند و عبدالله ابن احمد ابن حنبل در کتاب السنه نقل میکنند که سلف اجماع کردند که کسی که علم الله را انکار بکند او کافر است. تکفیر عین است. تکفیر عین است. تکفیری که در قرآن آمده، تکفیری که در سنت آمده و تکفیری که معرف است و تکفیری که از زبان سلف صالح بالعموم آمده، این دلالت به عین هم میکند و جدا کرده نمی شود. جدا کردن به عین کتیب عموم در مسائل ظاهر این البته مذهبی مرجئه های باطل است. و این روایت نه فقط از عبدالله ابن عمر آمده است بلکه از عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه آمده است در تکفیر قدریه. قال ابن الدیلی فاتيت عبد الله بن مسعود فسالته فقال مثل ذلك وقال لا عليك ان تاتي حذيفه بن اليماني عبد الله بن مسعود و زید بن ثابت در تکفیر قدریه و عبد الله بن عباس رضی الله عنهم و دیگر از بارک الله فیکم از صحابگان قدریه ها را تکفیر کردند. به خاطری که به خاطر انکار علم الله در صفت الله. ما در اینجا یک تنبیه به مرجئه ها میدهیم. همه روایت هایی که شما در حجت آوردید در مسئله سخن های علما که گویا که علما جهل را عذر میدونند در صفت الله بود. سخن امام شافعی، محمد ابن عبدالبر، ابن العربی، القاضی المالکی یا که ابن حزم و غیره. و سخن های اونها به قسم از صفت های بود که فقط به قرآن و سنت شناخته می شود. ما حالا سخن صحابگان را آوردیم که در باب صفت تکفیر کردند. ما چگونه جمع میکنیم؟ جمع میکنیم که صفت ها به دو قسم تقسیم می شود. قسم از صفت هایی که از اصول دین است تکفیر کرده می شود و قسم از صفت هایی که از مسائل ظاهر است و از اصول دین است تکفیر کرده نمی شود. یعنی صفت هایی که به عقل و به نقل، به فطرت و به عقل و به نقل فهمیده می شود تکفیر می شود کسی که این کارش بکند. به مانند صفت علم، به مانند صفت حیات، به مانند صفت خلق.
کسی که بگوید که الله حیات ندارد، الله علم ندارد و الله خلق نکرده است، این کافر است، مشرک است. خیلی صحابه تکفیر کرد، جهل عذر نیست. اما در قسم از صفات‌هایی که فقط قرآن ثابت کرده، عقل و فطرت به او دخالت نمی‌کند، به مانند دست الله، پای الله، چشم الله سبحانه و تعالی، در این مسائل فقط که قرآن اثبات می‌کند جهل عذر است. تا حجت نرسد یا که کسی تعویل داشته باشد تکفیر کرده نمی‌شود، که سخن‌های علمای که شما نقل کردید به همون مسائل تعلق داشت. این بود روایت‌هایی که بارک الله فیکم ما از صحابگان به شما اجماع رو نقل کردیم. این اجماع از کی بود؟ فقط از صحابگان بود. 5-6 نمود اجماع از صحابگان بود. بارک الله فیکم. حالا باشد ما به شما سخنهای علمای 4 مذهب را ذکر میکنیم. اولا نظر میکنیم به سخنهای مذهب حنفی، یا که یک بار سخنی خودی امام ابو حنیفه رو میگیریم، زیرا که وقت بینوت مثلا طولانی میشه و اگر سخنهای علمای حنفی رو زیاد بگیریم، در نزد ما سخنهای مذهب حنفی بینوت زیاد است. مذهب ابو حنیفه در مسئله تکفیر الحمدلله قوی بودند. ببینید، امیدوارم که در صفحه الان به شما یعنی نمایان است که قال الکاسانی گفت در کتاب چی؟ بدائع الصناع في ترتیب الشرائع مجله 7 صفحه 132. فإن أبا يوسف روى عن أبي حنيفة رحمه الله هذه العبارة فقال، یعنی علماء حنفی نقل کرده شدند که ابا یوسف شاگرد بزرگترین اولی قاضی مذهب ابو حنیفه رو زنده کرده، ابا یوسف یعقوب ابن ابراهیم سلف که عقیدهش درست و صحیح بود، سلف این امت ابو یوسف رو تزکیه دادند، از سلف بود. نقل میکند عباره را از ابو حنیفه که ابو حنیفه میگفتند کان ابو حنیفه رضی الله عنه یقول، ابو حنیفه میگفتند رضی الله عنه یقول لا عذر لأحد من الخلق في جهله معرفة خالقه. هیچ کسی یگان نفری عذر ندارد، یگان نفری از خلق عذر ندارد در جهلش در شناخت الله، در معرفت خالقش. عذر وجود ندارد برای یگان نفر از این مخلوقین که اینجا از انسانها از خلق هستند در جهلش نسبت شناخت الله سبحانه و تعالی. برای چی؟ لأن الواجب على الجميع جميع الخلق معرفة الرب. همانا که واجب است، برای این که واجب است به همه خلق معرفت ربش، شناخت ربش سبحانه و تعالی. و ببینید و توحیده، این کلمه رو گشته بار دیگر میخونیم، و توحیده یعنی واجب است. واجب در نزد همه علما چی است؟ فرض است، فرض عین است به همه خلق معرفت رب و توحید، یعنی یگانه دانستن الله و عبادت کردن الله. این واجب است، در این مسئله جهل عذر نیست. لما یرا من خلق السماوات والارض، از آن چیه که از آسمان زمین میبیند. پس همین آسمان ها و زمین برای یگانه بودن الله دلالت میکند و کافی است که تو را به یگانه پرستی ببرد. پس جهل عذر نیست. و خلق نفسه و سائر ما خلق الله سبحانه و تعالی. فاما الفرائض فمن لم يعلمها. ببینید ابو حنیفه دین را به دو قسم تقسیم میکند. وقتی که ما میگیم که اصول داریم و مسائل ظاهری داریم و خفی داریم، مرجئه ها دیوانه میشوند و قبول ندارند، زیرا که در دین مرجئه تقسیمات وجود ندارد. جهل به همه چیز عذر است، تقسیمات وجود ندارد. خوارج ها و مرجئه ها تقسیمات و تفصیلات ندارند. از همین جهت دین اونها که گویا که آسان می نماید، بسیاری جوانهایی که حماسیت دارند غیرتشون زیاد است، به خوارج می روند. یک بار همه کافر تفصیلات نیست، آسان است. و کسانی که غیرت ندارند و کمی ضعیف هستند و عاطفی هستند می روند به جانب مرجئه ها، تفصیلات ندارند، همه مسلمان است. اما مذهبی که علم میخواهد، مذهبی که تفصیلات میخواهد، مذهبی که تقسیمات میخواهد، مذهبی که انصاف میخواهد، این مذهب اهل سنت و الجماعت است که باید تفکر، تأمل، کمی علم داشته باشی.
که بدانی که دین ما دو قسم است. دینی که جهل، قسمی از دین که جهل عذر نیست، این معرفت شناخت الله و توحیدش است. چخیلی که اینجا ابو حنیفه رحمه الله گفتند و فرائض فمن لم یعلمها ولم تبلغه، اما فرائض ها از چیزهایی که الله فرض کرده، از احکام ظاهر باشد، از احکام مسائل نماز است، روزه است، حج است، یا که چیزهایی که حرام شده با مانند زنا و عرق، کسی که به او حجت نرسیده باشد نداند، فإن هذا لم تقم علیه حجت حکمیه بلفظه، به این حجت و حکمیه نرسیده است. حالا فهمیدید که در مسائل فرائض و احکام اگرچه ظاهری باشد، اگرچه در مسائل ظاهر باشد، اگرچه نماز و روزه باشد، اگر حجت نرسیده باشد، سه طایفه که هستند اونها بادیه نشین در بین کفار نشأت یافته و نو مسلمان شده، به اونها از مسائل فرائض اگر حجت نرسیده باشد جهل عذر است. اما در مسئله توحید جهل عذر نیست. این سخن ابو حنیفه است رحمه الله و مذهب ابو حنیفه هم بر همین ثابت است. خطیب البغدادی در فقه المتفقه مجله اول 172 میگه بعد ما ساق حدیث طلب العلم فریضه المسلمین، بعد از آوردن حدیث که طلب علم فرض است به هر یک مسلمان، میگه که قال بعض اهل العلم انما عنا رسول الله صلی الله علیه و سلم بهذا القول علم التوحید. معنای سخن رسول الله در این حدیثشون این چی بود؟ علم توحید بود. یعنی رسول الله از این سخنشون که آموختن علم فرض است چی را در نظر داشتند؟ مراد و قصد رسول الله آموختن علم توحید بود که به هر یک من و شما فرض است. و ما یکون العاقل مؤمنا به فإن العلم بذلك فریضة على كل مسلم ولا يسع احدا جهله. علم توحید فرض است به هر یک مسلمان و هیچ کس به جهلش از این خلاص شده نمیتواند. هیچ کس خلاص روزی عذر ندارد یگان نفر به جهلش، اذ کان وجوبه على العموم دون الخصوص. این است سخن امام ابو حنیفه رحمه الله. البته من علمای مذهب حنفی را به این زیاد جمع کردن، من کتاب را به شما میگم، به همین کتاب نظر بکنید. کلمات نافعه فی مکفرات الواقعه. من اینجا میبینم که برادران محققین زیاد هستند، از برادرانی که در افغانستان و ایران، از تاجیکستان، الحمدلله طالب علمان اهل سنت، انسان‌هایی که آدم پرست نیستند، انسان پرست نیستند، انسان‌هایی که حق پرست هستند، از کدام جانبی نباشند اونها تحقیق میکنند. من به شما را به تحقیق دعوت میکنم. به خاطر مختصر من این را مختصر نقل کردم. شما نظر بکنید به سخن‌های مذهبی حنفی در کتاب کلمات نافعه فی مکفرات الواقعه. شیخ عبدالله ابن محمد ابن عبدالوهاب، پسر محمد ابن عبدالوهاب، این کتاب را نوشتند. 4 مذهب را، همه علمای بسیاری علمای حنفی را، بسیاری علمای 4 مذهب را ذکر کردند که همه فتوا میدادند که جهل عذر نیست. و این چنین نظر بکنید به همه کتاب‌هایی که فقه مقارن است یا غیر مقارن مذهبی که به مانند مذهب ابن حنیفه مبسوط است، به مانند مغنی ابن قدامه المقدسی است، به مانند بدایع الصنایع است و دیگر کتاب‌هایی که در مذاهب وجود دارد، باب ردت را نظر بکنید. همه علما میگن که در 4 مذهب اجماع را نقل میکنن که هر کسی که به کفر و به ردت یا که به شرک اکبر واقع شد، این حکمش مرتد میکنه. یگان باره در باب ردت یگان علما جهل را عذر نآوردند، در مسائل اصول دین، البته نه در مسائلی که حالا گفتیم که فرائض است. مرجعه ها همه حجت هایی که میآورند از سخن های علما یا از اجماع، ببینید سخن شافعی را نقل کردن، سخن امام شافعی رحمه الله را، ابن حزم را و غیره و غیره را، همه سخن های علمایی که نقل کردن در مسائل ظاهر بود، در مسائل ظاهری که از اصول دین نیست، در مسائل فرائض یا که در مسائل انجام دادن یک حرام. البته جهل عذر است، به او حجت نرسیده باشد جهل عذر است. اما در مسائل اصول دین کنی از سخن شما در کجا یگان نفر از علما گفته باشند که در مسائل اصول دین جهل عذر است؟ وجود ندارد، وجود ندارد. این یقین است. قال الشافعی فی الرساله، در کتاب رساله خود امام شافعی کتاب رساله شون رحمه الله مجله اول صفحه 357 میگن فقال لی قائل ما العلم، به من قائل گفت، به من گوینده گفت ای امام شافعی علم چیست؟ و ما یجب علی الناس فی العلم، علم چیست و برای انسان ها
قدر معین واجبیت علم رو بیان بکنید. یعنی و ما یجب علی الناس فی العلم، کدام درجه یا که چقدر آموختن علم برای همه انسان ها واجب است. یعنی واجب به کدام معنا؟ به معنای فرض عین. فقلت له العلم علمانی. امام شافعی خودشون گفته و نوشته شده، میگن که العلم علمانی، علم دو علم است. علم عامة لا يسع بالغا غير مغلوب على عقله جهله. قال ومثل ماذا؟ قلت مثل الصلوات الخمس، وأن لله على الناس صوم شهر رمضان وحج البيت إذا استطاعوا وزكاة في أموالهم. ببینید علم عامه که هیچ یک آدم بالغی که عقلش در جایش است، جهل برای او عذر نیست. بارک الله فیکم. به مانند اینکه کسی در بین مسلمان ها زندگی بکند، نماز نخواند، یا که زندگی بکند روزه ندارد، حج را نداند، زکات ندهد، در بین مسلمان ها عذر نیست برای او. سبحان الله. پس و در جای دیگر میگن که در دوامش ولا يتنازعون في حكايته ولا وجوبه عليهم وهذا العلم العام الذي لا يمكن فيه الغلط من الخبر ولا التأويل ولا يجوز فيه التنازع. این علمی است که هیچ اختلافی نیست. این علمی هست که یگان غلطی در خبرش نیست و تأویل وجود ندارد. این از سخن امام الشافعی رحمه الله تعالی. بارک الله فیکم. حالا می رویم به صفحه دیگر برای ذکر کردن سخن امام احمد ابن حنبل رحمه الله. احمد ابن حنبل رحمه الله بارک الله فیکم در مسئله تکفیر کسایی که قرآن را مخلوق می گفتند سخنهایشان به نهایت زیاد است. حالا ما ان شاء الله از کتاب به شما نقل میکنیم، از کتاب به شما نقل میکنیم. بارک الله فیکم. امام الشافعی، امام احمد بن حنبل رحمه الله، ابو حاتم الرازی و ابو زرعة الرازی نقل میکنند که همه سلف اعتقادشان در بالای اصول دین همچنین بود که میگفتند هر کسی که علم الله را انکار کند کافر است. هر کسی که علم الله را انکار کند کافر است. یعنی علم الله را کسی که مخلوق بگوید او را کافر میشماریدند. بارک الله فیکم. اولا اینجا سخن امام مالک به ما نزدیک شد. امام مالک 179 هجری وفات کرده و اصحابه یکفرون القدریه والقائل بخلق القرآن. امام مالک و شاگردانشان از سلف تکفیر میکردند کسایی که چی بودند؟ قدریه بودند. قدریه یعنی چی؟ انکار میکردند علم الله سبحانه و تعالی و اینچنین قرآن را مخلوق میگفتند. از مالک روایت شده است عن عمه نافع ابن مالك قال فقد روى مالك عن عمه نافع ابن مالك قال كنت أسير مع عمر بن عبد العزيز فاستشارني في القدرية فقلت أرى أن تستتيبهم فإن تابوا وإلا عرضتم على السيف فقال أما إن ذاك رأيي قال مالك ولك رأيي وفي رواية أرى أن تتزلهم فإن تابوا وإلا ضربت عناقهم. يعني ببینید اینها باید توبه کنند بشن، اگر توبه نکنند سرشون زده شد. یعنی اینها کافرن، از اینجا توبه کرده باید بشن. امام مالک رحمه الله قدریه ها را تکفیر میکردن. ما میگویم این تکفیر تکفیر عین است. مرجع میگن این تکفیر تکفیری عین نیست، این عموم است. آیا تکفیر عموم را توبه کنونیده میشود؟ این تکفیر تکفیر عین است که گفته شدن قدریه ها را باید ببرید توبه بکنید، توبه نکنید سرش را بزنید. این تکفیر عین است که در بالای یک انسان معین آمده شده است و ای را میبرند سرش را میزنند و این اون گفته شده است. بارک الله فیکم. این بود مذهب امام مالک و حافظ ابن عبدالبر در وفات کننده 463 هجری میگن که و مذهب مالک و اصحاب ان القدریه یستتابون. قیل لمالک کیف یستتابون؟ قال یقال لهم اتركوا ما انتم عليه وانزعوا عنه. یعنی
مذهب مالک همین است و اصحاب مالک همین است که قدریه ها باید توبه بکنند. کسایی که علم الله را انکار میکنند اینها کافرند، باید توبه کننده شوند. اگر توبه نکنند سر اینها زده می شود. این است مذهب مذهب بارک الله فیکم امام مالک رحمه الله. حالا مذهب احمد بن حنبل رو ما به شما نقل میکنیم. صفحه 35 بود والله اعلم در اینجا ما جمع کردیم که ذکر میکنم. بارک الله فیکم. سفیان ابن سعید الدارمی و دیگر ببینید. وقد علمت يقينا أن لم نخترع هذا الروايات ولم ننفعها بل روينا عن الأئمة الهادين الذين نقلوا أصول الدين وفروعه إلى أنا. أصول الدين وفروع الدين رو يعني ببینید اینجا سلفی اینو مجدا کردن. بارك الله فيكم. ابو حاتم ابن ابو حاتم ابو محمد ابن ابو حاتم وفات کننده 327 هجری میگه رحمه الله: سألت ابي وابا زرعه عن مذهب اهل السنه في اصول الدين. من ابو زرعه و ابو حاتم الرازی رو از مذهب اصول دین پرسیدم که اونها جواب دادن و در دوامش میگوید که اونها چیکار کردند؟ تکفیر کردند کسانی رو که قرآن رو مخلوق میگفتند. ابو حاتم الرازی و ابو زرعه الرازی اجماع را نقل کردند در تکفیر کسی که دیده و دانسته کلام الله رو مخلوق میگه. و این که احمد بن حنبل رو فرزندشون عبدالله نقل میکنند که احمد بن حنبل کسایی که کلام الله را مخلوق میگفت این را تکفیر میکردند. و بارک الله فیکم. و این چنین ابو احمد بن حنبل رحمه الله به نهایت یک آدم معین رو آشکار و واضح سختگیری میکردن و تکفیر میکردن. سختگیری میکردن و تکفیر میکردن انسان معین رو. چخیلی که خلال ذکر میکنن در مجله پنجم در السنه للخلال احمد بن حنبل رحمه الله کی رو تکفیر کردن؟ مأمون رو تکفیر کردن. قال الامام احمد بن منيع البغوي والرازيان وابو حاتم وابو زرعه رحمه الله: من زعم ان القرآن مخلوق فهو كافر بالله العظيم كفرا ينقل من المله. هر کسی که دعوا بکند که قرآن مخلوق است این کافر به الله است. این کفرش کفری بزرگ است و از ملت اسلام بیرون میکند. و من شک فی کفره ممن یفهم فهو کافر. کسی که همین سخن رو فهمد و این قرآن رو مخلوق گفته رو تکفیر نکنه خودش هم کافر است گفته شدن. کسی دوم رو هم گفته شدن. مسئله بینواد خطرناک است و مسئله بینواد اعوذ بالله بگویم بینواد سخت است. قال الامام قوام السنه رحمه الله: من زعم القرآن هو بعضه او شيئا منه مخلوق فلا شك فيه عندنا وعند اهل العلم من اهل السنه والفضل والدين انه كافر كفر ينقل به عن المله. السلف نقل کرده شدند. پس این است مذهب احمد بن حنبل که تکفیر معین میکردن کسی رو که دیده و دانسته قرآن رو مخلوق بگوید. اینجا ما یک چیز میگوییم: قرآن رو مخلوق گفتن یعنی علم الله رو مخلوق گفتن. قدریه ها رو به اجماع احمد بن حنبل نقل کردن که قدریه ها کافر است. قدریه ها کافر بودنش بارک الله فیکم به خاطر این است که علم الله رو انکار کردن. علم الله رو انکار کردن آیا بزرگتر است و وزنینتر است یا که شرک به الله آوردن بزرگتر است و وزنینتر است؟ البته شرک به الله آوردن این بزرگتر است و سختتر است. از همین جهت شیخ محمد بن عبدالوهاب گفتند که اعظم ما امر الله به التوحید و اعظم ما نهى عنه الشرک. بزرگترین چیزی که الله اون را به ما امر کرده است این توحید است و بزرگترین چیزی که به اون ما را ببین از اون ما را منع کرده است این شرک است. ما یک چیزی علمی رو یک مسئله علمی رو به شما بیان میکنیم، خوب دقت بدهید. سلف این امت تابعین تبع تابعین 4 مذهب اجماع کردند که مشرک کافر است. اجماع کردند که کسی که علم الله را مخلوق علم الله را انکار کند قدریه ها کافر است. اجماع کردند که کسی که علم الله را دیده و دانسته مخلوق بگوید کافر است. حتی آذری هاش را تکفیر کردند. ما قیاس میکنیم شرک آوردن به الله را به مخلوق گفتن کلام الله یا که به انکار علم الله. سوال این است که کسی علم الله را انکار میکنه و کسی کلام الله را مخلوق میگوید این مسئله آیا وزنینتر است
یا که شرک آوردن به الله وزن‌تر است؟ طواف کردن به غیر الله وزن‌تر است یا که کلام الله را مخلوق گفتن وزن‌تر است؟ البته این علم، این مسئله علمی است، از علم اصول فقه گرفته شده است که این مرجعه شاید نصیب ندارند. مسئله اینجا هست که علم الله را انکار کردن یا که کلام الله را مخلوق گفتن از شرک اکبر سبکتر است. اگر سلف صالح اجماع کرده باشند در تکفیر کردن کسی که علم الله را انکار میکند یا که کلام الله را مخلوق میکند، پس اجماع اونها ثابت‌تر است، قطعی‌تر است، واضح‌تر است در مسئله شرک اکبر. انا این بود مذهب چهار، بارک الله فیکم، مذهب چهار از علمای مذهب، چهار از علمای مذهبی که کسی از این مذهب باشد باید مشرک را مشرک بود. با وجود این که مذهب حنفی مرجعه الفقها هستند در مسئله تکفیر، علمای حنفی شامی و غیره به نهایت واضح است. حتی مذهب حنفی میگن که کسی که یک مسجد را، یک کسی معین یک مسجد را مسجد بگوید کافر است، من باب استهزاء. الله المستعان. از همین جهت باید خیلی هم سخت باشیم از نام مذهب ها سخنهای باطلی که اصل ندارد نقل نکنیم. و در این مسئله بار دیگر میگم به کتاب کلمات النافعه و مکفرات الواقع نظر میکنید. و این بود سخنهای چهار مذهب. حالا ما میگذاریم به سخنهای دیگر از علمایی که از این یکی از این چهار مذهب بودند اما مشهور هستند، معروف هستند، علمای اهل سنت هستند. ما فقط علمای اهل سنت و غیره از علمای اهل سنت از غیره ها را هم ذکر میکنیم تا که شما بدونید و فقط از محمد ابن عبدالوهاب نقل نمیکنیم. شما گمان نکنید که فقط ما در مذهب علمای نجد هستیم یا که سخن علمای نجد خود به خود از هوا پیدا شده. امروزه مرجعه ها تهمت زدن به محمد ابن عبدالوهاب و علمای نجد، گفتند محمد ابن عبدالوهاب علمای نجد مسئله جهل نبودن عذر را خودشان پیدا کرد. حالا صحابه را آوردیم، چهار مذهب را آوردیم. انکون ببینید سخنهای دیگر از علما را، بارک الله فیکم، که علما چی میگویند. امیدوارم که این به شما این صفحه کتاب نمودار است. بارک الله فیکم. جماعت از اهل علم اجماع را نقل کردند به مانند ابی زید الدبوسی و ابی جعفر السمنانی و الغزالی، قرطبي، نووي، قرافي، الموزعي، وابن تيمية، وعبد الله السنوسي، وابن عبد الوهاب، البته ابن القيم جازيان وابن كثير مثلا اینجا ذکر نکردیم، وابن غریب وابن فودي وحمد بن ناصر وسنع الله الحلبي و این چنین ما میگیم ابن جرير الطبري و عبد اللطيف ابن عبد الرحمن و غیره. اینجا ببینید از هم آخر یکی از علمای نجد رو ذکر کردیم. علمای نجد رو ذکر نکردیم به خاطر اینکه شما بدونید که این اجماع رو همه علما کرده. اولا علامه ابو زید الدبوسی وفات کننده 430 هجری در عذر نبودن جهل در شرک اکبر و به مانند شرک اکبر کفر اکبر، کسایی که به اونها حجت رساله نرسیده است میگویند. ببینید ما اجماع وقتی که نقل میکنیم باید یک کلمه از عبارت اجماع باید ذکر شده باشه. هم تو سخن عالم نه، اینجا اجماع رو نقل میکنیم. فكيف ينكر هذا أو ينكر هذا؟ چگونه انکار کرده میشد این؟ والله تعالى يحكي عن الكفر. الله سبحانه وتعالى حکایت میکند از کافرها، ولا ان سألتهم من خلقهم لا يقولون الله. اگر کافرها رو سوال کردی که شما رو کی خلق کرده است، کافرها میگویند که الله. وكذلك لا نرى احدا من الكفار الا ويخبر عن الصانع. ما و این چنین ما ندیدیم یگان نفر از کافرها مگر اینکه او خبر دارد از صانع. یعنی همه کافرها خبر دارند از صانع، از سازنده این دنیا، از الله. و انما کفرهم كان بوصفهم الله تعالى بما لا يليق به من الولد والشريك وغل الايدي ونحوها. اما کفر این کافرها کدام چیز بود؟ اونها الله را میدانستند که الله وجود دارد، الله خالق است، الله رازق است، اما به کدام سبب کافر شدند؟ به خاطر اینکه به الله وصف کردند که لایق الله نبود. الله گفتن فرزند دارد، یا که گفتن الله شریک دارد، یا که گفتن دست الله بسته است و به مانند همین چیز، یا که طواف به غیر الله عبادت های شرک رو نقل کرد. مما حق الله عز وجل، این چیزهایی است که الله خودش نقل کرده.
والعذر بلا خلاف منقطع عن مثله. عذر در این نمود مسائل منقطع است، ناممکن است، عذر وجود ندارد مثل این چنین مسائل ها. او کان الکفر بانکارهم البعث للجزاء. پس ببینید اینجا شیخ میگه که تأمل نفی الخلاف ان لا عذر بالجهل في الشرك الأكبر قبل الرسالة، فإذا كان الأمر كذلك فكيف العذار بالجهل في الشرك الأكبر بعد الرسالة وقيام الحجة المحمدية على العباد؟ پس تأمل کنید درباره این سخنی عالم که میگه یک حجت قاطع. نظر بکنید به کتاب تقریر اصول الفقه مجله 3 528 532. در همون تقویم اصول الفقه و تحدید ادله الشرع مجله 3 528 میگه که فاما اذا اعتقد الها آخر، اما یک کسی که اعتقاد الهی دیگری رو بکند غیر از الله، او ما يكون كفرا من وضعه ربه بما لا يليق به فلا يكون معذورا فيه. یا که یگان کفر رو انجام بدهد، اعتقاد الهی دیگری بکند، یعنی شرک اکبر و کفر اکبر ظاهر داشته باشد، در این عملش معذور نیست. بارك الله فيكم. و اجماع است. نقل ابو جعفر السمنانی وفات کننده 444 هجری اجماع رو نقل میکنند. در ببینید تفریق نگذاشتن بین کسایی که منتسب بر اسلام هستند و کفر اصلی هستند. این یک شبهه مرجئه ها است. من میخوام اینجا نکته رو ذکر بکنم که امروز مرجئه ها هر حجتی که اهل سنت میارن میگن که این حجت شما به کافر اصلی تعلق دارد، اگرچه دروغ باشد، سخنشان اگرچه باطل باشد، به خاطر گریختن، به خاطر از موضوع بیرون شدن میگن که این حجت شما به کافر اصلی تعلق دارد. ابو جعفر السمنانی رحمه الله اجماع را نقل میکنن که به اجماع علما کسی که شرک اکبر و کفر اکبر رو میکند، کسی که به این مسائل ظاهر گرفتار شده، خواه مسلمان منتسب باشد یا کفر اصلی فرق ندارد. اما الكافر فلا خلاف انه يخلد في النار وذلك كل من اعتقد مذهبا كفر معتقده او فعل فعلا دل الدليل ان ذلك الفعل لا يقع الا من كافر كقتل الانبياء صلى الله عليهم وعباده النيران حكمنا بكفره وكونه مستحقا للخلود في النار. وهذا الفاصل ايضا مجمع عليه لم يخالف فيه احد ولم نجد في خلافه خلافا. الله اکبر. اما کافر هیچ خلاف نیست که ابدالابد در آتش نار باقی میماند. این چنین کافرها کی هستند؟ کسایی که اعتقاد میکنند یگان مذهب کفری را که این اعتقادش اعتقاد کفری باشد، یا یگان فعل کند که فعلش دلالت به کفر بکند. یک کسی که خود را مسلمان میگوید فعل کند که فعل کفر اکبر و شرک اکبر باشد و فعل ملت یهود یا نصارا یا مشرکین باشد، به مانند قبر، عبادت کردن قبر، طواف و ذبح یا صلیب گرفتن و یا به دین دیگر گذاشتن، یک فعلی که بجز از کافر از دیگر کسی به وجود نمیاد، به مانند قتل کردن انبیا، دشنام آنها، آتش پرستی، قبر پرستی و کس فرقی ندارد. و این بابی هست که میگن هیچ کسی اختلاف نکرده است که این چنین آدم ها کافر است، این چنین آدم ها کافر است. نظر بکنید به کتاب البیان عن اصول الایمان صفحه 494. ابو حامد الغزالی وفات کننده 55 اشعری البته در آخر العمر توبه کردند. و عبادت المخلوق کفر میگه و عبادت المخلوق کفر. عبادت کردن مخلوق قبر مخلوق است، انسان مخلوق است، سنگ مخلوق است، چیزی نباشد مخلوق است غیر از الله، عبادت کردن مخلوق کفر است. و عبادت الصنم كانت كفرا، و عبادت صنم این هیکل کفر بود، لانه مخلوق، زیرا که مخلوق است، و کان مخلوقا لانه جسم، و مخلوق است برای که این جسم است. فمن عبد جسما فهو كافر باجماع الائمه السلف منهم والخلف. هر کسی که جسم را عبادت کند، هر کسی که مخلوق را عبادت بکند، پس این کافر است به اجماع همه امام های سلف منهم والخلف، و خلف تا علمای 500 تا عصر 5 تا عصر 6. سواء كان ذلك الجسم كثيفا كالجبال الصم الصلاة او لطيفا كالهواء والماء. فرق ندارد که این جسم کثیف باشد به مانند کوه ها باشد،
یا که به مانند یک چیزی سخته باشد، یا به مانند هوا باشد، به مانند آب باشد، یا به مانند تاریکی باشد، یا به مانند زمین باشد، یا به مانند مشرق باشد، یا به مانند آفتاب و ماهتاب و ستاره ها باشد. او مشفا لو لا لونا له كالهواء او عظیما كالعرش، و یا بزرگ باشد به مانند عرش و کرسی یا آسمان باشد، یا زمین باشد، یا کوچک باشد، حتی به مانند یک دانه باشد، او صغیرا كالذره والهباء او جمادا كالحجاره او حیوانا كالانسان، یا به مانند یک درخت باشد، یا به مانند یک حیوان باشد، یا به مانند یک انسان باشد. در همه حالت این آدم کافر است به اجماع امام های سلف و امام های خلف. این سخن را از کجا گرفتیم؟ در کتاب الجام العوام عن علم الكلام. این کتابی هست که ابو حامد الغزالی رحمه الله پیش از مرگ بعد از توبه کردن نوشتند و رد به اهل کلام نوشتند. صفحه 49 نظر 29 نظر بکنید. اجماع سلف را اکنون دیدید چگونه باید اجماع نقل کرده شد. کلمه اجماع به اجماع الائمه. این سخنی ابو حامد الغزالی است. اجماع چهارم را نقل میکنه. قال الامام ابو العباس القرطبي صاحب کتاب تفسیر وفات کننده 656 هجری فی من مات علی التوحید، در حق کسایی که در بالای توحید وفات کردند، آن مات علی الشرک بالله، و کسایی که مشرک وفات کردند سخن میکنند. میگه و من المعلوم من الشرع المجمع علیه من اهل السنه، و از معلوم در شریعتی که مجمع علیه است، همه اجماع کردند در شریعت ما معلوم است، مشهور است، هیچ کسی اختلاف ندارد، اهل سنت و جماعت اجماع کردند که ان من مات على ذلك فلا بد له من دخول الجنه، هر کسی که وفات کرد بر توحید حتما باید داخل جنت بشه. و ان جرت عليه قبل ذلك انواع من العذاب والمحن، و ان جرت عليه قبل ذلك انواع من العذاب والمحن، اگرچه پیش از داخل شدن به جنت بعضی از عذاب‌ها، بعضی از مشق‌ها برای او امتحان‌ها وجود دارد، لیکن بالاخره کسی که به توحید وفات کرد عاقبتش جنت است. در دوامش میگه و ان من مات على الشرك لا يدخل الجنة ولا يناله من الله تعالى رحمة ويخلد في النار أبد الآباد من غير انقطاع عذاب ولا تسرم آباد وهذا معلوم ضروری من الدین مجمع علیه من المسلمین. کلمه که خط کشیده در زیرش خوب دقت بکنید. و هذا معلوم ضروری، یعنی هر کسی که وفات کرد در شرک داخل جنت نمی شود، رحمت الله به او شامل نمی شود و ابدالآباد در آتش جهنم باقی می ماند و از عذاب الهی بیرون نمی شود. و این عقیده چی است؟ معلوم و ضروری از دین است. این یک مسئله عقیدوی است که بینهایت معلوم است، ضروری است در دین که باید همه بداند. مجمع علیه من المسلمین، این مجمع علیه است، یعنی به اجماع است در بین مسلمان که کسی که در شرک اکبر مرد در بین مسلمان ها هست، خلد مخلدن فی النار است. سبحان الله. نظر بکنید المفهم بما اشکل من تلخیص الكتاب مسلم بارک الله فیکم که در همون جا ذکر شده است سخن امام قرطبی صفحه مجله اول صفحه 292. این اجماع است. کسی که جاهل است یا جاهل نیست وقتی که به شرک اکبر وفات کرد البته به عذاب گرفتار می شود، به عذاب امتحان. اگر جاهل باشد به عذاب امتحان، جاهل جهل. اما امروزه مسلمانایی که به همشون حجت رسیده است، امروزه به نام مسلمانایی که در بین مسلمان زندگی میکنند امکانیت وجود دارد اینها به عذاب البته که گرفتار میشن. امام نووی اجماع را نقل میکند وفات کننده 676 هجری و اما حکمه صلی الله علیه و سلم على من مات مشركا بدخوله النار ومن مات غير مشرك بدخول الجنه فقد اجمع عليه المسلمون. اما حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم در حق کسایی که اگر مشرک وفات کرده باشند داخل جهنم میشن، اگر غیر مشرک وفات کرده باشند اینها داخل جنت میشوند، همه اجماع کردند همه مسلمان ها. فاما دخول المشرك النار فهو على عمومه فدخولها ويخلد فيها ولا فرق فيه بين الكتابي واليهود والنصراني وبين عبدة الأوثان وسائر الكفرة، ولا فرق عند أهل الحق بين الكافر عنادا وغيره، ولا بين من خالف ملة الإسلام وبين من انتسب إليها ثم حكم بكفره وجحده ما يكفر بجحده وغير ذلك.
اولا بارک الله فیکم به این عباره خوب دقت بدهید. سبحان الله عباره از نزد ما بیرون شد. امام نووی به نوع سخنی قوی را نقل میکنه، به نهایت سخنی قوی را نقل میکنه که میگویند اما داخل شدن مشرک به آتش نار این به عموم است، همه ای مشرک داخل جهنم میشه، هیچ فرقی نیست. خوب دقت بدید، مرجعه ها رو سخنشون رو همینجا میفهمید که باطل است. فرقی نیست که این مشرک کتابی باشد به مانند یهود و نصرانی، یا یک بت پرست باشد، یا دیگر از کافرهایی که خودشون رو به اسلام مثلا نسبت میدن یا در دوامش میدن. هیچ فرقی نیست در نزد اهل حق، در نزد اهل سنت، بین کافری که کافر عناد است و غیری و کافر جهل است. ببینید هر کسی که مشرک باشد، کافر باشد، دیده و دانسته کافر یا مشرک شده باشد، یا کافر و مشرک باشد از سبب جهلش، هیچ فرقی نیست. خوب دقت بدهید. ولا فرق عند اهل الحق بین الكافر عنادا و غیره. کافر عناد و غیر عناد چی است؟ غیر عناد چی است؟ یعنی جهل، کافر جهل، فرقی نیست. ولا بین من خالف ملت الاسلام، و هیچ فرقی نیست بین کسی که خودش رو در اسلام میدونست یا که مخالفت ملت اسلام برآمد به مانند غیر اسلام، و من انتسب الیها، یا کسایی که خود را به اسلام انتساب میتن و شرک کفر انجام داد. مشرکایی که خود را به اسلام نسبت میدهند و شرک را انجام میدهند، اینها به مانند دیگر مشرکا بودند. حکم اینها چی بوده است؟ شرک بوده است و اینها مشرک بودند. پس جدا کردن کافرهای اصلی و مشرکهای اصلی از کافر و مشرکها که خود را به اسلام نسبت میدهند، اینها را از هم دیگر جدا کردن در مسئله شرک، وقتی که همه شرک را انجام میدهند، در مسئله تکفیر، در مسئله حکم، این یک جهالت است. این تهمت به علمای اهل سنت و الجماعت است. نظر بکنید به کتاب شرح مسلم مجله اول صفحه 352. بارک الله فیکم. امام القرافی وفات کننده 684 هجری میگن اجماع الامه على أن المعاصرين لرسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا مكلفين بالإيمان وبالشرائع المتقدمة، وكذلك انعقد الإجماع على أن كفارهم في النار ولولا التكليف لم يؤاخذوا بالكفر فيكون أهل ذلك العصر بجملتهم مكلفين بشرع من قبلهم. وقال إذن لم يكن للجاهلية زمان فترة لإجماع الأمة على أن من لم يسلم منهم ومات قبل النبوة فإنه في النار، وأهل الفترة لا يجزم بأنهم في النار لقوله تعالى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقال إذن ولا خلاف في تكفير من نفى الربوبية أو الوحدانية أو عبد مع الله غيره. سخنی ایشون رو بسیار یعنی ترجمه کردن وقت رو یعنی میگیرد، لیکن جایی که به محل شاهد است من به شما ذکر میکنم و میگویم که شیخ قرافی یکی از علمای اهل سنت و جماعت اجماع رو نقل میکنه و میگوید که هیچ خلافی نیست در تکفیر کردن کسی که ربوبیت را انکار کرد، ربوبیت الله را انکار کرد، خلق الله را، علم الله را و غیره، یا وحدانیت الله را، یگانگی الله را، او عبد مع الله غیره، یا که عبادت کرد غیر الله را، یا که عبادت کرد با همراهی الله غیرش. چگونه که امروز به نام مسلمان ها عبادت میکنن الله و غیر الله را، هیچ اختلاف نیست در تکفیر آنها، یعنی مشرک گفتن آنها. او هو دهری او مانوی او صابی و حلولی عادتا در اسلام هم کسایی هستند که خود را به اسلام نسبت میدن حلولی هستند، او تناسخی او من الروافض. ببینید در اینجا منتسب به اسلام را جدا نکرده شدند. او اعتقد ان الله غیر حی او قدیم او مصور او صنع العالم غیر او صنع العالم غیر او هو متولد من شيء او ادعى مجالسة الله تعالى او العروج اليه والمكالمة او قال بقدم العالم والبقاء وشك في ذلك او قال بنبوة علي او جوز على الانبياء الكذب وانه خاطب الخلق بالوعد والوعيد المصلحة. ببینید همه این چنین انسان‌ها که عبادت غیر الله را انجام دادند و در مسئله ربوبیت و وحدانیت و توحید مشرک شده‌اند، اینها را مشرک گفته می‌شود. نظر بکنید به کتاب نفائس الاصول مجله 6 و کتاب الذخیره مجله 12 صفحه 27 و 28.
بارك الله فيكم. شيخ الاسلام محمد بن عبد شيخ الاسلام ابن تيمیه رحمه الله وفات کننده 728 هجری میگن فإن المسلمين متفقون على ما علموه بالاضطرار من دين الإسلام أن العبد لا يجوز له أن يعبد ولا يدعو ولا يستغيث ولا يتوكل إلا على الله، وأن من عبد ملكا مقربا أو نبيا مرسلا أو دعاه أو استغاث به فهو مشرك. فهو يعني من آدم معين مشرك. ببینید رحمه الله شیخ الاسلام میگن که همانو که مسلمان ها همشون اتفاق میکنن، اجماع میکنن که این مسئله اضطرار از دین اسلام به ضرورت دانسته میشد. همه میدانند این علاجی ندانستن نیست، امکانیتی ندانستن وجود ندارد. همه باید بداند که برای بنده جایز نیست که عبادت بکند غیر الله را، دعا بکند و استغاثه بکند غیر الله را و توکل به غیر الله بکند. همه این را میدانند، اجماع است. و هر کسی که عبادت بکند ملائکه مقربه را یا نبی فرستاده شده را یا دعا بکند یا استغاثه بکند فهو انا من آدم معین مشرک است. فلا يجوز عند احد من المسلمين ان يقول القائل يا جبريل او يا ميكائيل او يا ابراهيم او يا موسى او يا رسول الله اغفر لي او ارحمني او ارزقني او انصرني او اغثني او اجرني من عدوي او نحو ذلك، بل هذا كله من خصائص الالهيه. شیخ الاسلام را نظر بکنید به کتاب مجموع الفتاوى مجله سوم صفحه 272. و این چنین شیخ الاسلام قال رحمه الله میگن که من جعل الملائکه والانبیاء وسائط يدعوهم ويتكل عليهم ويسألهم جلب المنافع ودفع المضار مثل أن يسألهم غفران الذنوب وهداية القلوب وتفريج الكروبات وسد الفاقات فهو كافر بإجماع المسلمين. يعني هر کسی که ملائکه رو و انبیاء رو بین خود و بین الله واسطه بگیرد و اونها رو دعا بکند، از اونها طلب بکند، به اونها توکل بکند و از اونها طلب منفعت و دفع مضرت بکند و از اونها طلب بخشیده شدن گناه بکند و هدایت قلب ها را و تفریج کروبات، نابود شدن کرب و مشقت ها را از اونها طلب بکند، انا من آدم معین کافر است به اجماع مسلمان ها. کلمه اجماع را دقت بدید که ما حالا اجماع نقل کرده شدیم. تا به حال نظر بکنید به کتاب بارک الله فیکم الواسطه بین الخلق والخلق، در کتاب مجموع الفتاوى مجله اول صفحه 124 هم ذکر شده است. یک چند اجماع رو نقل میکنم و بعد از این سخن رو به خود میرسونیم و دیگر مسائل رو بیان میکنم. قال العلامه الموزعی وفات کننده 825 هجری قد احاط العلم بان الله سبحانه كلف قومه قريش الايمان واتباع مله ابراهيم صلى الله عليه وسلم ولهذا اجمعت الامه على تعذيب من مات منهم كافرا قبل البعثه. یعنی همه اجماع کردند که قریش مکلف بودند، از همین جهت همه اجماع کردند که کسی از اونها بمیرد اونها البته که داخل به آتش جهنم میشن. امام ابن وزیر الیمانی وفات کننده 840 هجری میگه ولا شك ان من شك في كفر العبد الاسنام وجب تكفيره ومن لم يكفره كفر ولا علة لذلك الا ان كفره معلوم من الدين بالضروره. یعنی این مسئله عذر المشرک رو گفته است. این هم دلالت میکند که مسئله مشرک دانستن مشرک زیرا ضرور است، زیرا که هیچ شک نیست که میگه هر کسی که کفر عابد الاصنام رو کفر نداند، اونها رو مشرک نداند، خودش به خطر بزرگ گرفتار شده، خودش به کفر گرفتار شده، زیرا که این مسئله معلوم من الدین بالضروره است. سبحان الله. دهمین اجماع را نقل میکنه امام برهان الدین البقاعی وفات کننده 885 هجری انه لم يأتي نبي الا بتكفير المشركين كما اشار الى ذلك بقوله انبياء اولاد علاد امهاتهم شتى ودين واحد. يعني والله اعلم ان الشرائع وان اختلفت في الفروع فهي متفق في اصول وهو التوحيد. همه انبیا دینشون یک چیز است، اگرچه شریعت آنها مختلف باشد اما دین آنها در اصل چی است؟ فی الاصل هو التوحید. در توحید یک هستند و همه آنها به تکفیر مشرکین آمدند. کسی که توحید رو اصل و ترک مشرک گفته میشه. نظر بکنید به نظم الدرر فی التناسب الآیات و الصور مجله دوم 522. ببینید ابو عبدالله السنوسی وفات کننده 895 هجری در شرک مجوس، در شرک نصارا، در شرک جاهلیت اول و در شرک جاهلیت متأخره سخن میکنه. جاهلیت متأخره جاهلیتی که در زمان خود شیخ به وجود آمده،
یعنی جاهلیت شرکیه که در زمان اسلام مسلمان هایی که خود را انتساب به اسلام می‌دارند اما به شرک از سبب جهل به وقوع پیوستند. حکم الاربعه الاول یعنی شرک، مجوس، نصارا، جاهلیت الاولى و المتأخره کفر بالاجماع. همه اینها کفر هستند به اجماع. هم مشرک از یهود باشد یا نصارا باشد یا مجوس باشد. ولم يجعل الشرع التأويل ولا التقليد في الكفر الصريح عذرا لصاحبه لإمكان معرفة الخطأ فيه بأدنى النظر. شریعت تأویل و تقلید را در کفر صریح، شرک صریح عذر نداده است به صاحبش، زیرا که امکانیت شناخت فهمیدن خطا با کمترین نظر وجود دارد. و انما اختلفوا في من قال قولا لا يلزم عنه النقص او الكفر لزوما خفيا لم يشعر به قائله. ببینید مسئله اصول را از مسئله ظاهر را، کفر صریح را از مسئله کفر خفی فرق گذاشتند. همیشه این مرجئا میگن که ابو محمد مدنی همیشه خودش تقسیمات را به وجود میآورد، کفر خفی میگوید، کفر ظاهر میگوید. کی گفته؟ انا این علمی اهل سنت گفته که در کفر صریح عذر وجود ندارد، تقلید، تأویل، جهل عذر نیست. اما در کفری که خفی هست، خفیا او الكفر لزوما خفیا لم يشعر به قائله، آدمی که نمیداند، شعور نمیکند برای اینکه این کفر خفی هست، در قرآن و سنت آشکار ذکر نشده است، در این مسئله جهل عذر است. بارک الله فیکم. نظر بکنید به کتاب شرح المقدمه لسنوسی صفحه 102. یک دو نقل دیگر مونده که با همین سخن رو اجماع رو به پایان میرسونیم. نقل 12 اجماع. قال العلامه عثمان بن فودی، وفات کننده 1232 هجری، یعنی در زمان محمد بن عبدالوهاب. وانعقد الاجماع على تكفير من لم يكفر من يخلط الاعمال الانسان باعمال الكفر وان كان يدين بدين الاسلام بزعمه. این روایت یک فرقی، بگویم یک رد سخته به مرجئه ها که مسلمان منتسب را از، بگویم مشرک منتسب را از کافر اصلی فرق میگذارند. شیخ میگوید که اجماع به وجود آمده است، اجماع کرده شده است در تکفیر کردن کسی که به من لم یکفر من یخلط الاعمال الاسلام بعمل کفر، در تکفیر کردن کسی که عملهای اسلام را به عملهای کفر آمیخته میکند، اگرچه اینها دینداری کنند به دین اسلام به زعمشان. یعنی یک قسم از انسان ها دعوا میکنند، ادعا دارند که دینشان دین اسلام است، اما اسلام را به کفر آمیخته میکنند. به تکفیر کردن اونها اجماع به وقوع پیوسته است. این است کلام اهل علم در اجماع. نظر بکنید به کتاب الجامع الهاوی لفتاوی الشیخ عثمان بن فودی، مجله اول، صفحه 110 و 103. بارک الله فیکم. این است اجماع علما، این است علم و این است نقل کردن اجماع. بارک الله فیکم. و البته ما بعد از این می توانیم دیگر از سخنهای علما را نقل بکنیم، از سخنهای محمد بن عبدالوهاب رحمه الله را، از سخنهای نبیرگان محمد بن عبدالوهاب رحمه الله را که عددش بی‌نهایت بیشمار است. خود نبیرگان محمد بن عبدالوهاب زیاده از 40 مراتبه نقل میکنند که اجمع العلماء، علما اجماع کردند که هر کسی که لا اله الا الله میگه و بعد از این شرک اکبر و کفر اکبر رو میگه، لا اله الا الله به او فایده ندارد، این کافر است، این مشرک است، اگرچه نماز خواند، روزه دارد و اگرچه خود را مسلمان دارد. و این چنین میگویند که هر کسی که تکفیر کردن مشرکه که به شرک واقع شده است و منتسب به اسلام است، همین را انکار بکند، یا جهل عذر است یا تعویل عذر است، بگه خطا کرده و از منهج سلف صالح بیرون شده است و خودش گمراه است. پس ببینید که ما نقل ها را از زمان صحابه شروع کردیم تا زمان محمد ابن عبدالوهاب و سخنهای محمد ابن عبدالوهاب را در آینده شاید در بین سخنها شاید ذکر بکنیم. لیکن یکی از کتاب‌های مفیدی که در این باب هست، کتاب بارک الله فیکم نوشته علی بن خدیر الخدیر حفظه الله و فک اسره بیان میکنم و بعضی از جایهایش را به شما قرائت میکنم، خیلی هم ضرور است و بعد از این سخن خاتمه مییابد. بارک الله فیکم. ببینید نام کتاب متممه هست. بارک الله فیکم. با هم مشکلی به وجود آمد که کتاب دیده نشده استوده است. حالا میبینیم.
بارك الله فيكم. شيخ میگوید کتاب باز نشد، متممه لعلي بن خدير الخدير في الشرك الاكبر نوشته، نوم کتاب میبرد المتممه لعلي بن خدير الخدير في الشرك الاكبر، عقیده علماء نجد. علما رو نقل میکنن کلام اهل علم را در مسئله جهل که جهل عذر نیست. از ابن عباس رضی الله عنه در قول نوح علیه السلام ذکر میکنن که ابن عباس رضی الله عنه گفتن که فلما نسی العلم عبیدت، زمانی که علم فراموش شد اینها عبادت کردن غیر الله را، یعنی عبادت کردن غیر الله را در وقت جهل. فسموا عابدین لغیر الله مع جهلهم. ابن عباس رضی الله عنه جاهل هایی که به سبب جهل عبادت غیر الله میکردن اونها را چی گفتن؟ مشرکین. پس همه ما میدونیم که کسایی که عبادت غیر الله را میکنند اینها جاهل هستند و همین جهلشون اینها را به شرک برده. اگر اینها جاهل نمی بودند هیچگاه شرک را نمی کردند. اگر اینها میدونستند که یعنی عبادت کردن غیر الله شرک است، هیچگاه غیر الله را عبادت نمی کردند. مشکل اینها همین است که اینها نفهمیدند و از سبب نفهمیدن غیر الله را عبادت کردند. از سبب نفهمیدن غیر الله را عبادت کردند. بارک الله فیکم. و البته که شیخ عبداللطیف در کتاب مصباح الظلام نقل میکنن صفحه 121 بیاید یک دو سخن یعنی علما رو بگویم از این علما. در کتاب السنه لعبد الله بن احمد بن حنبل حدثنا ابو سعيد بن يعقوب الطلقاني انبانا المؤمل في اسماعيل سمعت اماره بن زلزان قال بلغني ان القدريه يحشرون يوم القيامه مع المشركين فيقولون والله ما كنا مشركين فيقال لهم انكم اشركتم من حيث لا تعلمون. یعنی نقل شده که از سلف صالح احمد بن حنبل در اینجا نقل میکنن که در روز قیامت قدریه ها وقتی که با همراهی مشرکین حشر میشوند، قدریه ها میگفتن که ما مسلمان بودیم چرا با همراهی مشرکین ما حشر شدیم؟ به اونها گفته میشد است که شما کافر شدید و مشرک شدید از یک جانبی که نمیدانستید. در سنن عبدالله احمد بن حنبل ذکر است. ابن جریر الطبری رحمه الله وفات کننده 300 هجری میگن که فریقا هدا و فریقا قال عليهم الضلال. در زیر آیات میگن، در زیر سوره کهف آیت 103 میگن که فریقا والله اعلم، در زیر این آیات میگن سوره کهف نیست والله اعلم، میگن که قال ان الفريق الذي حق عليهم الضلاله انما ضلوا عن سبيل الله وجاروا عن قصد المحجه باتخاذهم الشياطين النصارى من دين الله وظهر جهلا منهم بخطأ ما هم عليه من ذلك بل فعلوا ذلك وهم يظنون انهم على هدى وحق وان الصواب ما اتوه وركوا وهذا من ابين الدلاله على خطأ قول من زعم ان الله لا يعذب احدا من على معصيه ركبها. در اینجا میگن که فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلاله انهم اتخذوا الشياطين اولياء من دون الله ويحسبون انهم مهتدون. آنها گرفتند شیطان ها را اولیای خود بجز الله و گمان کردند که آنها هدایت یافتند. ابن جریر الطبری در اینجا گفتند که آنها به سبب جهل، به سبب خطا شیطان را عبادت کردند، یعنی شرک را انجام دادند و گمان کردند که همین کارشان خوب است، عبادت است، اما این چیز اونها رو نجات نداد، بلکه اونها مشرک هستند و کافر هستند. جهل عذر نیست و این آشکار و واضح دلالت میکند و خطاگی کسایی بیان میکند که جهل رو عذر میدن، جهل رو در این مسائل عذر میدن. بارک الله فیکم. پس این است سخن ابن جریر طبری که جهل را غیر معذور میدانند. نظر بکنید به کتاب الدرر الثانیه مجله دهم صفحه 392 یا که اینچنین به تفسیر سوره کهف آیت 104 مش نظر بکنید. ابن کثیر رحمه الله نفسی کلام را، عین همین سخن را از ابن جریر طبری و غیره در زیر اینو ذکر میکرد. امام بغوی رحمه الله در تفسیرش عین همین سخن را ذکر میکرد. بارک الله فیکم. پس این است سخنهای علما، این است سخنهای اهل سنت. بارک الله فیکم. و این است منهج اهل سنت و الجماعت که کسی که به شرک اکبر و کفر اکبر واقع شد جهل عذر نیست. و اینجا سخن محمد بن عبدالوهاب رحمه الله ذکر میکنیم که در کتاب الدرر الثانیه فی العجزة الناجیه مجله دهم صفحه 149 گفتند في ذكر كلام العلماء المجتهدين أصحاب المذهب الأربعة فيما يكفر به المسلم ويرتد وأنهم أول ما يبدأوا
فذكر الكلام الشافعي منهم ابن جرير الهيثمي في كتابه الزواجر عن اقتراف الكبائر. یعنی سخنهای علما را محمد بن عبدالوهاب ذکر میکنند و میگویند که همه این علما در کتابهایشان بیان کرده اند در کتابهای فقهی در باب حکم ردت که هر کسی که به شرک اکبر و کفر اکبر سری واقع شد مرتد است و جهل عذر نیست. نقل كلام النووي در شرح صحيح مسلم در ذبح لغير الله تعظيما انه شرك وصار بالذبح مرتدا. سخن امام نووي را ذکر میکنند که ذبح کردن به غیر الله این شرک است و به سبب همین مرتد شد. و این تعیین است گفتند و هذا تعیین لان المنع من الذبيحه لمعين بها. بارك الله فيكم. من امیدوارم که این نقل کردن اجماع ما از علما و امروز به شما ان شاء الله سبحانه و تعالی واضح شد و امیدوارم که از حقیقت این موضوع با خبر شده باشید. از حقیقت این موضوع که مرجئه ها امروز لیوای عذر را برداشتند، بیرق عذر را برداشتند، پرچم عذر را برداشتند و به تواغیت و به لشکران تواغیت عذر میدهند و اهل سنت و جماعت را خوارج میدانند. الله المستعان. سبحان الله. شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب در کتاب الدر الرسانیه مجله 818 صفحه میگن که وقتی که مرتدین رو ذکر میکنند و فرق اونها رو ذکر میکنند میگن که من کذب النبی صلی الله علیه و سلم ورجع الى عباده الاوثان ومنهم اقر بنبوه مسلم ظنا ان النبي صلى الله عليه وسلم اشركه في النبوه مع هذا اجمع العلماء انهم مرتدون ولو جهلوا ذلك ومن شك في ردة فهو كافر. یعنی همه اجماع کردن که جاهلانی که پیروی مسیلمه کذاب شدند همشون مرتد هستند اگرچه جاهل باشند و کسی که شک به مرتد کافر بودن اونها کنه کافر است. و این نقل ها زیاد است. با همین امیدوارم که ان شاء الله به شما موضوع واضح شده باشد و سخنهای علما در مسئله اجماع امیدوارم که رسیده باشد. بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم. و این سخنها رو باید مرجع گوش بکنند و بیاموزند. تعصب نکنید، آدم پرستی نکنید. اینجا مسئله شخصی نیست، مسئله عقیدوی است، مسئله از مسائل اصول دین است. گفتگو بکنید و با عدل و با انصاف به کتاب‌های علما و به اجماع اونها نظر بکنید. باذن الله سبحانه و تعالی سخنها رو دریاب میکنید. حیاکم الله بیاکم. با همین سخن خود را به پایان میرسانم، گرچنده که در نزد من کتاب‌ها بیند واضح است، آشکار است و سخن‌های علمای معاصر هم هست، لیکن من علما را مخصوص تا همین زمان نقل کردم، تا زمان امام محمد بن عبدالوهاب، تا که مرجئه ها از این طعنه‌شان دست بکشند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاكم الله خيرا احسن الجزاء و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الله سبحانه و تعالی در علم شما برکت پرته و بسیار مقبول و بسیار زیبا تشریح دادین. الحمدلله. ان شاء الله که شک و شبهه باقی نمانده باشه. برادر بزرگوار عمران برادر و دیگه برادرها همین چیز بکنین، پین بکنین چیزا که سفره که دوستا بتانن بالا آمده بتانن. شیخ بزرگوار فقط در ضمن از که اقوال تمام علما را ذکر کردیم که در بعضی از دوستا یعنی مجهول نمانن قول امی ابن جبرین و شیخ ابن باز و شیخ ابن عثیمین و صالح الفوزان اگر ذکر بکنیم من روی اسکرین بیارم میرم ان شاء الله. در نزد من هم وجود دارد کتاب اینها. من بله که به خاطر که مسائل ما موضوع ما راجع به این مسئله هست، فقط یک دو دقیقه را در بر میگیرم کیرم بگیریم که در مسائل عقیدتی هیچ عذری نیست. ان شاء الله کمی باز اینا باز پسام باز نگوین که اینا از دل خود این حرفا را نوشتن. اگر شیخ اگر پشتن الان صفحه با الان دیده می شود صفحه من؟ بله دیده می شود. بله این کتاب یکی از علمای که الان زنده است، علمای معاصر، محدث عصر،
شیخ محسن العباد الحمدلله که ما در نزد ایشون شرح حدیث رو گرفتیم و فرزندش هم عبدالرزاق البدر است. کسانی که در مدینه منوره تعلیم کردن میدونند فضلش و امکاناتش. این شیخ در اول جهل رو عذر دانسته و اما بعد از بحث و مناظره با شیخ عبدالله جربو از عقیده خود گشته و کتاب می‌نویسند به مانند الایضاح و التبیین. نام کتابشون الایضاح و التبیین فی من یتوفی فی القبور الانبیاء والمیتین و کتابشون از 33 صفحه عبارت است. بارک الله فیکم. من به همه طالب علمان خواهش میکنم که به این کتاب نظر بکنند و ببینن که همین علمایی که ولو زنده است چی نوشته در کتابی همین نوشته. صفحه 26 اینجا صفحه 26 و میگه و اما دعاء اصحابها والاستغاثه بهم وسؤالهم قضاء الحاجات وكشف الكروبات وكذا دعاء الغائبين من الجن والانس والملائكه فهو شرك مخرج من المله. اما دعا کردن صاحبان قبر، استغاثه کردن اونها، طلب کردن اونها و طلب کردن از اونها قضای حاجات و کشف کروبات و این چنین طلب دعا کردن از غائبین، از جنها، از انس، از کسی نباشد غائب باشد یا از ملائکه ها، این شرک است و این مخرج از ملت اسلام است. و من كانت خوب دقت بدهند مرجئه های زمانه و این چنین برادرای موحدین که ما چی میگیم؟ و من كانت هذه حاله فانه لا يجوز ان يصلى وراءه. اینجا جواب که ما چگونه معامله میکنیم. هر کسی که حالش همچنین باشد، یعنی شرک رو به غیر بگیم به الله شرک رو دارد انجام میدهد، مشرک شده باشد، حالش همچنین باشد که شرک رو انجام میدهد، به او جایز نیست که از لوجه ایصلی وراءه، در عقب او نماز خواندن جایز نیست، امامتی او درست نیست، نماز رو گشته میخواد. و من مات و هو كذلك، اگر همچنین وفات بکند در حالتی که از شرکش توبه نکرده است، فانه لا یغسل، این انسان رو غسل کنانیده نمیشود، نماز جنازه خوانده نمیشود، ولا یدفن فی مقابر المسلمین، در مقبره های مسلمان ها گرانیده نمیشود، و مآله الى دخول النار والخلود فیها، و بازگشتش به دخول ابدی جهنم است و نجات نمییابد. کسی که شرک را دیده و دانسته میکند این حکم امون است. انه من یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه و مأواه النار و ما للظالمین من انصار. انا همین حجت است. سوره مائده آیه 48 هر کسی که شرک را به الله انجام داد به تحقیق، البته این دیگر سوره است که الله میگه هر کسی که الله به الله شرک را انجام داد همانا که الله او را به جنت حرام کرده است و بازگشت او به جهنم است و برای ظالمان نصرت دهنده نیست. انا که ببینید در دوامش خوب دقت بگید که اینها حالی کی است؟ و هذا حال من قامت علیه الحجه، حالی کسی که به او حجت قائم شده باشد حالش همین است، خالدا مخلدا فی النار است. اما الله اکبر، چگونه زیبان شرح می‌کرد، اما من لم تقم علیه و عاش فی بلاد لا یعرف الاسلام الا انه الغلو فی الصالحین والاستغاثه، اما کسی که به او حجت قائم نشده باشد، در غیر دولت های اسلام باشد، در غیر مسلمان نشین منطقه های مسلمان نشین زندگی بکند، غلو بر صالحین کرده و استغاثه کرده باشد، یعنی دعای غیر الله را کرده باشد، مخترن به اشباه العلماء، یعنی به همون علمای گمراه پیروی کرده باشد، باطل را به همون پیروی کرده باشد و استکنون علی شرکهم و عبادتهم غیر الله، فهذا ظاهره کفر. به شرک امنا آمیخته شده باشد، به این حجت نرسیده باشد، حکم این چی بود است؟ آدم دوم، قسم دوم. فهذا ظاهره الکفر، ظاهر انسان کفر است. چگونه معامله میکنیم؟ یعامل فی الدنیا معامله من قامت علیه الحجه فلا یصلى وراءه ولا یصلى علیه اذا مات ولا یدعى له ولا یحج عنه. معامله کرده می شود در این دنیا به مانند همون کسایی که حجت به او قائم شده است، یعنی به این هم نماز خوانده نمی شود و به این هم اگر از عقوبش نماز خوانده نمی شود، نماز جنازه خوانده نمی شود و به این هم دعا کرده نمی شود و به قبرستان مسلمان گرانده نمی شود. اما در آخرت و امره فی الاخره الی الله لکونه من جنس اهل الفترات، اما این آدم که سببش جهل بود مشرک است، اما به سبب جهل مشرک شده بود، در آخرت مثل کسی که حجت رسیده است خالدا مخلدا فی النار نمیگوییم، برای اینکه به این حجت نرسیده است. در دنیا مشرک است، معامله مشرکی کفری میکنیم، اما در آخرت
میگوییم که این از اهل فترات است. اهل فترات کی هستند؟ کسایی که لم تبلغ علیهم الرسالات، به اینها حجت نرسیده، رسالت الله رسول نرسیده. و هم یمتحنون یوم القیامه، اینها در روز قیامت امتحان کرده میشوند. و بعد الامتحان ینتهون الى الجنه او الى النار، و بعد از امتحان اینها عاقبتشون یا جنت است یا نار است بعد از امتحان. وقد أورد ابن كثير في تفسيره لقوله صلى الله عليه وسلم وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ابن كثير در تفسیرش میآورد که عبدالمحسن عباد میگه الله هیچ کسی را عذاب نمیدهد تا همون زمانی که حجت نرسد. جملة من الاحاديث في ذلك ان حديث هذا الباب منها ما هو سيون. ببینید این سخن در دوامش حجت را ذکر میکنه. این سخنی عبدالمحسن عباد است که مشرکایی که حجت رسیده و مشرکایی که حجت نرسیده جدا میکنند. نام کتاب ببینید الایضاح والتبیین في حكم الاستغاثة بالأموات والغائبين. نویسنده تعلیفش عبدالمحسن ابن محمد العباد البدرس. بارك الله فيكم. حالا من به نزد شما کتاب دیگری را از شیخ قول ابن باز میارم. شیخ به شما واضح است شیخ؟ بله واضح است بله واضح. این کتابی که اقوال شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمه الله در مسئله العذر بالجهل نوشته شده و در زیرش سخنهای ابن باز را البته ابن سعود ابن علی المرجان العجمی یعنی جمع کرده و در زیرش سخن صالح ابن فوزان الفوزان با دست خودش نوشته در مسئله جهل و راسیونیست ذکر شده است. در اینجا زیاده از یک چند فتواهای ببینید بارک الله فیکم ابن باز است که ابن باز میگفتند که کسایی که جاهل هستند اینها حکمشان اهل فتره است. اهل فتره یعنی چیست؟ به اجماع اهل فتره حکمش کسانی هستند که یعنی امتحان میشن. ذلك ان الجاهل له حالتان، حالة ما يكون بعيدا منعزلا لم تبلغ الدعوة فهذا يعذر بجهله حتى تبلغ الدعوة على وجه يفهمه إذا أراد، وحالة من يبلغ الدعوة فهذا لا يعذر بالجهل لأنه مقصر في عدم تعليمه وإزالة الجهل، وذلك في مسائل الاعتقادية الواضحة وما في مسائل الإيجاد الفرعية الخفية. ببینید در اینجا عذر است میگوید در بالا، در اینجا عذر است میگوید، در این پایان شرح می‌دهد که معنای عذر یعنی در روز قیامت عذر است، جهل در روز قیامت عذر است، اما در این دنیا بارک الله فیکم عذر نیست که در پایان با ذکر میکرد. یعنی فتوای این فتوا رو شما میتونید بگیرید. بیان المقصود به اهل الفتره. مقصود از اهل فتره چیست؟ من هم اهل فتره؟ اهل فتره کیست؟ اهل فتره هم الذين لم تبلغهم الرسالات، هؤلاء هم اهل فتره. لا سمعوا بالقرآن ولا بالرسول، هؤلاء يقال لهم اهل فتره. اما من بلغ القرآن او بلغ خبر الرسول صلى الله عليه وسلم ان الله بعثه الى الناس يدعوهم ولا يبالي ليس من اهل الفتره. اهل فتره کسایی که یعنی به اونها قرآن و سنت نرسیده، اما کسایی که به اونها قرآن و سنت رسیده حتی اونها هم اهل فتره گفته نمیشه، باید که اونها گفتگو میکنن. بارك الله فيكم. والثواب فيهم انهم يمتحنون يوم القيامه ويمتحنون الله يوم القيامه ويمتحنهم الله يوم القيامه، فمن اجاب دخل الجنه ومن عصى دخل النار. یعنی اهل فتره کسایی هستند که امتحان کرده میشن في امور التوحيد. حكم العذر بالجهل في امور التوحيد لا يعذر بذلك من اقام في بلد التوحيد في الجهل وما دام بين المسلمين، ليس في فتره من الزمان ولا في محل بعيد عن الاسلام، بل بين المسلمين لا يعذر في التوحيد، بل متى وقع في الشرك منه اخذ به كما يقع الان في مصر والشام ونحو ذلك في بعض البلدان عند قبر البدو وغيره. یگان نفرش از این کسایی که در دولت‌های اسلامی میشینند میگه عذر جهل عذر نیست، همش مشرک است. مثال میآورد شام رو، مصر رو، این همون ابن باز است. فالواجب على العلماء الاسلام ان ينتبهوا الناس، ان ينبهوا الناس. واجب است، فرض است به علمای اسلام که مردم رو تنبیه بدن و یحذروا من هذا الشرك و تنبیه بدن از این شرک. سبحان الله. اما این مرجئه ها باشند دروازه با شرک رو دارن باز میکنن. فلا يجوز للانسان ان يبقى على الكفر والشرك لانه راى الناس على ذلك ولا يسأل ولا يتبصر. و در اینجا البته حجت ها رو ذکر میکنه. و این بود سخنهای ببینید ابن باز بینات زیاد است. و سماحتكم في مسألة العذر بالجهل وخاصة في امر العقيده وهي اعظم الواجب الايمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والاخر بالقدر خير وشر والايمان بانه سبحانه هو مستحق بالعباد والشهاده بذلك. ذكر میکنه همه مسائل عقیدوی را و خاتم كل هذا لا بد منه وهو من سلب العقيده، فلا بد من هذا الحق الرجال والنساء جميعا وهو اساس الدين واساس المله والجنه والنار. يعني میگه در این مسائل
فالجهل ببینید مسائل عقیدوی رو ذکر میکنه، در اینجا میگه فالجهل بهذا لا يكون عذرا. در مسائل اصول دین عقیدوی جهل عذر نیست، بل يجب على المؤمن ان يعلم، بلکه واجب است که یک مؤمن بداند. ولا يعذر بقوله اني جاهل في هذه الامور. عذر داده نمیشود هیچ نفر در این امور، در مسائل اصول دین که بگوید که من جاهل بودم، این که معذور نیست. سبحان الله. این رو کی گفته نامیده میشه است؟ معرضا و یسمى غافلا متجاهلا. این معرض است، این غافل است، این خود رو به جاهلی زده است، در بین مسلمان ها گشته، عذر نیست. بارک الله فیکم. پس اما کسی که در بین مسلمان ها زندگی نکند فی اطراف البلاد، اما من کان بعیدا عن المسلمین، اما کسی که در بین مسلمان ها نباشد، فی اطراف البلاد، در اطراف بلاد باشد، التي ليس فيها مسلمون، در جای باشد که مسلمان ها نباشد، ولم يبلغه القرآن ولا السنه، به او قرآن نرسیده باشد، به او سنت نرسیده باشد، فهذا معذور. این معذور است. اما چگونه معذور است؟ خوب دقت بدید. و حکمه حکم اهل الفتره. این همین نقطه مهم است شیخ، این همین نقطه مهم است که اهل ارجاع که از بالایش میگیره پایینش را میگذاره. این همین نقطه مهم است. بله جزاک الله خیر. انا اینجا ببینید اهل ارجاع میآیند اینجا میگن تو اینجا ویرگول میگن که تو اینجا اهل این معذور است. کسی که در خوب متوجه باشین دوستای برادرای محترم. بله جزاک الله خیر. در بادیه نشین باشد میگن این معذور است. اما در کجا معذور است؟ و حکمه حکم اهل الفتره. حکم این انسانی که خود را مسلمان میگوید اما حجت نرسیده، ببینید لیس فی مسلمون ولم یبلغ القرآن، این معذور است. و حکمش حکم اهل فتره است. و اهل فتره را در بالا به اجماع نقل کردیم که کی است؟ در روز قیامت امتحان میشد. اذا مات على هذه الحاله، این در همین حالت بمیرد، حکمه حکم اهل فتره الذين يمتحنون يوم القيامه، اونها که در روز قیامت امتحان کرده میشن. و من اجاب و اطاع الامر دخل الجنه و من عصى دخل النار. کسی که اجابت امتحان کند داخل جنت و کسی که سرکشی کند از امتحان نگذرد داخل جهنم میشه. پس کسی که در شرک از سبب جهل واقع شد، این اسم شرک داده می شود مشرک است، کافر است. در این دنیا حکمش حکم اهل فتره است. اهل فتره کی است؟ به اجماع گفتیم که کافر است در این دنیا. اما در روز قیامت اهل فتره فقط فرقش همین است که امتحان کرده میشه. اما مرجعه سخن علما را میبرند، شما را چی میکنند؟ فریب میدهند. این از سخن ابن باز. و در دوامش ببینید مسائل خفی را جدا میکند. ابن باز میگه اما المسائل التي قد تخفى في بعض الأحيان على بعض الناس كبعض أحكام الصلاة أو بعض أحكام الزكاة أو بعض أحكام الحج، هذا قد يعذر فيه بالجهل. أنا این است مذهبی موکی در مسائل خفی جهل است. کی گفته؟ ابو محمد مدنی و شیخ ابو عمر گفته یا دیگر از علماء اهل سنت؟ انا ببینید که این علماء ابن باز چی میگن. اما مسائلی که در بعض حالات به بعض انسان این خفی میماند، این به مانند بعضی از احکام نماز، بعضی از احکام زکات، بعضی از احکام حج، جهل در این مسائل عذر است. ولا حرج فی ذلك. این هیچ مشکلی ندارد. لأن تخفي على كثير من الناس. زیرا که این مسائل احکام مسائلی است که در بسیار انسان ها خفی میماند، پنهان میماند، همه فهمیده نمیتونند. بارک الله فیکم. انا این از تقسیمات اهل علم و این از فتوای ابن باز. البته فتوای ابن باز اینجا ببینید 66 تقریبا 50 صفحه است، همش فتوای ابن باز است. گشته و برگشته فتوای ابن باز رو نقل کردند. من حالا میخوام فتوای فوزان رو بگم، رساله فوزان رو در این باره بخونم. این بود عقیده بارک الله فیکم ابن باز رحمه الله. حالا ببینید فوزان رو کتبه صالح ابن فوزان الفوزان عضو هیئت کبار العلماء 1432 هجری، یعنی تقریبا 9 سال پیش فوزان به دستش نوشته است. بعضی از مرجع میگن که نه، سال فوزان نوشتگی نیست. ببینید کتبه نوشته است. خودی کی نوشته است؟ خودی فوزان نوشته است. مرجع باید بدونن که خودی فوزان به دستش نوشته است در مسئله عذر بالجهل. حالا به اول موضوع میریم. میگه قال شيخنا الفوزان حفظه الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم. و در این وقت میگه فقط کثر في هذا الوقت كلام في عذر بالجهل. در این زمان ما در مسئله عذر بالجهل بین سخن‌ها زیاد شده و سبب این در بین مردم یعنی تهاون در دین، یعنی
به اهمیتی به دین و سبک نظری به دین آمده و بعضی او تعلیف کرده و این کرده و اون کرده و بالاخره میگه که ولو ردوا هذه المساله الى کتاب الله، اگر این مسئله رو به کتاب الله و سنت رسول الله میگردانیدند و به اهل علم میگردانیدند، این مسئله اشکالی واضح میشد و اشکالی برطرف میشد. ولی ما هم همین رو میگیم به مرجئه که بیایید به سخنهای علما نظر بکنید. سخن صحابه رو نگرفتید، سخن سلف رو 4 مذهب رو نگرفتید، تو محمد ابن عبدالوهاب 20 اجماع رو نقل کرده نگرفتید، سخن علمای نجر رو گفتیم نگرفتید. انا ببینید ابن باز رو میگویم، انا اینجا فوزان رو میگیم، به شما کی رو بگویم؟ بردام شكل سلمنا في هذه المؤلفات والبحوث المطلعه والتحديث في الجاهليه جهلا وضلال عمياء، فلما بعث الله هذه الرساله در جوش ميجت والجاهل المركب هو الذي لا يعرف صاحبه انه جاهل بل يظن انه عالم فلا يقبل التوجيه الصحيح، وهذا اشد انواع الجهل. والجهل الذي يعذر به صاحبه هو الجهل الذي لا يتمكن زواله لكون صاحبه يعيش منقطعا على لا يسمع شيئا من العلم وليس عنده من يعلم، فهذا اذا مات على حاله فانه يعتبر من اصحاب الفتره. بور دیگر ابن فوزان میگه که جهل مرکب جهل است که صاحبش نمیداند که جاهل است، بلکه آدم جاهلی که مرکب است فکر میکند که عالم است. یگان راه نشان دهنده یگان کفر انسان رو قبول نمیکند، نصیحت کنی نصیحتت رو انکار میکند. این نمود جهل عذر نیست، این نمود جهل هیچگاه عذر نیست. اما جهلی که عذر است فقط در روز آخرت است. این جهلی که صاحبه يعيش منقطعا عن العالم لا يسمع شيئا من العلم وليس عنده ما يعلمه. یک انسانی که از عالم جدا هست، در یک منطقه زندگی میکند که به عالم هیچ نزدیکی ندارد، اینترنت ندارد، عالمی رو نمیشنود، عالمی ندارد. این آدم جهلش عذر است. اگر در همین حالت بمیرد حالش چی است؟ یعتبر من اصحاب الفتره، یعنی عذر در روز آخرت است. این از اصحاب فتره است. در این دنیا این مشرک است، اما در آخرت چی است؟ امتحان کرده می شود، زیرا که در دوامش فوزان میگه که و ما كنا معذبین حتی نبعث رسوله. الله میگه که ما هیچ کسی رو عذاب نمیدیم تا اینکه به او رسول رو نفرستیم. یعنی این آدم از سبب جهلش عذاب داده نمی شود. والجهل الذي لا يعذر به صاحبه والجهل الذي يتمكن زواله لو سعى صاحبه في ازاله مثل الذي يسمع او يقرأ القرآن. اما جهلی که عذر ندارد صاحبش جهنمی می شود، خالدا مخلدا فی النار می شود. این جهلی که انسان میتواند که از خودش دور بکند، متمکن است، میتواند که ازالت بکند، به مانند کسی که قرآن رو میشنود، به مانند کسی که عربی رو میداند، یا یعرف لغت القرآن، کسی که لغت قرآن رو ترجمه شده فهمید. لا يعذر في بقاء الجهل، عذر در بقای جهلش نیست، زیرا که به این قرآن رسید، بلغته قرآن، حجت رسید. پس این چی است؟ اگر بمیرد جهنمی است. در این دنیا هم در آخرت هم مشرک است. اما کسی که جاهل است در این دنیا مشرک، در آخرت مشرک نیست. والذي بلغ القرآن ووصلت إليه الدعوة والنهي عن الشرك الأكبر لا يعذر إذا استمر على الشرك أو استمر على الزنا أو الربا أو النكاح المحرم أو أكل الميتة وأكل لحم الخنزير وشرب الخمر أو أكل أموال الناس بالباطل أو ترك الصلاة أو من الزكاة. يعني هیچ کسی از اینها عذر ندارد. پس ببینید بارک الله فیکم، اهل فتره رو ما به اجماع نقل کردیم که در این دنیا کافر است، هیچ کسی نگفته است. مثلا اهل فتره رو بارک الله فیکم ابن القیم الجوزی در کتاب احکام اهل الذمه ذکر میکنه. اهل فتره به اجماع در این دنیا کافر است، در روز آخرت این امتحان کرده میشه. يعذر بالجهل من لم يبلغه الدعوه ولم يبلغه القرآن ويكون حكمه انه من اصحاب الفتره. کسی که قرآن به اون نرسید، اسلام نرسید، مشرک بود، کافر بود، در این دنیا اسم کافر رو دادیم، اما در آخرت اصحاب فتره است، زیرا که الله هیچ کسی رو عذاب نمیدهد. اما دومین کسی که عذر ندارد، کسی که به او دعوت رسید، قرآن رسید، و این البته شرک ظاهر رو کرد، فعل رو کرد، به این حجت رسید، این کافر است و عذرش به این جهل نیست. اما در دوامش میگه که یعذر بالجهل فی امور الخفیه. من به مرجئه ها بار دیگر تکرار میکنم که مسئله ظاهر و خفی، اصول دین و خفی ظاهر رو ما تقسیم نکردیم. ببینید فوزان همینجا میگه که اما میگه در مسائل امور خفی التي تحتاج الى بيان حتى تبين له حكمها ولهذا قال النبي عذر جهل است. عذر در مسائل خفی جهل است. این از فتوای فوزان. و ببینید کتاب دیگر شیخ عبدالله ابابطین، کتاب به صفحه برآمد شیخ العذر بالجهل. بله بله کتاب بله آماده. بله این کتاب رو نبیره محمد بن عبدالوهاب نوشتن، کتاب العذر بالجهل است. یعنی نبیره نواسه را میگن دوستا، نواسه
شيخ محمد بن عبد الوهاب. الشيخ محمد بن عبد الوهاب نویسند العذر بالجهل لشیخ العلامه مفتی دیار النجدیه عبدالله ابابطین. در همین کتاب آشکار و واضح بیان میکنند که جهل در شرک اکبر عذر نیست و مذهبی محمد بن عبدالوهاب رو هم ذکر میکنند و کلمات نافعه رو هم ذکر میکنند از عبدالله پسری محمد بن عبدالوهاب رو و همه علما رو ذکر میکنند که همه علمای نجد هم در همین عقیده بودند که جهل در شرک اکبر عذر نیست. بارک الله فیکم. پس این است مذهبی علما. فإن تكفير الشخص المعين وجوازه قتل موقوف در اینجا و قولكم كفر وانتم عندي لا تكفرون فاجاب الحمد لله رب العالمین. ببینید همین شبههایی که مرجئه میورن که محمد بن عبدالوهاب تکفیر نکردن در این کتاب به همه جواب میدن که البته درس فردای ما شیخ صاحب راجع به تحقیق شیخ الاسلام و محمد بن عبدالوهاب رحمه الله علیهم اجمعین ان شاء الله. بله. انا این از کتاب دیگری که کتاب علی بن خضیر الخضیر است شیخ، نام کتاب المتممة لكلام ائمه الدعوه في مساله الجهل في شرك الاكبر. زیاده است 42 صفحه است. جمع الشيخ علی بن خضیر الخضیر حفظه الله در اینجا به نهایت قوی و دقیق مسئله جهل و عذر نبودنش و مسئله جدا کردن اسم و جدا کردن حکم، تکفیر اسم و تکفیر حکم را از زبان علمای نجد ذکر میکنه و همه این کتاب ها البته که ببینید معروف است. و باز در مسئله تکفیر یک انسان معین در مسئله شرک اکبر ببینید این کتاب اسحاق نبیره محمد بن عبدالوهاب است، شیخ علامه اسحاق ابن عبد الرحمن ابن حسن ابن محمد بن عبدالوهاب. تکفیر المعین والفرق بین قیام الحجه و فهم الحجه. انا این کتاب نامش رد باکی است به مرجئه است، زیرا که مرجئه میگن که قیام حجت بکنی و باید حجت تو را فهمد. اهل سنت میگن که قیام حجت رسیدن قرآن و سنت است. فهم حجت شرط نیست در مسائل اصول دین، اما در مسائل خفی، در مسائلی که احکام است البته فهم شرط حجت است، اما در مسائل اصول دین قیام بگیم فهم حجت از قیام حجت نیست و تکفیر معین کرده می شود. در این کتاب هم اومده. و کتاب دیگر این کتاب شیخ عبدالرحمن است، شیخ علامه شیخ الاسلام عبدالرحمن ابن حسن آل شیخ رحمه الله، یعنی نبیره با همون کلمه که شما گفتید عبدالرحمن ابن حسن ابن محمد بن عبدالوهاب. نام کتاب رو ببینید الادله والبراهین على عدم العذر بالجهل في اصول الدين. دلیل ها و برهان ها بر اینکه جهل در اصول دین عذر نیست. و در این کتاب که 42 صفحه است اثبات میکنم گشته و برگشته که جهل در شرک اکبر و کفر اکبر عذر نیست. بارک الله فیکم. پس این از سخنهای علما و این از کتاب ها و دیگر همه علما رو ما میتوانیم نامهایشون رو بگیریم از علمای معاصر. شما نظر بکنید در یوتیوب میبینید عبدالعزیز الراجحی، شیخ عبدالله الجربو، شیخ عبدالرزاق البدر المحدثی که امروز وجود دارد، علماهای زنده، همه اینها میگن که بارک الله فیکم جهل در شرک اکبر عذر نیست. از همین جهت ما همیشه میگوییم که یگان نفر از علمای اهل سنت و الجماعت جهل را در شرک اکبر عذر نگفتند. اگر بعضشون گفته باشد هم توبه اونها برای ما رسیده یا که دیگر علما ردشون به ما رسیده است. بارک الله فیکم. شیخ اضافه شما. جزاک الله خیرا حسنا جزا. شیخ صاحب اینقدر کفایت میکنه، خوب شد الحمدلله که می موضوع را می خواستم از ذکر بکنم، الحمدلله شما را متذکر شدین. خیلی خوب شد که این بعضی شبهاتی که مرجئه ها داشتن و رفع شد و حتی اونا به این فکر بودن که شیخ عبدالله ابن باز اونا عبدالعزیز ابن باز به می عقیده بودن که در حالت کنونی یعنی که عذر به جهل است، یعنی وجود داره و حتی صالح الفوزان به می شکل الحمدلله را ذکر کردین. حتی ابن جبرین هم این گپ میزنه که شرایط فعلا در مسائل عقیدتی اصلا عذر نیست. بر صورت از مهمانای بزرگوار دوستایی که تازه تشریف آوردین الله جزای شما را با عزت داشته باشه. خیلی منتظر ماندین. آقای فاروق جمشیدی برادر محترم وقت به شما میتیم، مهربانی کنید. فاروق جمشیدی برادر هستین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد ابو عمر از گرامی و شیخ صاحب ابو محمد مدنی
و علیکم السلام. جمله دوستان و برادران عزیز و تعقیب کنندگان ارجمند تمنا میکنم که در خیر خوشی و عزت و سعادت باشین و الله سبحانه و تعالی شما را جزای خیر و پاداش نیک نصیب بفرماید از اینکه تلاش میکنین، زحمت میکشین. واقعا امشب هم استفاده بردیم از علم استاد گرامی و نکات خوب و آموزنده ای را آموختین. الله سبحانه و تعالی از شما راضی باشد. استاد گرامی، در رابطه به اجماعی که از سلف نقل کردن و نکته جالب و مفید را که بنده از اون متوجه شدم در خصوص پیروان مسیلمه کذاب، واقعا خیلی برام یک دلیل خوشایند این دلیل شما بود که متوجه یک نکته از تناقضات و تعارضات دوستان مخالف ما شدم که ارتباط به همین موضوع و همین مسئله داره که اونها از شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه در مجموع الفتاوا نقل کردن که متاسفانه تعریف و تلبیسی که در نقل مطلب کرده اند و معتقد بر این هستند که دوستان ما میگن اگر کسی مدعی بر این شد که مرشدش بر رسول الله صلی الله علیه و سلم برتری دارد، مطلقاً برتری دارد، یا اینکه در صفت از صفات از رسول الله صلی الله علیه و سلم برتری دارد، یا اینکه خودش معتقد بر این بود که خودش یا مرشدش از پیروی رسول الله صلی الله علیه و سلم بی نیاز هستند، چنین اشخاص را شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه معین تکفیر نمی کنند. استاد گرامی شیخ ابو محمد مدنی و ابو عمر برادر عزیز شیخ صاحب گرانقدر، این صوت که من ازشون ذخیره کردم ثبت کردم 6 دقیقه و 28 ثانیه است که نقل فتاوای شیخ الاسلام را به طور قطع و برید اونها نقل میکنن و اصل موضوع و اصل مسئله هم در رابطه به گروه جماعت صوفیه قلندریه هست که مطلب طولانی هست، لیکن اونها یک قسمت را به نفع خود گرفتن و تحریف در اون صورت گرفته. اگر امکانش هست و خسته نمیشن دوستان اجازه هست من صدای ایشان را پخش بکنم و ببینن که اینها چقدر خیانت میکنن. یعنی شرک در رسالت را هم اینها کفر نمیگن و در حالی که یک دیگر از استادانی که اونها در کنفرانسشان آورده بودن به نام شیخ سیب احراری، اونها میگفتن که در امور بدیهیات دین کفر و شرک اکبر کفر است و عذر در اون نیست، لیکن چون یک اتفاق و اتحاد فکری درشان وجود ندارد هر کدامشون میآیند یک چیز را یک فتوای را میدن و طبق نظریه شخصی خودشون میخواهند که مردم را گویا که اینها به روشنگری و به فهم مسائل راهنمایی کردن، لیکن دریغ از این که اینها بیاین به اون چه که واقعیت هست و اون چه که اصل موضوع هست اون را به مردم نقل کنند. خب استاد گرامی ابوبکر صاحب و شیخ صاحب ابو محمد مدنی، اگر امکانش هست من صوت برادر مخالف من را برای شما پخش میکنم. بله آقای جمشیدی، من امور روی اسکرین میارم که با مو صفحهش که دوستا ببینن. من میفهم که کجا شما کجا را میگی، من میارم ان شاء الله اگر صبر کنین. امیر من روی صفحه خیلی خوب من امور میارم که دمی بحث بعضی دوستان چیز کردن. خب بسیار خوب، من ایره روی صفحه بیارم که صدا واضح باشه که دوستا بتانن که برادر موحد شما دوباره بیاین اینجا نوت کنکت هستین دوست گرامی. خب انشالله که خب صفحه را میبینین نه؟ خب ایره یک ذره بزرگ کنم. خب درست شد؟ بله. خب اینجا را من پلی بکنم. در مورد مسلمان خود مسلمانی که در یک ناقضی از نواقض اسلام وارد شده، شما در مورد از تکفیر معذب و تکفیر غیر معذب قائل هستین و اقوال علما این قول ابن تیمیه را تو به من توضیح بدید که ابن تیمیه چی گفته. شما میخواهید من اسم یعنی که همین خب
فهم اونها است، فهم شما است. من با شما باز میگویم که صبر کن، اینترنت مگذره ضعیفی میکنه. برای همین همین میتونی استاد ثابت بکنی که شما برای یک کس باش من میره بعد توضیح بدم خلاص. دقت کردین شما ان شاء الله گپ مرا. اینال شیخ در اینجا متوجه باشین، در اینجاست قول شیخ. بله استاد، این شما تکفیر گفته، شما تکفیر جمشید برادر این چیز نمیفهم که چرا پلی نمیشه، چرا رقم اینترنت بسیار ضعیفی میکنه. شما مورا چیز کنین، بگذارین بشنیم. جمشید برادر هستین؟ صدای ما هست؟ بله شیخ، من میشنم صدای شما. خب جمشید برادر رفتن، فکر کنم اینترنتشون ضعیفی کرد. استاد سلام علیکم. استاد ویدیو در کجاست من پلی کنم؟ امی ویدیو در من لینک کارایی بکنم. لینک کارایی کنین استاد. من نمیفهم که چرا و منظورشان این بود که در امی باب هم دقیقش هم بگین، من پلی میکنم از اونجا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خب تا وقتی که جمشید برادر بیاین ان شاء الله بعدا اونا شاید چیزی که در دستشان شاید دقیقه شد اما بگه که امورا بر شما پلی بکنم. امورا چرا که بسیار طولانی بود. این فاروق جمشید آمد برادر محترم. فاروق جمشید برادر، امو نقطه‌ای که شما ثبت کردین امو چند دقیقه چندمی یادتان است؟ خودی جمشیدی بگذارن اگر در دست داشته باشن. تمام خودشون بگذارن. استاد صداشون میوت است. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مجددا ببخشید که اینترنت من ضعیفی کردم، متاسفانه قطع شدم. خب من صدا را ذخیره کردم، صدا را ثبت کردم، اگر امکانش هست از اینجا پخش کنم. بگذارین. بله بسیار خوب، چشم ان شاء الله. جمشید فاروقی برادر، اگه ویدیو هستن ویدیو را طریق موبایل کامنت روشن کنید، سر ویدیو بگیرید. در مجموع الفتاوی می‌فرماید من يعتقد ان شيخه، این دیگه خیلی قول صریح و واضحی بکنه دوستان. من يعتقد ان شيخه يرزقه، کسی که معتقد باشه شیخش بهش رزق و روزی میده، او ینصره او یهدیه، یا یاریش میده و هدایتش میکنه، او یغیثه او یعینه، یا به دادش میرسه و بیاریش میاد، او کان یعبد شیخه او یدعوه و یسجد له، شیخش رو عبادت میکنه یا اون رو به فریاد میخوانه، براش سجده میبره، او کان یفضله علی النبی صلی الله علیه و سلم تفضیلا مطلقا، یا اون رو مطلقا بر پیامبر علیه الصلاه و السلام برتر میدونه، بر پیامبر برتر میدونه، او مقیدا یا مطلقا یا به طور مقید در چیزی از فضائل اون رو بر پیامبر علیه السلام برتری میده، الذي يقرب الى الله تعالی، که اون خاصیت اون امتیاز انسان رو به خدا نزدیک میکنه. یعنی یا مطلقا یا مقیدا شیخش رو بر پیامبر برتر میدونه. او کان یرى انه هو او شیخه مستغن عن متابعه الرسول صلی الله علیه وسلم، یا اینکه معتقد باشه خودش و شیخش از پیروی پیامبر علیه السلام بی‌نیاز هستند. فكل هؤلاء كفار ان اظهروا ذلك، همه این افراد با این عقاید کافر هستند اگر این عقاید رو ظاهر بکنند، و منافقون و منافق هستند اگر اظهارش نکنند، یعنی اگر اظهارش بکنند مرتدن، اگر اظهارش نکنند با این عقاید منافق میشن. و هؤلاء الاجناس وان كانوا قد كثروا في هذا الزمان، اجناس این افراد با این اعتقادات اگرچه در این زمانی که ما درش هستیم زیادند، فلقلة دعاة العلم والایمان، به خاطر کمبود داعیان علم، علماء و اهل ایمان، و فتور آثار الرساله
و کم رنگ شدن آثار وحی و رسالت و علم و شریعت فی اکثر البلدان، در بیشتر بلاد و سرزمین ها، و اکثر هؤلاء لیس عندهم من آثار الرسالة و میراث النبوة. خیلی از این افراد از آثار رسالت و میراث نبوت چیزی رو ندارن ما یعرفون به الهدى که به وسیله اون هدایت و حق رو درک بکنن و بشناسن. و کثیر منهم لم یبلغهم ذلك، و خیلی از اونها اصلا شریعت بهشون نرسیده در این مسائل. و فی اوقات الفترات و امکنه الفترات، در اوقات فتره و در اماکن فتره، یثاب الرجل على ما معه من الايمان القلیل، شخصی به خاطر ایمان قلیلش مورد ثواب و پاداش قرار میگیره. و یغفر الله فیه لمن لم تقم الحجة علیه ما لا یغفر به لمن قامت الحجة علیه. و الله متعال برای شخصی که اقامه حجت برش نشده ازش میگذره به نسبت شخصی که برش اقامه حجت شده که ازش نمیگذره. اصل این خب تا جایی که میفرماید ادامه سخنش چند خط بعدی میفرماید اصل این قضیه از کجا نشأت میگیره؟ چرا این حرف رو میزنیم؟ ان المقاله التي هي كفر بالكتاب والسنه والاجماع. دقت بکنید، مقاله یعنی سخنی که به دلیل کتاب و سنت و اجماع کفره، یقال هي کفر، میگیم کفر است. قولا یطلق، یعنی به طور مطلق میگیم این قول کفره. كما دل على ذلك الدلائل الشرعيه، كما اینکه دلائل شرعی بر این دلالت میکنه. تا اینکه چند خط بعدی میفرماید ولا يجب ان يحكم في كل شخص قال ذلك بانه كافر، ولی واجب نیست و جایز هم نیست که هر شخصی که این قول رو به زبان بیاره بهش بگیم کافره، بانه کافر، حتى يثبت في حقه شروط التكفير وتنتفي موانعه. تا اینکه تا چه وقت؟ تا وقتی که در حق این شخص شروط تکفیر ثابت بشه و موانع برطرف بشه. مثل من قال، مثلا شخصی بگه ان الخمر او الربا حلال، بگه خمر یعنی مشروب یا ربا حلاله لقرب عهده بالاسلام، بخاطر اینکه تازه مسلمان شده، او لنشوئه في بادیه بعیده، یعنی که در جای حضور داره که اهل علم و علما نیست، او سمع كلاما انكره ولم يعتقد انه من القرآن، یا سخنی رو شنیده و منکر شده و معتقد نبوده که این قرآنه، ولا انه من احاديث الرسول عليه الصلاه والسلام، یا ندونسته که این حدیث پیامبر علیه الصلاه والسلام، كما كان بعض السلف ينكر اشياء حتى يثبت عنده ان النبي صلى الله عليه وسلم قالها، كما اینکه بعض السلف منکر برخی از حتی آیات و احادیث بشدن تا اینکه براشون ثابت میشد که بله این آیات و حدیث، حتی روایت که ابن مسعود تا مدتی منکر معوذتین میشد که جزء قرآن باشه، یعنی سوره فلق و ناس. وكما كان الصحابه يشكون في اشياء مثل رؤيه الله وغير ذلك، حتى الصحابه در برخی از مسائل دچار شک میشدن مانند رؤیت پروردگار توسط پیامبر علیه الصلاه والسلام و غیر ذلك، حتى يسالوا عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، تا اینکه از خود پیامبر میپرسیدن. و مثل الذي قال، یا مانند شخصی که گفت اذا انا مت فاسحقوني وذروني في اليم، مانند شخصی گفت اگر مردم جسد من رو بسوزونید و در دریا بریزید، لعلی اضل عن الله، تا خودم رو از خدا گم کنم، یعنی خودم رو مخفی کنم دیگه خدا نتونه من رو زنده کنه. و نحو ذلك، فان هؤلاء لا يكفرون، امثال این اشخاص تکفیر نمیشن حتى تقوم عليهم الحجه بالرساله، اینکه حجت الرساله بر این افراد اقامه بشه، كما قال الله تعالى لئلا يكون للناس على الله حجه بعد الرسل، تا اینکه بعد از پیامبران دیگه کسی بهانه نیاره و حجتی برای کسی باقی نمونه. وقد عفى الله لهذه الامه عن الخطا والنسيان، خداوند متعال خطا و نسیان این امت رو ازش گذشت کرده. وقد اشبعنا الكلام في القواعد التي في هذا الجواب في اماكنها والفتوى لا تحتمل البسط اكثر من هذا. و در جاهای دیگه از رسائل و نوشته‌ها میگه این مسائل رو بسط دادیم و فتوا بیشتر از این رو دیگه، یعنی خلاص از این بیشتر لازم بسط رو تحمل نمیکنه. همچنین خب شیخ بزرگوار، این سخن ایشان بود و این نقل ایشان بود که از مجموع الفتاوا گرفته، لیکن متاسفانه اول اینکه اینها همیشه اعتراض بر این دارن که و با دهان خیلی پر میگن که طرف مقابل ما، گروه مخالف ما، اینها از ابتدایی ترین مسائل و اصطلاحات علمی آگاهی ندارن و حتی علوم آله را هم بلد نیستن، در حالی که خود جناب ایشان میگه و من یعتقدو و خلاف قواعد عربی صحبت میکنه، در حالی که و من یعتقد باید بگه، و من یعتقد باید با جزم بگه، که این همیشون معلوم میشه که از قواعد عربی بلد نیست. و جالب این که حالا این
بر طبق مزاجش آمده یک قسمت را گرفته. لیکن اصل مسئله، اصل موضوع سر اینه که انشالله شیخ ابو محمد مدنی صاحب بیشتر توضیحات میدن و من یک گوشزد کوتاهی داشته باشم برای دوستان که اصل درباره سوالی است که از شیخ الاسلام درباره جماعت صوفیه قلندریه سوال میشه و جماعت صوفیه قلندریه گروهی بودن که اینها اول پایبند به نماز، به دین و به عبادات بودن و ترک محرمات بودن، لیکن اینها خود را به گروه ملامتیه اینها دوباره سوق دادن و ترک واجبات کردن و به محرمات روی آوردن و اینها جماعتی هستند که در رابطه به اینها وقتی که سوال میشه که از شیخ رحمه الله سوال میکنن که اینها ما هم اینها کیها هستند و من ای طوائف یحسبون و اینها از جمله کدوم گروه ها به شمار می روند و ما قولكم فی اعتقادهم ان رسول الله صلی الله علیه و سلم اطعم شیخهم قلندر عنبا و کلمه بلسان العجم. میگه که سخن شما، نظر شما، رأی شما درباره این که اینها اعتقاد بر این دارن که رسول الله صلی الله علیه و سلم با مرشدشان قلندر به زبان غیر عربی صحبت کرده و به او انگور خورانده، شما درباره اینها چی میگین؟ اما شیخ در ابتدا چی میگه؟ فعجابه اما هؤلاء القلندریه المحلقی روها، این گروه قلندریه که ریش خود را میتراشند، فمن اهل الضلاله والجهاله و اکثرهم کافرون بالله و رسوله، اینها گمراه هستند، جاهل هستند و بیشترشون به الله و رسولش کافرند. لا يرون وجوب الصلاة و الصيام، اینها اصلا اعتقاد و باور به واجب بودن نماز و روزه ندارند. ولا يحرمون ما حرم الله و رسوله، اینها آنچه را که الله و رسولش حرام داده است حرام نمیدونن. ولا يدينون دین الحق، اینها به دین حق دینداری نمیکنن، دینداری به دین حق ندارن. اینجا را این نکته داشته باشین، بل کثیر منهم اکفر من الیهود و النصارى، بلکه بسیاری از اینها از یهود و نصارا کافرترند. و هم لیسو من اهل الملت، این جماعت از ملت ابراهیمی نیستند. ولا من اهل الذمه، اینها از جمله کافران اهل ذمه هم نیستند. شیخ ابتدا درباره اینها را مستقیما صریحا تکفیر میکنه، لیکن در دستبندی اینها را به سه قسمت، به سه گروه تقسیم میکنه. کسانی را میگه که مسلمان هستند و اینها گمراه و اهل بدعت هستند و کسانی هم هستند در میان اینها که در جاهای دوردست زندگی میکنن و اینها در قلت علم قرار دارن، داعیان دین به اینها نرسیده. اینها را میشه که ما از جمله کسانی بشمریم که اینها معذور بالجهل باشن، که ان شاء الله تعالی ما منتظریم که اگر استاد شیخ صاحب ابو محمد مدنی این مطلب را اگر آمادگی دارن، از ابتدا ما خواهش ما این است که از ابتدا تا انتها برای دوستان ما توضیح بدن. جزاکم الله خیر از این که وقت دادید. شیخ جزاک الله خیرا. شیخ من بفرستم، من پیدا کردم راجع به این موضوع، اگر میخواین من براتون بفرستم اگر پیدا نکردید. در دست ما وجود داره شیخ من. وجود داره. جزاک الله خیر. بله. جزاک الله. بارک الله فیکم. برادر ما برادر فاروق جمشیدی حفظکم الله و رعاکم. البته این مسئله بار دیگر به من و شما میفهماند که اهل بدعت در زمان قدیم هم، در زمان سلف هم و امروز هم همه یک رنگ هستند و اینها همیشه سخن را از وسط میگیرند، سیاق کلام را یعنی چی میکنند؟ تغییر میدهند. زیرا ما میگوییم که سخن هم در قرآن و هم در سنت و هم در کلام سلف یا کلام علما با سیاقش فهمیده میشه. سیاق چی؟ یعنی با اصلش از اول تا آخر باید خونده شود، پیش و عقبش. اینها آمدند، اهل ارجاء آمدند، از وسط این سخن گرفتند. اما تقسیماتی که ابن تیمیه رحمه الله کرده و در تقسیم دوم و سوم دارد صحبت میکرد، همین رو گرفت. خیلی که خودی برادر بارک الله فی فاروق جمشیدی شیخ میشه روی صفحه بیارین؟ نمیره روی صفحه امکان دارد؟ ببخشید این در تلفن من است، من نمیتونم روی صفحه بیارم. شما بیارید خوب شد. شما صحبت کنین، من کوشش میکنم ان شاء الله بیارم. بله. بله، شیخ الاسلام رحمه الله را سوال میکردند از قوم‌های گوناگون و یکی از سوال‌های شد از یکی از قومی که قلندریه بودند، کسانی که ریش را میتراشیدند و تشبیه به کفار در این مسئله داشتند که اینها یعنی باز به خودشون از بدعت‌های داشتند، بدعت‌هایی که اولیاشون رو، همین پیشواشون رو گویا که از پیامبر صلی الله علیه و آله افضلیت میدادند یا که برابر میدونستند یا که بعضی از فضیلت‌های دیگر که گویا به رسول الله به زبان غیر عربی صحبت کرده این اون
حکم همین چنین انسان ها چیست؟ ابن تیمیه رحمه الله آشکار و واضح چخیلی که در اول سخنشون هست گفتن که هؤلاء القلندریه المهلق اللحى يعني ريشتروشون فمن أهل الضلال والجهالة وأكثرهم كافرون بالله ورسوله لا يرون وجوب الصلاة يعني إنه أكثرشون أغلبية إنه كفر بالله هست و كفر أصلا برسول الله إنه واجب بدن نماز رو و حرام بدن اون چیزی که حرام کرده الله رو نمیدونن. پس این تکفیر عموم است یا معین؟ ما میگوییم این تکفیر عموم است و به معین دلالت میکند. هر کسی که از همین قلندریه ها نماز رو واجب نداند اولون که اینها در سرزمین اسلام هستند و بارک الله فیکم اینها حرام الله را حرام ندانند، حرام رسول الله کرده را حرام ندانند، اینها کافرند به سبب اینکه در بین مسلمان است و اینها اگر شرک بکنند کافرند، مشرکند. بلکه اکثر اینها کافرتر از یهود و نصارا هستند. بل کثیر منهم اکثر من الیهود و النصارا. یعنی بسیاری این طایفه که قلندری است کافرتر از یهود و نصارا است. چرا؟ بالعموم زیرا که اینها کفریات و شرکیات گوناگونی دارند، حتی که یهود و نصارا هم شاید در بعض حالات نداشته باشد. بمانند اینکه والله الان قلندریه ها الله را یعنی عقیده حلول داشتند که عقیده حلول را یهود و نصارا هم مثلی که حلولی ها دارند ندارند و اینها از اهل ذمه گفته نمیشد. اینها نه کفار اصلی گفته میشد، نه این چی از اهل ملت اسلام گفته میشد، بلکه اینها مرتدین و مشرکین هستند. اکثرشون مشرکین هستند. اما در بین اینها دو نمود انسان‌های دیگر یافتنش ممکن است. اگر ما دیدیم که یک کسی باشد که در مسائل کفری اکبر و شرک اکبر واقع نشده باشد، یعنی بالعموم سخن ابن تیمیه را من نقل میکنم، در اینجا میگن که اما یک مسلمان در بین اینها پیدا شد که به کفر اکبر و شرک اکبر واقع نشده باشد، یعنی کفریات قلندریه را نداشته باشد و در بدعت ها همراه اونها شریک باشد، به مانند امروز صوفی ها. یکی از جزئیات صوفی، امروز صوفی ها که قسمی از اونها قبوری هستند، اینها از یهود و نصارا بعضش مشرک تر است، و قسم انسان ها هستند که خود را صوفی میگویند، در مسائل بدعتی صوفی هستند و اما در مسائل شرک و کفر اکبر به صوفی همراه نیستند، اما در مسائل بعضی از مسائل خفی یا در بعضی از مسائل احکام به بدعت واقع شدند. اینها رو ما مبتدی میگوییم و اینها رو ما اما تکفیر نمیکنیم اگر همچنین نباشه. و اما قسم سوم کسانی از انسان‌هایی که به همین طایفه خود را نسبت بدهد و از بادیه نشین باشد، یعنی همون سه طایفه در بین کفار نشأت یافته باشد، از بادیه باشد یا که نو اسلام آورده باشد، اگر بگوییم این سه طایفه در جهلش در مسائل نماز نخوندن یا فرض نفهمیدن نماز یا که دیگر یک حرام بودن رو انکار کردن یا که یک حلال رو انکار کردن جهلش است و ما این رو تکفیر نمیکنیم در این مسائل ظاهر اگر شرک کفر اکبر رو نداشته باشد. یعنی تکفیر نمیکنیم هر کسی که توحید داشته باشد و از سبب جهل یکی از مسائل احکام رو انکار کرده باشد، اما تکفیر میکنیم کسی که در بین مسلمان است یک احکام ظاهر رو انکار کرده باشد و تکفیر میکنیم کسی که شرک اکبر کفر رو انجام داده باشد. معنای سخن ابن تیمیه رحمه الله همین است که این طایفه رو به سه قسم تقسیم کرده. طایفه‌ای که مشرکین و کفار هستند، از یهود و نصارا کفرتر هستند، طایفه‌ای که مسلمان بدعت هستند، بدعتی هستند که در مسائل بدعتی کردند، و طایفه‌ای که جاهلند به احکام ظاهری اسلام در حقیقت به اونها حجت نرسیده در مسائل احکام ظاهری، یک مسئله حکم شرعی رو نفهمیدند و از اسلام نیست گفتند، یا که یک مسئله رو از اسلام است یا یک حرام رو حلال یا یک حلال رو حرام گفتند. این چنین انسان‌ها البته که طایفه سوم جهل درستند در حالت شرک اکبر کفر اکبر نکرد. انا این از حقیقت مسئله که اما مرجئه آوردند این رو در جهل بودن عذر در تکفیر نکردن مشرکین و کفار مثال می آورند و البته که این چی است؟ بریدن سخن علما و خیانت کردن به اقوال علما است. بارک الله فیکم. مختصر سخن همین است. جزاک الله خیرا، احسن الجزاء، الله شما را اجر عظیم عطا کنه. خب فاروق جمشیدی برادر دیگر چیزی گفتنی ندارین؟ خب برادر محترم، الله تعالی از استاد و از شما برادر عزیز ابو عمر صاحب راضی باشد. جزاک الله خیرا، الله از شما راضی باشد. بله استاد بفرمایید. دیگه صحبت تمام است و توضیحاتی که لازم بود از جانب استاد گرفتیم. زنده باشید. جزاکم الله خیر. همین برادر ما AMG مهربانی کنیم برادر.
برادر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله استاد ابو وبركاته. محمد مدنی و شیخ ابو عمر الله حفظتون کنه. ما خوشحال هستیم که شما هستین طالب علمای فارس زبان. الحمدلله. استاد ابو محمد مدنی با شما سوالی داشتیم په باب دمی عذر به جهلی که هم یک برادر کتابی شیخ اولوان خوانده است هوایی که نواقض الاسلام یکی از شکننده های اسلام در سیم پونکتی نواقض الاسلام میگه که هست حالتی که کسی که ترک صلات و سحر عذر میتیه و تعویل خطا میکنه. همین حالت ما میتونیم که بین ما در چی شود خلاف شود و تکفیریش نکنیم. همین حالت با ما برمی فهماندید. جزاک الله خیر. بارك الله فيك برادر عزیزم. سوالی برادر ما در مسئله والله اعلم همون رساله که عذر المشرک که ما از شیخ ترجمه کرده بودیم این است که میگویند هر کسی که به شرک اکبر واضح واقع است باید مشرک گفته شود. حتما است و باید همه مشرکش بگن. یعنی ببینید سه طایفه رو مجمع علیه میگن. سلیمان علیه میگن که هر کسی که یهود و نصارا است اول باید کافر گفته شود، هم عموم هم عین. هر کسی که خود را مسلمان گفته و به دین غیر اسلام گذشته باید تکفیر کرده شود، ما باید تکفیرش بکنیم، هم عموم و هم عین. و هر کسی که بشکننده مجمع علی واقع شده و مانندی طواف است و سجده و غیر الله عبادت است و این اون وقتی که ما دیدیم و در ما یگان تعویل نیست چیزی نیست ما آشکار دیدیم باید مشرک رو مشرک بگیم و این فرض است. اما در 4 جای دیگر میگه یکی از اونها مسائلی که مختلف فیه است، یعنی مسائلی که علما اختلاف کردند و مانند تارک الصلات. کسی که یعنی یک علمایی که تارک الصلات رو کافر نگفته است ما در حق همون علما یگان حکم نگذاریم. انا این است مقصدی شیخ. از همین جهت یک وقت یکی از مرجعه های افغانی که امروز در همون رئیس مجموعه هست و من تهمت بسته بود که ابو محمد مدنی میگوید که کسی که تارک الصلات رو کافر نگوید کافر است. اعوذ بالله من ذلک. ما میگیم که اجماع سلف است که مسئله تارک الصلات کافر است، اما از سلف با خودشون 4 مذهب اختلاف کردن. یعنی مسئله گرچند که اختلاف به اینوبت گرفته نمیشه بعد از اجماع صحابه، اما کسی که تارک الصلات رو کافر نگوید ما او رو هیچگاه کافر نمیگیم. این غلط است، این باطل است. ابو حنیفه تارک الصلات رو کافر نگفتن، یک روایت امام شافعی نگفتن. در این مسئله نباید بین برادران اهل توحید یعنی مناقشه باشد. یک کسی تارک الصلات رو کافر بگوید یک کسی نگوید، نباید مناقشه شدید باشد، نباید کسی رو حکم بماند. البته کسی که تارک الصلات رو کافر نگوید اسحاق ابن راهوی میگن خیلی که در کتاب الصلات الطريفي میگن اسحاق ابن راهوی میگن که کسی که تارک الصلات رو بعد از فهمیدن روایت های صحابه تارک الصلات رو کافر نگوید مرجئ است. یکی از قولای است، اما نباید اختلاف کرده شود. بارک الله فیکم. یعنی تکفیر مختلفی رو مثال میاد. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. دیگه سوال داریم برادران؟ استاد یک سوال دیگر دارم. استاد ابو محمد مدنی شخصی که کفری خفی میکند ما بر نزد وی میریم میفهمونیم که برادر کفری تو کفری خفی هستی، تو یاردمی طاغوت دادستی. مثال در یک جا دوزندگی میکنن با همین چیز همین پوشاکای طاغوتی میدوزند او برادر ماشینکای هوایی ساز میکنه. ما با نزد وی میریم میگیم برادر موحدمون این کار کفر است، تو 8 پونکت نواقض اسلام دا میغلطی نکنی، کارا توبه کن. میگم من میدونم این کاری کفر نه که من چیکار کنم؟ میگم میدونم دانستم کردسته. حکمش چیست اخی؟ بارک الله فیک. در مسائل خفی البته تفصیلات وجود دارد. مسائل خفی که از شرک اکبر است و مسائلی که از شرک اصغر است و مسائلی که از غیر و غیره. البته بعضی از مسائل خفی است که با رسانیدن حجت هم تا ازالت شبهه نشود تکفیر کرده نمیشود. یعنی فقط رسانیدن حجت نه، ازاله شبههش هم باید نابود بشود. از همین جهت ما در حق این انسانی که به طاغوت خدمت میکند، همون ماشین های طاغوت رو سیاحت میکند و اونها لباس های حربی میدوزند و غیره و غیره میگویم که اگر دانسته دیده و دانسته شبهش ازاله شده باشد و این عمل رو انجام بدهد البته این کفر است. توبه بکند
توبه بکند و از این دست بکشد مگرم در حالتی که اکراه باشد. اگر اکراه باشد، خصوصا در زندان ها بعضی ها اکراه میکنند یا که مضطر هستند، در زندان ها بعضی ها خدمت های طاغوتی را میکنند، در این حالت اگر اکراه شده باشد یا که یگان اجتهادی باطل کرده باشند که من کمی خدمت میکنم زودتر بیرون میشوم، همچنین اجتهادها داشته باشند، البته که تکفیر کرده نمیشود. اول باید خوب فهمانیده و البته به این برادر فرصت داده و برادر موحد را آهسته آهسته از این کار با نصیحت باید دور کرده شد. بارک الله فیک برادر. جزاک الله خیرا. استاد اگر استاد اجازت میدادید امی ایرافی المعلم برای امی یکم سوالم یک کمی میفهموندم، شاید من خطا فهمیدم یا که مرا یا وای میکردید. امی رافی المعلم کتاب ابن تیمیه رحمه الله دا گفتگیه که اوچونی که علمایی که خطا میکنه امام ابو حنیفه را مثال میاره برای لعنت کردن. مثال امو حلاله را میگه که وقتی که یک کسی میگه حلال است اجازت میدوند برای که تکیه میکند در فتوای ابو حنیفه رحمه الله. ایرا رازیسنین میکنه ابن تیمیه رحمه الله میفهموند که وقتی که یک شخصی اگر ما با نزد وی میریم، این شخص اگر که در فتوای امام ابو حنیفه تکیه میکند، نیکیم این شخص ده ناآمدگی دیگه قرآن سنت یگام حجت، این شخص میگه عذر است. ایرا ما میگه که نمیگیم که این لعنت میخواد، نه که میگه میترسونیم که حدیث میاریم، حدیثی که برادر همین عمل رسول اکرم صلی الله علیه و سلم لعنت گفتگی است. ما نمیگیم که تو لعنت شدی، میگیم که رسول الله لعنت کردگی همین عمل. همین حالت را میگه که میفهمونیم، حجت میرسونیم که امام ابو حنیفه خطا کرد، امام ابو حنیفه شاید نرسید حجت. همین حالت چه خیلی است؟ بارك الله فيك. اولا نوم كتاب رفع المعالم است، رفع الملام عن ائمه الاعلام. این کتابی که شیخ الاسلام ابن تیمیه نوشتند که در مسئله اجتهاداتی که صحابگان و تابعین و علما کردند و خطا کردند. ببینید اولا باید موضوع کتاب رو خود دقت کنید که کتاب در مسئله انکار اصل دین آمده است. یعنی در اینجا ابن تیمیه اثبات نکرده شدند که کسی از علما اگر در مسئله اصول دین خطا کنند ما عذر میدیم، نه، بلکه کسانی که از علما در مسائل اجتهاد کردند، در مسائل فروع اجتهاد کردند به سبب نرسیدن حدیث یا به سبب ضعیف بودن حدیث در نزد اونها یا به سبب بعضی از اجتهاد در باب اجتهاد، زیرا که در باب اصول دین اجتهاد وجود ندارد، در باب اصول چی؟ در باب فروع اجتهاد دارد. کسی از علما اگر اجتهاد کرده خطا کرده باشند به سبب نفهمیدن حدیث یا ضعیف بودن حدیث، البته ما یک بار در خطاگی اونها به بالاشون حکم نمیگذاریم الا بعد قیام الحجه. علما که رفتن ما به علما معذور میدونیم و در همین کتاب در اولش از خطاگی ابوبکر صدیق ابن تیمیه شروع میکنه. مثلا ما عقیده داریم که غیر از رسول الله دیگه همه خطا کرده، یگانه کسی که معصوم بود رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. از ابوبکر شروع میکنن، عمر شروع میکنن، چهار خلفا و همه صحابگان رو ذکر میکنن و در جمله ابو حنیفه هم ذکر میکنن که اگر یک کسی در یک باب، مثلا باب تارک الصلات، گفتیم که تارک الصلات کافر است، گفت نه من پیروی مذهب ابو حنیفه هستم، ما به او سخت گیری کرده یک حکمی که درباره این اومده یک بار به سرش نمیگذاریم. یا در مسئله حلاله، البته در مسئله حلاله علمای چهار مذهب البته در اصل حلاله رو حرام میگفتن. بالعموم شما مسئله رو خوب دقت بدید که این کتاب در مسائل عذر دادن به علما در مسائل اجتهادی در باب فروع است، نه در باب اصول. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا برادر محترم، جزاک الله خیرا، احسن الجزا. خب شیخ بزرگوار، امی برادر ما با نام داوود چندین دفعه است که میاین میرن دوست گرامی داوود، وقتی که شما داخل استودیو شدین لطفا چیز دیگه را باز نکنین، فقط همونجا بمانید. شما 10 دفعه میاین و میرین، 10 دفعه میرین و چند دفعه نوت کانکت شدین، فقط داخل شدین شما امی تو بانین، تلفنتون امی تو بانین. دوست گرامی شما نوت کانکت هستین، میل در دو صفحه من نوت کانکت هستین، لطفا برین دوباره بین، اما خارج نشین، باشین اینجا. جزاک الله خیر برادر محترم. عمر مجاهد برادر محترم مهربانی کنید. عمر مجاهد برادر هستین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. همه بینندگان عزیز و استادان محترم، خدا کنه همگیتون جوری صحتمند باشین و لباس عافیت به تن داشته باشین. الحمدلله. سبحان الله. استادان عزیز،
من اولا باید مشکل خود بگم. سبحان الله، بسیار من از منافقت میترسم و بعدن که خودم فکر میکنم دوچار این مشکل میشم. من آیا در حساب منافقت میام یا نه؟ چون من بعضی وقتا با استاد ما ابو عبیدالله متوکل میشینم، سبحان الله مرا قناعت میده. بعد که سبحان الله امروز این لایف دیدم، با دوباره من سبحان الله شما قناعت گرفتم. آیا سبحان الله من با اونا میرم، اونا یک رقم صحبت میکنم، با اینجا میام دیگه رقم میشم. آیا من در حساب منافق میام یا نه؟ الله ما را از این چی نجات بده. بعد انشالله جواب دومی سوال دومی مطرح میکنم. برادر بزرگوار، الله عزوجل شما رو با عزت داشته باشه. شما امو احسن القول، کدامی که احسن است، کدامی که قولش بسیار صریح و از نصوص برای شما بیان میکنه، او را بگیرین. ولو که ما باشم، ولو که شیخ محمد مدنی باشه، ولو که احمد محمود، ولو که هر کسی بوده باشه، این را بگیرین. الله نخواسته هیچ وقت در دل شما نفاق نیفته. این وسوسه شیطان است، شیطان وسوسه میکنه. بنا به خاطر از که شما کوشش بکنین، تلاش بکنین، ببینین وقتی که شیخ مدنی چی میگه، احمد چی میگه، محمود چی میگه، فلان چی میگه، او را بگیرین. شما اونام را بسنجین با قرآن و سنت و دلایلی که برای شما اراده داده میشه، دلایل بگیرین. اما شخصی که شما متذکر میشین به ما ببرین که شیخ فلانی این دلایل میگه، راجع به تو چی میگی. است. ولیکن الله نخواسته در اینجا مثل پهلوانی نیست که دیگر را خواباندن و خستاندنی است. اما شیخ متوکل الله عزوجل حفظش بکنه، بسیار کارا زیاد کردن، واقعا در افغانستان خیلی خدمت کردن، حتی برادر تاجیکا و امثال خیلی خدمت کردن. هر کس خطا اشتباه داره، حتی ما، حتی شیخ مدنی و امثال ما اشتباه داریم، خطاها داریم. دیگه الله جل برای ما شما توفیق عمل نصیب بکنه. سوال دومتون چی بود؟ سبحان الله استادان عزیز، سوال دوم من این است که ما خودم اولا از این صوفیای سرسخت و قبر پرست سرسختی بودیم که یعنی دیگه هر چیزی که بگی از اوناش بودیم. نه که فعل حال این فامیلم، پدر مادرم، من بسیار وقت مسافر بودم، پس که اومدم خانه بسیار مشکلاتی با این چی دیدم که مثلا عقیدم کلا تغییر کرده بود. هر کس مرا بیدین و بی لامذهب و اینا خطاب میکرد. حتی تا به امروز فامیلم الله سبحانه و تعالی هدایت کامل نصیب همگی ما بگردانه. نه که متاسفانه هنوزم چیز نشده، مثلا اصلاح نشدن. و اینجا مثلا عذر چطوری میشه؟ چون من خودم از اول وقتی که فهمیدم دیگه از این سرسخت‌ترین نشان شدم. چطوری که در اون طرف سرسخت بودم، باز در این طرف شدم. نه آیا اینا کسایی که مردن و این اگر پدر مادرم بگذارد خدا نکرده با عقیده، چطوری میشه؟ یعنی در شیخ انشالله سوال را متوجه شدین شیخ مدنی؟ بله بارک الله فیک برادر. مهربانی است. امیر برادر نصیحتم برای پدر و مادر شما یعنی بگوییم در کدام حالت هستند؟ یعنی آیا شرک رو انجام میدهند؟ نه فعل حال که متاسفانه انجام نمیده، ولی اگر چیز از من پنهانی انجام میده. بعضی وقتا مثلا بعضی گفا رو میزنه که خودشون متوجه میشه که این مخالف ای گپ ما هستم، باز من میبینه با مثلا متوجه میشه. نه که اگر من نباشم با بسیار احتیاطانه اینا پیش میروم. برادر عزیز بارک الله فیک، ما وقتی که در باره شخص معینی صحبت میکنیم، به مانند پدر و مادر شما شخص معینی که است، ما به ظن، به گمان یا به شبهه در بالای هیچ کسی یک حکمی رو صادر کرده نمیتوانیم. وقتی که اسلام کسی ظاهر است، ما اسلام او رو میبینیم. اما به گمان شما در حالت نبودن شاید یک کاری بکنند
کلمهشون به این طرف نزدیکتر است و به شرک نزدیکتر است و این آن است، چخیلی که منهج ما همین است که به شبهه و به گمان یا به یک چیزایی که کمی شک داریم و عمیق و دقیق نیست حکمی را صادر نمیکنیم. اما من باب تصور بیاید تصور بکنیم اگر پدر و برادر و مادر یک برادر موحد مشرک باشد، حکمش چیست؟ کافر است، مشرک است و اگر در همین حال وفات بکند خالدن مخلدن فی النار است. وزین است به شما؟ نباید وزینی بکنید. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند ابی و ابوک فی النار. ما باید دعوت کنیم پدر مادر خود را به حسن معامله، با هدیه، نه به اونها جنگ و جدال، زیرا که الله گفت و ان جاهداک علی ان تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما و صاحبهما فی الدنیا معروفا. اگر پدر و مادر مشرک باشد و تو را به سوی شرک دعوت بکند اطاعتشان نکن، اما با وجود این هم تو با اونها معامله و معاشرت خوبی داشته باش. البته دعا باید بکنید، البته خدمت باید بکنید، البته باید با اونها معامله و صحبت‌های ملایم زیبایی داشته باشید، بینات خوب معامله بکنید. اگر پدر و مادر کسی مشرک باشد ظاهرا شرک اکبر و کفر اکبر رو کند هم بروی اونها شرط نیست که کافر و مشرکش بگویی، بلکه اعتقاد بکن که او مشرک است و اولیاء نگیر، زیرا این امر الله است که الله میگوید ممکن است که پدر و مادر یکی از آنها کافر باشد. برای من الله میگه یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء ان استحبوا الكفر علی الایمان. ای آنهایی که ایمان آوردید، پدرهای شما، برادرهای شما اگر ایمان را بر کفر اختیار بکنند اونها را دوست خود قرار ندید. البته با اونها معاشرت، با اونها صحبت و با اونها نصیحت و معامله خوب میکنید، اما ما میگیم بهترین هدیه‌ای که به پدر و مادر است با یک حسن معامله، با یک راه زیبا اونها را به سوی توحید دعوت کردن است. اما هدایت در دست الله است. اگر هدایت کردن را کسی با آداب میتوانست، خیلی که امروز مرجئا میگن که این مشرکان مسلمان نمیشود زیرا که دعوت کننده به آداب است. پس نوح علیه السلام فرزندشان را دعوت کردن مسلمان نشد، زنشان را دعوت کردن مسلمان نشد. عیب از نوح علیه السلام بود؟ نوح به آداب بودن گویا؟ اعوذ بالله. بلکه انک تهدی من احببت، انک لا تهدی من احببت ولکن الله یهدی من یشاء. پیامبر را الله گفت که هیچ هر کسی را که دوست داشتی تو هدایت کنونیده نمیتونی. الله کسی رو خود هدایت میکرد. پس دعا بکنید، کوشش بکنید. اگر الله خواسته باشد هدایت در دست الله است، اما اگر نشد هدایت ما باید به حکم الله راضی باشیم. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا. برادر داوود شما نوت کنکت هستین، دوباره بریم پس به اینترنت تان فکر کنم ضعیف است و برادر رو از محمد شما معرفی سعی کنین. دوست گرامی بایر اسکرین شیر میکنم خوب ببینین. در اینجا وقتی که شما نوت کنکت شدین شما رو نمیتونین که بالا بریم، سعی کنین اینه در اینجا شما بیرون شین دوباره بین هر وقت که نمی جک نوت کنکت ندارین مگه اینترنتتون ضعیف است، بعد از شما خارج شون دوباره بین. دوست گرامی بله دوباره بین، هر وقت که اینترنتتون قوی باشه بهتر است، از این میتون راحت بالا بیم. خب جزاک الله خیرا شیخ الفاضل. برادر بزرگوار دیگر خودم سوال دارین؟ جزاک الله خیرا استادان عزیز. من وقتتون گرچه زیاد گرفتم و یک چیزی گفتنی دیگه هم دارم اگر اجازه شما باشه. اگر اختصار بکنین که بهتر است، که باطری که سوالا زیاد است باید شیخ پاسخ بده که راجع به این موضوع هست. انشالله مهربانی کنین. انشالله. اولا که یک برادر ما در کامنت چندین بار تکرار کرد که مذهب محمد صلی الله علیه و سلم چی بوده، ایرا انشالله استاد تشریح بکنه. و دومش من مختصرا برای برادران همین شاگردان شما یک خواهش دارم که سبحان الله ما بعضی وقتا علما را بسیار به چیز سبک بر مردم معرفی میکنیم. اگر متوجه کلام ما بشید بسیار یعنی گستاخانه در مقابل مثلا استاد ابو عبیدالله متوکل بسیار تند پیش میریم، نه گرچه اون خطا کرده اشتباه کرده و ما باید بر مردم این موضوع را تشریح بکنیم و اعتقاد به او یا مثلا بر مردم غلط معرفی نکنیم. نه اگر متوجه منظور ما شده باشین همین منظور ما است، چون اونا خدمت کردن بر ما. او وقتا که اینا توحید بیان میکردن شما بهتر دیدین، در او وقتا کسی توحید در افغانستان نمیشناخت و اینا مبارزه کردن، چه حالتی را سفری کردن، زندان رفتن، شکنجه ها را دیدن به خاطر همین توحید، به خاطر ما که برای ما توحید رسون.
الله سبحانه و تعالی اجر و پاداش نصیبشان بگردانه. اگر خطا کردن الله سبحانه و تعالی ببخشینشانه. موفق باشیم برادر بزرگوار، موفق باشیم. جزاک الله خیرا، بارک الله فیک. السلام علیکم. شیخ بزرگوار اگر چیزی در این ارتباط گرش قبلا ما عرض کردم. بله شیخ ابو عمر حفظك الله، در اینجا مسئله همین است که برادر میگن علما رو یعنی گستاخانه معامله نکنیم. این خوب است، لیکن باز این چنین غلو هم نکنیم. ما نباید جانب اول رو بگوییم و جانب دوم رو ترک بکنیم. علما رو در حقشون نباید غلو هم بکنیم، از حد بگذریم و مثل یهود باشیم و بعد از این اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله شویم که عالم گفت، استاد من شیخ گفت، شیخ 100 سال خدمت کرده است، شیخ وقتی که توحید را میگفت هیچ کس نمیدانست، پس شیخ امروز شرک را فتوا دهد هم خاموش باش، اگر صحبت کردی تو بی ادب هستی. این غلو است، این گرفتن یک عالم به سر خود رب است که یهودها به همین خاطر مشرک شدن. سوره توبه 31 و عدی ابن حاتم الطائی را پیامبر چه گفت؟ شما مشرک بودید، عدی چرا علمای خود را عبادت میکردید؟ عدی ابن حاتم الطائی گفت که ما اونها را عبادت نمیکردیم. پیامبر گفتن که وقتی که همین علمای شما به شما یک چیزی رو حلال میگفت مخالف حکم الله یا حرام میگفت حلال الله را شما اطاعت میکردید؟ عدی گفت بله، تلک عبادتهم، انمین است عبادت کردن اونها. از همین جهت جانب ببینید در افغانستان، در تاجیکستان، در ایران جانب احترام علما زیاد ذکر شده، زیاد غلو حتی در حق علما هم شده، اما کمبودی که یک جانب دیگر هست، غلو نکردن در حق علما رو ما کم میبینیم. علما نباید خفه شوند، طالب علم نباید خفه شوند، زیرا که مردم ما عالم را به نوع احترام میکنند و بعد از احترام کردن اگر یک عالم کمی خطا کند هم به سر اون یعنی اعتقاد دارند و او را حق میدانند. اما باید بدانیم که البته چخیلی که برادر گفت، یک انسان اگر خطاگی جزئیه بکند، خطاگی لفظیه بکند یا که یک در مسائل احکام باشد، صخروی در حق او نکنیم، یک عالم را به احترامی هم نکنیم. اگر عالم خطاگی زیاد کرده باشد هم رد او در اساس نه آداب و عاطفی، در اساس قرآن و سنت باشد. من چرا قرآن و سنت گفته شدم؟ باید همه اعمال ما با قرآن و سنت باشد. رد زدن به ابو عبیدالله متوکل هم در اساس قرآن و سنت و احترام ابو عبیدالله متوکل هم در اساس قرآن و سنت. انا همین است که مسئله ما همش ان شاء الله حل میشه. بارک الله فیکم و جزاک الله خیرا شیخ بزرگوار. باشه استادان عزیز. عمر مجاهد برادر بزرگوار، امین نظم اگر مراد کنین از شما خرسند میشم. سعی کنین، چندین ساعت اینجا ما ششتیم و دوستا ابو محمد برادر انتظار است، دیگه دوستان تشریف آوردن. اگر شما سوالای دینی بکنین، عقیدتی بکنین، ما شیخ متوکل از شما کده بیشتر میشناسم، خوب ارتباط دارم، خوب میشناسم، نام مرا بگیرین، خوب مرا میشناسه بیشتر شما، دیگه انشاءالله باز میتونیم با ما در هم کلام شاین مشکلی نیست انشاءالله در بابت مثلا شما اگر صحبت کردین ما را قناعت دادین، نه که متاسفانه اگر من بلند شوم شما را مثلا بر مردم غلط معرفی کنم این انصاف نیست. مثلا یک آدمی که عامی باشه، اگر عالم باشه، هر کس میتونه چی بکنه، نه در بین کلامشون فکر بکنه، ولی او عالم هم نیسته، علم هم نداره، ولی طوری برخورد میکنه که متاسفانه ما طرفداریم. بله در حقیقت این برخوردی که آدم‌های عامی در حق علما میکنن در حق ابو عبیدالله هست یا کسی نباشد، البته ما راضی نیستیم و ما چندین بار دعوت کردیم که ابو عبیدالله خطاگی کردهشون رو فهمید، اما نه اون صحبت‌های بیجایی که در حقشون میشه. ما در جوابی که به ابو عبیدالله شیخ ابو عبیدالله کردیم در حقشون دعا کردیم و ما همیشه دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی از این سجن طاغوت‌ها نجاتشون بدهد و همه ما سرجم در بالای توحید باشیم و ما امیدواریم که ابو عبیدالله نسبتا نه، من امیدوارم و یقین دارم که ابو عبیدالله از این مرجعایی که امروز دارن کنفرانس و غیره علمشون هست و یک انسانی هستن که خودشون از اینا بری هست. شیخ از اینا بری هست، از اینا بری هست، از اینا صراحتاً بری هستونه. بله ان شاء الله امیدواریم که آخر الامر جمع بشویم. اما برادر گفتن در نزد شما میام قانع میشم، در نزد اونها میشم قانع میشم. این منافق است؟ این منافق است، این عاطفی است. ما تاجیک‌ها، ما ببینید تاجیک یا فارس یک صفتی بدی داریم، عاطفه ما زیاد است
روی کسی رو چهره کسی رو دیدیم به اون نه گفته نمیتونیم آرام قبولش میکنیم. نه، این دین است. اگر حجت کسی قوی باشد میگیرید، اما نوع احترامی در مقابل کسی دیگری نمیکنید و این اعتقادی البته شما که ثابت میدارید. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. الله یجزا شما رو با عزت داشته باشه عمر مجاهد برادر. ابو محمد برادر بزرگوار بسیار باشین که شما خیلی انتظار ماندید، مهربانی کنین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدوار هستم شما بزرگوارا و برادران اهل توحید همگی خوب باشند. شیخ من بعضی سوالات از کامنت ها گرفتم، امی سوالات میخوام امیجا بخوانم. برادرها چند بار نوشتن، مهربانی اگر اجازه شما باشه. مهربان بفرمایید. سوالات چون یک کم طولانی است که ما میخوانم، شما پیش خود نوت بگیرین. خواهش مهربانی. یک برادر پرسیده شما میگویید اسم مشرک قبل از اقامه حجت برای شخصی که عمل شرک انجام میدهد گذاشته میشود، دلیل شما برای این کار چیست؟ بعد گفته مرجعه ها میگویند که شما وقت اسم مشرک را بالای شخص گذاشتید، او را نه مسلمان میگوید و نه کافر، پس با او چه قسم معامله میکنید؟ معامله مسلمان یا کافر؟ و در اخیر هم گفته که مربوط از این سوال میشه و اگر شما او را کافر میگویید پس چرا به این حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم که میفرماید من بدل دینه فاقتلوه عمل نمی کنید؟ این یک سوال است شیخ. جزاک الله خیرا. ان شاء الله شیخ سوال را متوجه شده باشه. بله شیخ، بارک الله. مهربانی کنید. اولا من ان شاء الله کوشش میکنم که کتاب رو در این مسئله به معذر بکشم تا که برادرانم مشاهده بکنن که ما از کجا این سخن رو میگیم. یک چند کتاب است لیکن مختصرا بعضی از اونها رو شیخ نمودار شد. بله بله. بارک الله فیکم. بله ما میگیم که کسی که جاهل است و یک کمی بزرگ کنین شیخ، یک کمی بزرگش کنین. تمام. ماشاءالله خوب شد، بهتر شد. کسی که جاهل است و جهلش جهل معتبر است، یعنی کسی که جاهل است و امکان رفع جهلش رو ندارد، با مانند اینکه در کوه نپال و یک جای دیگر است، این با وجود جهلی داشته اش که نیت خوب دارد، میخواد که بفهمد اما علاج فهمیدن نه شرک اکبر و کفر اکبر را انجام میدهد، ما میگیم که این مشرک است. اسم شرک به این واقع است، زیرا که شرک را انجام داد و اما در روز آخرت چی میشود؟ امتحان میشود. ما این سخن را از کجا بگرفتیم؟ یعنی اسم و تکفیر اسم تکفیر عذاب را ما این سخن را از فعل صحابه گرفتیم، از عقیده من را از صحابه گرفتیم. اولا فعل علی رضی الله عنه، کسانی که به علی سجده کردند، حضرت علی به اونها جهل و عذر ندانسته، به اونها یک بار گفتن اینها مشرک هستند، کافر هستند و اما به اونها عقوبت را روا ندیدند، اونها را عقوب ببین عذاب ندادند و به اونها اول استتابه 3 روز وقت دادند و بعد از این اونها را به آتش انداختند. و این چنین کسانی که پیروی مسیلمه کذاب شده بودند به اونها اول رسانیدند که توبه کنید و بیایید. توبه که نکردند، البته قسما کسانی بودند که برآمدند و توبه کردند، اما کسانی که توبه نکردند بعد از اسم مشرک را دادن، بعد از این چی کردند؟ البته اونها را به عقوبت یعنی به قتل وارد کردند، زیرا که عقوبت دو نوع است. عقوبت به دو قسم تقسیم میشود، عقوبت دنیوی و عقوبت اخروی. بارک الله فیکم. اما تکفیر اسم در این دنیا کافر است و در آخرت امتحان میشود. بالاخره ما این سخن را از کجا گرفتیم؟ باز از علما، بعد از صحابگان بیاد از علما ذکر بکنیم. اولا از علما گفتیم، از آن شیخ الاسلام ابن تیمیه رو که در همون پخش مستقیمی که مرجعه داشتن میگفتن که ما مقلدین ابن تیمیه هستیم، مقلدین محمد ابن عبدالوهاب هستیم. بیاد ابن تیمیه رحمه الله رو ببینیم که در کتاب مجموع الفتاوی مجله 20 اینجا مجله 20 صفحه 37 چی گفته؟ میگه وقد فرق الله بين ما قبل الرسالة وما بعدها في أسماء وأحكام وجمع بينهما في أسماء وأحكام. البته باب تکفیر رو اسماء و احکام میگن، لیکن شاید این مرجع نفهمند اسماء و احکام چی گفتن. یعنی ابن تیمیه میگن که الله پیش فرق گذاشته است پیش از رسالت و بعد از رسالت رو در باب اسماء و احکام،
یعنی در باب تکفیر اسم و در باب تکفیر حکم و در بعض حالت ها جمع کرده است بین اسم و حکم. یعنی ببینید معنای سخن شیخ الاسلام تیمیه این است که پیش از رسالت اسم هست، یعنی پیش از حجت رسیدن اسم هست، اما بعد از حجت رسیدن هم اسم است و هم حکم است. این معنای سخن شیخ است. باز برای آشکارتر شدن سخن شیخ الاسلام رو از جای دیگر بیان میکنیم. مجله 20 صفحه 37 با دوامش میگه و معرفت حدود الاسماء واجبه لا سیما حدود ما انزل الله علی رسوله، یعنی شناختن حدودهای اسماء واجب است. هر یک نامی که در قرآن آمده است واجب است که ما باید بفهمیم که چه حدود دارد. بخصوص میگه حدودهایی که الله نازل کرده و در دوامش میگه که اسم الشرک، خوب دقت بدید، خوب دقت بدید، اسم الشرک يثبت أنا نميجو يثبت قبل الرسالة. يعني اسم الشرك چی است؟ مشرک. از شرک ما چی اسم میگیریم؟ مشرک. اسم الزنا، از زنا ما چی اسم میگیریم؟ یعنی زناکار، زانی. اسم الشرک یعنی مشرک. يثبت ثابت میشود قبل الرسالة، پیش از رسیدن رسالت، یعنی پیش از حجت. اسم شرک ثابت می شود پیش از حجت، پیش از رسالت، پیش از رسیدن دین، پیش از فهمیدنش. حالا نفهمید، حجت رسالت هیچ چیزی نرسید، اسم شرک به بالای یک کسی که شرک را میکنه ثابت است. فانه یشرک بربه و یعدل به، زیرا که این انسان شرک را به الله، به ربش دارد انجام میدهد و از الله روی گردانیده و به الله شریک قرار داده. و یجعل معه آلهة اخرى، و با همراهی الله یک آلهه دیگری را قرار داده است. و یجعل له اندادا قبل الرسول، و پیش از به او حجت رسیدن، پیش از رسول رسیدن، پیش از دین و رسالت رسیدن، او به الله شریک قرار داد، شرک آورد. از همین جهت اسم شرک به بالای این ثابت است، فقط اسم. اما معذب علیه چی میگه در کتاب مجموعه الفتاوی؟ یعنی کدام وقت ما عقوبت میکنیم، عذاب میدیم، یعنی که تکفیر معذب رو ببینید. مجله دوم صفحه مجموعه الفتاوی، مجله دوم صفحه 78 میگه که والكفر المعذب عليه لا يكون الا بعد بلوغ الرساله. اما کفری که معذب علیه هست، یعنی کفر و شرکی که بعد از این کفر و شرک به بالای او عذاب داده می شود، خونش را حلال گفته یا که مالش را حلال گفته می شود، یا که این را جهنمی گفته می شود که این تمام خالدا مخلدا فی النار گفته می شود، این بعد از بلوغ رسالت است. ما باید در آموزش سخنهای علما باید خیلی که در آموزش قرآن و سنت قاعده و قانون داریم، در آموزش سخنهای علما قانون داریم. سخنهایی که علما گفتن در یک جا گفته را در دیگر جا گفته را همه را جمع بکنیم و نتیجهش رو براریم و به اصول مذهبی این شکل بنگریم. اما مرجعه ها یک سخنی که به مذهبشون رسمیت میگیرند و دیگرش رو ترک میکنند. حالا که شیخ الاسلام یکی از علمای هستند که مؤلفای بین‌المللی زیاد تالیف‌های زیاد کردند، هزارها تالیف کردند و در جمله سخنهای تالیف اونها ما اولی مذهب شیخ را، آخری مذهب شیخ را بنگریم. شیخ الاسلام ابن تیمیه تکفیر اسم را ثابت کرده، اما تکفیر معذب علیه را گفته که بعد از بلوغ رسالت است. این تکفیر معذب علیه را میتونه تکفیر چی بگوید؟ عقوبت بگوید. در اینجا شیخ نقل هم میکند و یفهم من کلامی وجود کفر آخر كما صرح في النقل السابق فالكفر والشرك منه المتعلق بالاسم ولهوق التكفير منه وكفر التعذيب ومنه تكفير القتال والقتل. یعنی از سخن شیخ فهمیده میشد که دو تکفیر است، تکفیر الاسم و تکفیر المعذب و تکفیر التعذیب، و به همین کافی نیست. ما دیگر از سخنهای شیخ رو میاریم اینجا. بارک الله فیکم. کمی در بالا شیخ میگوید در کتاب مجموع الفتاوی مجله 7 164 الاسم الواحد ينفى ويثبت بحسب الأحكام المتعلقة به فلا يجب إذا ثبت أو نفى في حكم أن يكون كذلك في سائر الأحكام. یک اسم تنها در بعض حالات ثابت می شود و در بعض حالات انکار کرده می شود به سبب حکم هایی که متعلق به او است. یعنی در بعض حالات اسم داده می شود، حکم داده نمی شود. در بعض حالات هم اسم هم حکم داده می شود.
و واجب نیست که میگه زمانی که یکیش ثابت شد دیگرش حتما نابود شود و یکیش ثابت شد دیگرش حتما باید به وجود بیاد. یعنی وقتی که ما تکفیری اسم رو میاریم این ضرور نه که تکفیری واجب بگیم عقوبت رو هم حتما ثابت بکنیم، نه، به تکفیر عقوبت حجت ضرور است. و در قاعده عظیمه مجله بگیم صفحه 74 تا 152 میگه که ببینید قال ابن تیمیه هذه الامور لا يشك من عرف الاسلام انها من الشرك. امورهای شرکی رو ذکر میکنه پیش از این، یعنی کسی که شرک اکبر و کفر اکبر رو انجام میدهد میگه که این امرها این عملها هیچ شک نیست که یک کسی که اسلام رو میداند هیچ شک ندارد که این از شرک است. و ان اصحابها ان كانوا معذورين بالجهل وان الحجه لم تقم عليهم كما يعذر من لم يبعث اليه رسول كما قال تعالى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا والا كانوا مستحقين من عقوبه الدنيا ما يستحق امثال من المشركين والذين يؤمنون بالرسول. یعنی ببینید در اینجا میگه که اگر صاحبان همین شرک، صاحبان همین کفری که کفر و شرک را انجام دادند اگر معذور به جهل باشند و حجت به اینها نرسیده باشد، اینها معذور در چی هستند؟ در عذاب هستند. و آیت را میارد که و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. اگر اینها جاهل نمی بودند میگوید و الا كانوا مستحقین من عقوبت الدنیا. اگر اینها جاهل نمی بودند اینها ضرور بود که مستحق عقوبت این دنیا هم شوند. اما مستحق عقوبت نیست کسی که جاهل است، مستحق عقوبت نیست کسی که جاهل است، فقط اسم رو میگه. ما يستحق امثال من المشركين والذين من فيسلم اسلاما ما يتوب من الا هذا الشرك يعني فانه يتوب الى الله ويجدد اسلامه. در دومش میگه اذا تبين له حقيقه ما جاء به الرسول وتبين له انه مشرك. ببینید چگونه میگه اگر همین آدمی جاهلی که جهلش فقط عذر است در مسئله عقوبت این دنیا مشرک است، اگر به او آشکار شود که این خلاف رسول الله هست، آشکار شود که انه مشرک، ببینید حکم کرده شدن که این مشرک است، جاهل است اما مشرک است، پس توبه کند به سوی الله و یجدد اسلامه و اسلامش را تجدید بکند، نو بکند، فیسلم اسلاما یتوب فیه من هذا الشرک و اسلام آرد، اسلامی را که از این شرک توبه بکند. ببینید شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله چگونه آشکار و واضح گفته ایستادن که جهلشون در عقوبت چی است؟ عذر است، اما اسم اینها مشرک است و اینها باید این جاهل هایی که جهلشون در عقوبت عذر است باید توبه کنند و اسلام نو بیاورند و اینها مشرکند. بارک الله فیکم. انا این است سخن های بارک الله فیکم شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله تعالی. جزاک الله خیرا. در جاهای دیگر بسیار آمده است که مثلا در کتاب مجموعه الفتاوا ذکر میکنن که کسی که غیر الله را عبادت بکند و جاهل باشد این اسم رو میگیرد. انا از همین جا ما جدا کردیم که مشرک هست که جاهل است، اصلا به او قرآن و سنت نرسیده و خود را مسلمان میداند اما شرک را انجام میدهد و منتسب به اسلام خود را میداند، اسم شرک را میگیرد، اما اگر به او حجت رسد پس اسم شرک و عقوبت رو میگیرد. این بود قسم اولی جوابی برادر عزیز من بارک الله فیکم. اما کیف نعامل معهم، ما چگونه با آنها معامله میکنیم؟ ما در سخن شیخ بارک الله فیکم از کتاب محسن العباد بیان کردیم که ما با آنها معامله میکنیم معامله اهل فتره. اهل فتره یعنی چگونه معامله؟ کسانی که بارک الله فیکم معامله میکنیم که اینها کافر هستند، کافر، اما خون مالشان حرام است، اینها رو ما از پیش خود قتل کرده نمیتوانیم، خون مالشان حرام است. این رو کی گفته؟ این رو شیخ محسن العباد گفته. حالا من شیخ کتاب در صفحه می نماید؟ بله صفحه از کتاب هست. بله اینجا الان من ذکر میکنم جمله من الحدیث. ببینید شیخ رو میگه تشبیه العلماء. انا اینجا میگه شیخ و هذا حکم من قامت علیه الحجه. در بالا حکم کسایی رو ذکر کرد شیخ عبدالمحسن عباد محدث عصر که همه طالب علمان مدینه این رو قبول میکنند و در دستش نشستند. میگوید که این انسانی که حجت به او رسید خالدا مخلدا فی النار است. اما من لم تقم علیه و عاش فی بلاد لا یعرف الاسلام، اما کسی که به او حجت نرسیده و در یک بلاد زندگی نموده که
اسلام در اونجا شناخته نمیشود و غلو و صالحین وجود دارد، استغاثه غیر الله وجود دارد و این هم به همونها آمیخته شده، به اونها تقلید کرده، از جهلش گمراه شده. شرک و عبادت غیر الله فهذا ظاهره، یعنی شرک عبادت غیر الله و غیر الله انجام داده. حکم این چی است؟ اینو ببینید. فهذا ظاهره الكفر، ظاهرش کفر است. ما ظاهرش رو دیدیم، ما باطن او رو دیده نمیتونیم. اگر جهلش حقیقی باشد به باطنش دلالت میکند. بعد از وفات رسول الله در باطن کسی مصیبت کرده نمیتونیم. رسول الله باطن کس رو میتونستن که حق است یا باطل است بگن. ما فقط به ظاهر می‌نگریم. بعد از وفات رسول الله چه خیلی که عمر ابن خطاب گفتن و این به اجماع صحابگان است. ظاهر این انسانی که کفر اکبر و شرک اکبر رو از سبب جهل کرد کفر است. چگونه معامله میکنیم؟ جواب به سؤال مرجعه ها و یعامل فی الدنیا معامله من قامت علیه الحجه. ما به این معامله میکنیم در این دنیا گویا که به این حجت رسیده. یعنی فلا یصلی وراءه، از عقب این نماز نمیخونیم، ولا یصلی علیه اذا مات، به این نماز جنازه نمیخونیم اگر بمیرد، ولا یدعى له، به این دعای رحمت رحمه الله نمیگیم، ولا یحج عنه، از نام این حج نمیکنیم. حکمش چیست؟ و امره فی الاخره، در این دنیا انا میخوام معامله میکنیم، اما در آخرت فی الاخره الی الله، امرش در آخرت به الله سپریده میشود. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من جنس اهل فترات، این از اهل فتره است. این در حقیقت حق را میخواست اما نرسید، جاهل که بود. در روز قیامت به این که حجت نرسید الله این را یک و یک باره به جهنم نمی اندازد، بلکه چی است؟ یمتحنون یوم القیامه، در روز قیامت امتحان می شود. یک شانس دیگری، یک امتیاز دیگری داده می شود. مثل دیگر مشرکا یک و یک باره به جهنم انداخته نمی شود، بلکه امتحان کرده می شود. اگر از امتحان گذرد الی الجنه، اگر از امتحان نگذرد الی النار. دلیل چی است؟ و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا، ما هیچ کسی را عذاب نمیدیم تا اینکه به او حجت نرسد. این قسم دوم بود. قسم سوم سوالی برادر که اونها گفتند این است که اگر کافر باشد چرا ما به حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، اگر ما کسی را کافر و مشرک بگوییم، چرا ما به حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم عمل نمیکنیم؟ رسول الله چی گفتند؟ رسول الله در حدیث گفتند که من بدل دینه فقتلوه، هر کسی که دینش را تبدیل بکند، یعنی عوض بکند، دینش را عوض بکند به دیگر دین بگذارد، بکشید. پس شما اگر مشرک را مشرک بگویید چرا نمیکشید؟ به گفته رسول الله عمل نمیکنید. ما به شما مختصرا جواب میدیم که منهج ما منهج اشباعی، منهج هوایی، منهج نفسی، منهج خودپرستی نیست. منهج ما همون منهجی که قرآن و سنت به فهم سلف صالح است، به فهم صحابگان و سلف صالح و علمای متقدمین که موافق سلف هستند میفهمیم. ما میگوییم که کسی که دینش را دیگر کند هم کافر است، مشرک است، کشته می شود اگر دینش را آشکاری وضع بکند. اگر در دولت اسلام باشد کشتن او به دوش امیر است، هر کسی از پیش خود نمیتواند. اگر بکشد هم البته او را جزا داده می شود یا نمی شود، این در دست حاکم است. در این مسئله علما اختلاف کردند. در درون دولت اگر دولت اسلامی باشد، یک کسی که شرک اکبر را انجام داد، کفر اکبر را انجام داد، حکم کردن این که این مشرک است، این کافر است، همه باید بگوید که این مشرک است، کافر است. اما تکفیر عقوبت، حلال کردن خون او، قتل او، این در دست حاکم مسلمان است. میبرند به استتابه توبه دعوت میکنند و بعد از اینکه توبه نکرد قتل میکنند. و همین منهج پیامبر را ما باید به سخن صحابگان فهمیم. چخیلی که مسیلمه دین جدید ساخت، همه به دین او گذشتن، یک بار قتل نکردن، صحابگان اول حجت رسوندن. مشرکین در زمان علی رضی الله عنه علی را سجده کردند و تو رب ما هستی گفتند، اما علی یک بار اونها را نگرفتند و قتل نکردند، بلکه به اونها استتابه فرصت دادند. پس ما باید حجت را به حجت دیگر در یک جا جمع بکنیم. این بار دیگر دلالت میکند که اینها منهج مرجئه دارند. مرجئه هستند که یک حدیث را میگیرند، دیگر حدیث را نمیگیرند. در این موضوع ما باید حدیث را بگیریم، فعل صحابه را بگیریم و وسع نظر بکنیم. از همین جهت میگویم که ما کسی را مشرک بگوییم معناش این نیست که یک بار ما او را خون مالش را بگیم حلال میکنیم، بلکه باید حجت رسونیده و غیره. و معنای سخن پیامبر صلی الله علیه و آله هم از فعل صحابه فهمیده میشود. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا شیخ بزرگوار، الله شما را اجر عظیم عطا بکنه. با عرض معذرت علی توحید برادر محترم ابو طلحه که بسیار سوال خیلی مهم بود که برادر ما کردن، بعضی شبهاتی که بعضی دوستا داشتن که مو شبهاتش رفع شوند.
بر صورت ابو محمد برادر محترم علی توحیدی را اجازه بدیم برادر ما صحبت بکنه. علی توحید برادر بزرگوار خوش آمدید. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید. سلامت باشید. سلام به شما و جمله بینندگان این برنامه بسیار وزین و بسیار واقعا که بیدار کننده و بسیار متو دلچسب و بسیار واقعا عالی است. الحمدلله ما می‌آموزیم همیشه بیاین ان شاء الله همیشه سرحال باشین، همیشه سرفراز باشین، کامیاب باشین. برادر ما ابو محمد المدنی الحمدلله بسیار ماشاءالله بسیار زحمت میکشن، بسیار تقدیم میکشن. الله متعال به شما اجر دارای نصیب بگردانه. جزاکم الله خیرا. الله متعال به شما صبر استقامت پایداری نصیب بگردانه. هر برادر دعوتگر ما که میان اینجا زحمت میکشن، وقت خود را در خدمت ما میگذارن و باید ما بیاموزیم، ما و شما دیگه یار دعای خیر کنیم، دعای سعادت دارین کنیم برای ازیا. اگه یه چیز از اسمانه مشقه خود دعای خیر کنیم برای ازیا که همیشه ثابت قدم باشن، همیشه در دعوتگری خود تو با استقامت با تو پایداری بیان. همیشه ما با یا ضرورت داریم، امت محمد صلی الله علیه و سلم با یا ضرورت داریم. امروز در خارج هستیم، امروز در داخل هستیم، در جایی که هستیم این عذر بجر امروز بسیار به اوج خود رسیده. ما چند سوال برادرای عزیز ما استاد داشتم از استاد برادر عزیز ما ابو محمد المدنی که بعضی برادرایی که در خارج در مثلا کانادا، امریکا، اروپا وقتی که اینا با اسلام عزیز مشرف میشن یا باور کنه که تماما گذشته اعمال گذشته خود ترک میکنن و مطلق در اسلام داخل میشن و یا در قدم اول کاری که میکنن زبان عربی را بسیار با شوق و ذوق یاد میگیرن و در قدم دوم یا امی قرآن حفظ میکنن و احادیث محمد صلی الله علیه و سلم حفظ میکنن و امی زندگانی صحابه را میخوانند با شوق و ذوق، اما هیچ عذری ندارن یا میگه ما اطعنا سمعنا و اطعنا، ما شنیدیم و خود اطاعت میکنیم. اما چرا این ما مسلمان زاده ها عذر میارن؟ این 14 سال اسلام بر ازیا رسیده یا چرا عذر میارن؟ من همین سوال از برادر ما داشتم ان شاء الله تعالی. یک سوال. دوم سوالی که دمی اواخر خصوصا در 20 سال است میشه که در افغانستان رهبر پرستی بسیار به اوج خود رسیده، یعنی از بین تنظیمای اسلامی یا راستیش یا چپیش به اوج خودی رسیده. این رهبر پرستی سالانه ای را تجلیل میگیرند، بسیار مصارف گزاف، بسیار پول به مصرف میرسانند. این از قبر از یا گنبدها ساختند، حتی یا بت ساختند و این را میخوام از نظر اسلام دیگه این را شما تشریح بدین. و سوم سوال ما این است که در افغانستان یک تعداد بر اسمای عزت الله، مثلا روح الله، دیگه روح الله و شیر الله و قدرت الله و دیگه عبدالعلی و غلام علی و غلام رسول و عبدالرسول و اینمی چیزا زیاد است. این چیزا را می از برادر عزیزم ابو محمد المدنی حفظه اگر ان شاء الله تعالی توضیح بدن که آیا یا چه حکمی از نظر شریعت داره اسما. نمی سوال اولتون کیوت؟ سوال اولتون؟ سوال ما می است که همین کسانی که بله من نوشتم. بله نوشتین شما صحیح برادر ما ان شاء الله گرفتن. بازم جزاکم الله خیرا از این توضیحات بسیار مفصل شما. الله بزرگ شما را اجر دارای نصیب بگردانه و مو بالاترین درجه جنت به شما نصیب بگردانه ان شاء الله. همین دعای ماست. ما منتظر هستیم ان شاء الله و این سوالا را دیگه از اینکه وقتم بسیار زیاد شده به دیگه برادرام نوبت برسه دیگه. بازم جزاکم الله خیر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما هستیم ان شاء الله گوش میکنیم. جزاک الله خیر علی توحید برادران. شیخ صاحب مهربانی کنید. بله شیخ عزیز ابو عمر بارک الله فیک. برادر عزیز علی توحیدی بله سوال های دادن که همش مربوط به توحید است. عادتا همه سوال مربوط به توحید است، کسی که توحید رو میداند. اما مثال خوبی رو آوردند از مثال آوردن مسلمان شدنی، اسلام آوردنی کسانی که در کانادا و امریکا هستند، اونهایی که در به نهایت مسافه دور از اسلام هستند، از سرزمین های اسلام هستند، حالا که زمینشون زمین کفار اصلی است. با وجود همین وقتی که اونها اسلام را قبول میکنند، اسلام را از همه جانب میآموزند و از مسلمان های ما خوبتر هستند. اما چرا مسلمان هایی که در منطقه هستند که هزارها سال بگیم 1000 و چند صد سال هست که اینجا حکم فرما اسلام هست،
اما جهل را عذر میگویند و به تمام بدعت خرافات رفتند. به سؤال شما جواب بار دیگر این است که این دلالت میکند که جهل در شرک اکبر و کفر اکبر عذر نیست. این دلالت به باطل بودن مذهب انا همین مرجعه ها میکند. مرجعه ها را ما میگوییم که شما مقصدی که دارید در این باب جهل و عذر گفتن انمین مسلمان ها را گمراه کردن است، به مسلمان ها راهی کفر و شرک را باز کردن است. اونها میگن نه، مقصد ما دفاع کردن مسلمان های نو به اسلام در آمده. حالا که ما دیدیم مسلمان هایی که نو به اسلام می‌دارند از مسلمان هایی که در منطقه مسلمان نشین می‌ایستند با اهمیت ترند، با همت ترند و با علم ترند و اونها خبر دارند از اسلام حقیقی، از امریکا باشند یا از کانادا یا از اروپا یا که از روسیه باشند. وقتی که اونها اسلام قبول میکنند میدونند که اسلام چگونه باید قبول بکنی، لا اله الا الله بگویی. و اونها مثل که ابو جهل میدونست که باید همه اله ها رو ترک بکنی، این مسلمان شدن میدوند که باید همه اله ها رو ترک بکنی. من یگان مسلمان نو شده رو ندیدم که بارک الله فیکم صوفی غلات شده باشد. یگان مسلمان نو شده رو ندیدم که اگر رافضه ها دعوت کرده باشند هم در رافضه باقی مونده باشد، از رافضه بیرون میشن، چرا که اونها کفت و کوف دارند. اما شما هستید علمای مرجعه، شما هستید که مردم را گمراه میکنید و به اینها شب روز میخوانید که جهل برای تو عذر است، کیف بکن، لذت ببر، از زندگی بگرد. من یک کسی هستم که به من جهل عذر نیست. مثل یهود عقیده دارند که یا مثل نصرانی ها که فقط همین عالمش بابایش معذور نیست، دیگه همه معذور است. انا همین جهل این از چرا؟ جوابش این که از سبب علماء سوء، از سبب خطا فهمیدن اسلام، از سبب پیش راه علما را گرفتن و از سبب گوش کردن و پهن شدن سخنهای علمای مرجعه. بله همین است که علمای مرجعه را علما همیشه تنقید میکردن که اینها اسلام رو مسلمان ها رو نابود میکنن و عاقبتش هم همچنین شد. بارک الله فیکم. مختصرا مثال دوم ایشون هم بود که رهبر پرستی که امروز در منطقه مسلمان نشین به وجود آمده این چی است؟ این طاغوت پرستی است، این نبودن توحید است و باز سببش همین علماء سوء است. علمایی که در بری طاغوت ها میشینند، علمایی که در بری این طاغوت ها فتوا میدهند. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله گفتند یگان طاغوتی رو ندیدم که در برش یک صوفیه، یک غلات، یک طاغوت پرستی نباشد. اینها فتوا میدهند. به سبب فتوای اونها این راهبران فکر میکنند که عمر زمان است و چیزی خواهند انجام میدهند. اگر این علما همه یک جا میشدند، حق را میگفتند و پنهان نمیکردند و وظیفه‌ای که الله رب العزة والجلال به دوش اونها گذاشته است که این کتمان نکردن حق است و بیان حق است، اگر انجام میدادند امروز راهبری یک ظالم بگیم، یک کافر، یک مشرک، یک طاغوت در برای سلی امت نمیموند. انمین علما هستند و انمین طاغوت پرستا هستند که طاغوت را به سر مردم امت اسلام ساختند. و البته این عمل کفر است، این عمل کفر است. روزی راهبر ساختن، کدام راهبر؟ راهبری که طاغوت است. این روز را احترام گذاشتن کفر است. روز یک کافر را چگونه احترام میگذارد؟ یک روزی که روز یک طاغوت است، روزی حکم کننده به حکم غیر الله است، روزی جنگیدن به حکم الله و رسول است، این را بزرگ شماریدن این کفر است. خیلی که شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در کتاب مجموعه الفتاوا آشکار و واضح ذکر میکنه. احترام کردنی قانون های غیر الله، دوست داشتن همین حکم ها، طرفداری کردن اونها، فایده رساندن به اونها، جانبداری کردن اونها، این کفر صریح است. الله المستعان. یعنی هر سال که از اونها تیر میشه اونا میگن یک سال از این رهبر تیر شد تجلیل میکنن، یعنی باز میخیزن به خاطر احترام از گل ها را در قبرش میبرن. اعوذ بالله. یعنی احترام کردن همون حاکمی که به حکم غیر الله حکم میکرد، همون را دوست میداشتن، عادل مینامیدن، او را بهترین میدونستند، پس حکم او از حکم الله بهتر است. البته مردم رو مثل اتاتورک و امثال از او، یعنی مثل اتاتورک، مثل از اونها، اعوذ بالله، این بین یعنی کفر است. البته آدم هایی که در این عموم، ما میگیم در اینجا کفر عموم میکنیم، اما آدم هایی که در اینجا هستند در تکفیر عین البته فرق دارن، زیرا که مثلا مسئله خفی شدنش در بعض غلطا ممکن است، لیکن این مسئله خودش بزرگ، یک خطر بزرگی برای مسلمان ها دارد که باید ترک بکنند. بارک الله فیکم. اما سومین سوالی که برادر علی توضیح دادن، نام هایی که مخالف شرعی هست، بمانندی بگیم عبدالرسول گفتم پیامبر صلی الله علیه و سلم ببینید چگونه حمایت میکردن توحید را از همه جانب. همون نام هایی که مخالف توحید بود پیامبر صلی الله علیه و سلم
همون نام رو هم حتی تغییر میدادن. روزی از روزها یک جماعت به نزد پیامبر صلی الله علیه و آله آمدند و مسلمان شدند. روایت در روایت مسلم بود، والله اعلم حدیث ابو الحکم هست، ابو شریح به این معروف شد. پیامبر گفتند که نام تو چی است؟ گفت ابو الحکم. پیامبر گفتند نباید ابو الحکم بگی، ابو الحکم یعنی این چیست؟ پدری حکم کننده ها، صاحب حکمت. چرا گفتن تو رو ابو الحکم میگن؟ گفت وقتی که مردم اختلاف کردن به نزد من میآیند، من حکم میکنم، اونها راضی میشوند به حکم من، مرا برای همین ابو الحکم گفت. پیامبر گفتن که لا، ان الله هو الحکم و الیه الحکم. الله خودش حکم کننده است و تمام حکم از الله، از جانب الله است. تو این نام رو نباید بگیری، یعنی این دفاع توحید است. پیامبر از اینجا گفتن نام فرزند تو چی است؟ نام فرزند کلانیت. گفتن شریح. گفت تو ابو شریح هستی. پیامبر چرا نام او رو تغییر دادن؟ به خاطر اینکه توحید را حمایت کنند. روز نشود که کسی بیاید و بگوید که من میتوانم که حکم بکنم، من میتوانم که ابوالحکم باشم و میتوانم که حکم را به خودم نسبت بدم. پیامبر حتی نام گذاری کردن به ابوالحکم را انکار کردن. قسم به الله این یک مثال سبکترین برای حمایت توحید بود که نوادای از جانب نام هم کسی حکم خودش را ابوالحکم نگیرد. یعنی این است منهج پیامبر صلی الله علیه و سلم و تغییر دادن نام به خاطر اثبات کردن توحید. از همین جهت کسانی که عبدالرسول هستند، عبد دیگری هستند، عبد فلان هستند و نامشون مخالف نام است، نام شرعی است، باید نامشون رو به خاطر الله تغییر بدن. و چقدر نام‌های بود که مخالف توحید نبود، اما از اون نام‌ها یک وزنینی دیده میشد، به مانند اینکه پیامبر میدن که میگفتن نام وزنین، یا که نام بد عقرب یعنی کژدم، یا که نامی که از او بگیم سوزانی، یک چیز یعنی حاره، یعنی نام سوزانیدن. پیامبر صلی الله علیه و آله این نام وزنین است، باید نام را به یک نام زیبا و سبک تغییر بکنیم. این منهج پیامبر صلی الله علیه و آله بود. ما هم این چنین نام‌ها رو انکار میکنیم و میگیم که به نام‌های شرعی که مخالف توحید نیست بازگردید. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا. شیخ اینا گفتم عزت الله و نعمت الله و قدرت الله و مثلا غلام رسول و این نام ها رو ذکر کردن. بله، بعضی از این نام ها به مانند عزت الله، والله اعلم این یک عزت الله هست گفتن در حالتی که اگر یک بنده موحد باشد، والله اعلم شاید اون مخالفتی نداشته باشه شیخ. اما اگر یک مشرک رو نامش را عزت الله بگوید این درست نیست. بجای او اما غلام رسول درست نیست دیگه، یعنی بنده رسول. بله، غلام رسول درست نیست. عبدالعلی هم در زبان غلام سخی، غلام سخی یعنی غلام علی ما زیاد داریم. البته درست نیست، زیرا که عبدالعلی این به زبان در منطقه فارسی که یک چند بار دولت صفوی، این شرکی، این کفری، این دولت رافضی لعنت الله علیهم یک چند بار که پنج شده، عادت و تقالید اونها کم کم در بین منطقه تاجیکستان، ازبکستان و این فارسنشین افغانستان و ایران پنج شده. این یک چند مرتبه آمده و رفته. بالاخره دولت صفوی منطقه‌های بسیاری از فارس‌زبان را که به دست کنترل خود گرفته بودند، همچنین نام‌ها باقی مانده و در تاجیکستان هم همچنین نام‌ها هست و حتی در حالت خستن یا علی گویان می‌خیزند که ما میگیم البته این باقی مانده از شرکیات امر رافضای دولت صفوی است که باید این ان شاء الله اینا هلاک میشن باذن الله، ان شاء الله نابود میشن باذن الله. جزاک الله خیرا شیخ ابو محمد المدنی. برادر محترم سید مطهر مظلومی برادر مهربانی کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته به تمام برادران عزیز و شیخ سیزگه هم سلام. برادر شیخ ابو محمد مدنی، ما در کتاب ایضاح و تبیین والله اعلم یک مطلبی را در اینجا خواندم که اگر کافری سعی به یافتن حقیقت بکند و به او حجتی نرسیده باشد و در تلاش ای باشد که بخواهد که حقیقت را پیدا بکند و نیتش هم ای باشد که وقتی که حقیقت را پیدا کرد به همون طرف برود، همین را اگر اشتباه نکرده باشم یا اشتباه نخوانده باشم که چرا که بر عربی هست، همین آیا در آخرت به جنت می رود یا به دوزخ می رود؟ این یک سوال. دومین سوال در کتاب هم ذکر شده، من میخوایم یک ذره تشریح بدم از زبان مبارک شما بشنوم امیره. و دومین سوال که گرچه به برنامه ربطی ندارد و باز هم میخوایم که یک علم است دیگران هم بشنون از زبان مبارک شما، که همین حکم ختم قرآن دست جمعی و فاتحخوانی های امروزی
آیا از بدعت صوفیه هست و یا اینکه در قرآن و سنت موجود است. اقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمین. خیلی ممنون میشم، شنوا هستم. جزاک الله خیرا. الله شما را با عزت داشته باشه. شیخ مدنی مهربان. بارك الله فيكم. برادر عزیز، الإيضاح والتبيين دو کتاب است. والله عالم شیخ کدام کتابی را خوندید؟ ایضاح و تبیین کتاب عبدالمحسن العباد است و ایضاح و تبیین کتاب دیگری از مشایخ است که در این مسئله نوشته‌اند. ولد السینانی بود. والله عالم، یعنی دو کتابی است. بالعموم از هر دو کتاب هم اگر خونده باشید عباره صحیح است. بله، ما اولا مختصر جواب میدهم و بعدا کمی علما به شما طبقات جهال را برادران و خواهرانی که اینجا حضور دارند میخوام برسونم که یک مسئله بینات زیبا است. اولا کسایی که جاهل هستند به اونها حجت اصلا نرسیده اما نیت خوب دارند، قصد خوب دارند و اونها در کافتوکاو حق هستند و حتی ابن القیم الجوزی در کتاب طریق الهجرتین طبقه 17 میگه که حتی دعا میکنم که ای الله حق رو به من نشان بده، اگر نشان دادی پیروش میشم و میگم کافتوکاو میکنم. اما اگر به اینها اگر حق نرسد، حالان که بینهایت مخلص بودن، ما چی میگیم؟ در این دنیا اگر کفر و شرک اکبر رو انجام دادن مشرکن و در آخرت حکم اینها چیست؟ در آخرت بارک الله فیکم قول راجح همین است که امتحان کرده میشن. چرا قول راجح؟ زیرا که در آخرت هم درباره این انسان ها دو قول وجود دارد. علمای هستند که میگن هر کسی که مشرک مرده او جهنم میره. اما قول راجح همین است که به اینها که حجت نرسید، الله خودش که وعده داد که و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا، انا همینها به همین آیت گرفتار شده و اینها در روز قیامت امتحان میشوند. اگر در حقیقت صادق بودن در این دنیا، جاهلان صادق و مخلص بودن و حقانی اگر حق میرسید قبول میکردن، در روز قیامت از امتحان میگذرند و به جنت میرن. انا این از سخنی قول راجح. اما در این مسئله جهال ما میخوام بگم که برادران عزیزم، جاهل ها سه قسم هستند. جاهلی که متعصب به شیخش است، حق را بگوید هم قبول ندارد، این جاهل البته در این دنیا و آخرت مشرک است. ظاهر و باطن، عذر جهل عذر نیست. و دومین جاهل ها، جاهلانی که مشرک هستند، جاهلانی که شرک اکبر را انجام میدهند، متعصب به شیخ نیستند، اما از همون راه خود بله شیخ. صدایتان قطع شد شیخ مدنی. صدای من را دارین دوستا؟ اما سوم نمود جاهل ها، بله صدای شما است. خواه صدا آمد. سوم نمود جاهل ها، جاهلی که شما گفتید، جاهلی که او در کافتوکاو حق است، به او حق نرسیده، انا این جاهل در روز آخرت یعنی عذر دارد. بارک الله فیکم. سه نمود جاهل رو ان شاء الله امیدوارم که فهمیدید. شیخ هم قسم اول و دومش اگر دوباره تکرار کنین، صدای شما گم شده بود. سبحان الله، اینجا کمی اینترنت ضعیفی کرد. ببین جاهل ها سه نمود هستند. جاهل اول طبقه، این رو از کجا پیدا میکنید؟ نظر کنید به کتاب طریق الهجرتین طبقه 17 شیخ الاسلام ابن القیم الجوزی و در کتاب الطبقات الناس شیخ علی بن خضیر الخضیر که در بابه جهل بین خوب ذکر میکنه. علی بن خضیر ابن القیم الجوزی جاهلان متمکن و غیر متمکن میگه، لیکن علی بن خضیر الخضیر ابن القیم الجوزی رو سخنشون رو تفسیر میکنند و میگن که بالاخره جاهل ها سه قسم است. جاهلی که متعصب به شیخش هست و مانند جاهلایی که در افغانستان در تاجیکستان است، حجت رو برسانی هم قبول ندارد، تعصب به شیخش میکند و تو رو تکفیر میکند. اینها رو جاهل متعصب میگیم. اینها در این دنیا و آخرت کافرند، در شرک بمیرند، جهل نه در این دنیا نه در آخرت عذری نیست و این به اجماع است. دومین نمود جاهل، جاهلانی که متعصب به شیخ نیستند اما اینها جاهلانی که اعراض کردند، پروای ندارند، نمی آموزند، میگویند چی لازم است، این بحث و مناظره ها چی لازم است، این گپ کارها چی لازم است، من به کسی کار ندارم، من همون شرکم رو کرده میروم، از همون راه انتخاب کرده شرکش راضی است، به شیخ تعصب نکرده. این به دهمیش کننده اسلام واقع میشه که شیخ الاسلام ابن محمد بن الله گفتن لا يتعلم ولا يعمل به، تعلیم هم نمیگیرد، نمی آموزد و نمی آموزد. این به جهل اعراض گرفتار شده و این جهل قسم دوم هم در این دنیا و آخرت کفر است، عذری نداره، زیرا که اگر حرکت بکنه جهل نابود میشه.
در شرایط وجود دارد. امروزه بسیار جاهل ها به همین جهل گرفتار هستند. اینترنت وجود دارد اما اعراض کردن، علما وجود دارد اعراض کردن. اما جهل سوم فقط در روز آخرت عذر است. این جهلی که برادر سوال کردن این جهل است که نیت خوب دارد، صادق است، کفت و کاف میکند، حرکت میکند، اما پیدا کرده نمیتواند. عالم ندارد، قرآن ندارد، نمیفهمد، زبان عربی رو نمیداند، او در یک جای هست که اینترنت وجود ندارد. پس به این آدم در این دنیا جهل عذر نیست. در این دنیا به خون ما صدا قطع شد شیخ، صدا را نداریم ما، صدایتون قطع شد. قیام در آخرت حکم این قیام حجت است. بارک الله فیکم. الان این بود. جزاک الله خیر. اما سوال دومی برادر، ختم قرآن کردن جماعوی جایز نیست؟ این بدعت است. ختم قرآن جماعوی یعنی نقطه سوم شیخ همو حکم اهل فطره را میگیره دیگه. بله شیخ عزیز، حکم اهل فطرت میگیره که به اجماع است که ما در این دنیا خون مالش حرام میگیم و معامله کفر میکنیم، اما در روز آخرت امتحان نشود. اما ختم قرآن کردن بدعت است و در این مسئله شیخ الاسلام تیمیه کتابی بهترین رو نوشتن که اهداء الثواب للاموات و اهداء الثواب للنبی صلی الله علیه و آله للاموات. هدیه کردن ثواب به پیامبر و به مرده ها جایز است یا نیست؟ و قول راجح همین است که بعضی از هدیه ها جایز است، هدیه کردن بعضی جایز است و بعضی جایز نیست. همون هدیه‌ای که در قرآن و سنت در سنت آمده است، یعنی بخشیدن همون ثواب یا از نام مرده کردن که در قرآن و سنت آمده است، به مانند حج کردن از نام مرده، به مانند قربانی کردن از نام مرده، به مانند نظری که مرده کرده و انجام نداده وفات کرده است نظر رو به جا آوردن، اگر موحد مرده باشد این در قرآن و سنت آمده است. اما ختم قرآن کردن به مرده بخشیدن نه آمده است و این درست نیست. ما میگوییم که پدر و مادر اگر موحد باشد، جماعت یک فرزندای وقتی که ختم قرآن میکنن بخشیده یا نبخشیده به این مرده میرسد. اما ختم قرآن کردن جماعوی و نشستن و بخشیدن این همه از بدعت است که در منهج الله و رسول گذاشته و در منهجی که صحابگان رضی الله عنهم از قرآن و سنت فهمیدن وجود نداشت. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا شیخ. خب مظلومیر صاحب دیگر چیزی گفتنی دارین؟ خیلی ممنون هستم از شما، تشکر. و حقیقتا ما که چون در یک جا مسافر هستیم کتاب‌های زیادی در دسترس ندارم و آن کتاب‌هایی که شما نامش میگیرین در مثلا در گوگل یا بعضی جاها سرچ میکنم و نامش نوشته میکنم، اگر پیدا شد دانلودش میکنم و مطالعه میکنم، مثل کتاب ایضاح و تبیین جلد اول یا یک کتاب یا دو کتاب شما در بر دارم و ساعتی مطالعه میکنم و به همین مطلبی که اشاره کردین که ایمان مثلا در روز آخرت بستگی دارد که الله در نزد الله اونها صادق گفته شوند یا نشوند. امیر گفتم یک ذره توضیح بدین چون مطالعه شما الحمدلله زیادتر هست، ما نمیتونیم مراجعه به کتاب های حقیقی داشته باشیم، مجازی هست، یعنی در صفحات موبایل خود دارید. خیلی ممنون هستم از شما، واضح شد. جزاکم الله خیرا کثیر. الله به همه ما توفیق عنایت بده و موحد واقعی شویم. ساق بسیز بلده، سلامت بسیزی بلده، این آقام جور بسیز بلده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم. موفق باشید. آقای داود برادر مهربانی کنید. داود برادر محترم صدا را دارین. سلام علیکم رحمت الله. و علیکم السلام. مهربانی کنید برادر بزرگوار. بارک الله فیکم. الله برادر ابو محمد و شما برادری از ابو عمر و دیگر برادرهای اهل توحید را حفظ بکند. بارک الله فیکم. از برادری افغان اول بخش می‌طلبم که ما لهجه شما رو بلد نیستیم، شاید بعضی سخن‌های ما نافهم شود، لیکن شیخ هستن ان شاء الله بیان میکنن. اما چی خیلی اما گفتید شما که اما چی خیلی که شما اما خیلی بیان بکنید. خیر. بارک الله فیکم. من دیروز وقتی که برادرها آنلاین داشتن، مبشر مسلمی ها و دیگرها داخلی شده بودن، با اونها کمتر صحبت کرده بودیم. بارک الله فیکم. من اصلا فکر کردم که مشکلی آنها فقط در مسئله جهل عذر هست یا نیست، فقط همین مشکل داشتن، یعنی فکر کردم. لیکن بعدتر فهمیدم که آنها مشکل یعنی بیشتر دارن، چون که یکی از برادرهای موحد به عزیزی سوال کرد که یکی از گویم همنشینی من به شرک دست زده است، من او را دعوت کردم که این عملت شرک است، حتی گفت اگر خطا نکنم حجت رو آوردم، او برای من گفته است که تو وهابی هستی، با این انسان چه خیلی معامله کنم؟ یعنی عزیزی دیگه
گفت ما مقصد شخصیت و چی گفتن نمیتونیم. او گفت مقصد حجت رو بیان کردم. اون رو وهابی میگوید باید حجت عالم برساند، باید فهم حجت باشد، باید ازالت شبهه باشد. دیگه همین مسئله ای که مقصد جهمی سخناش همین دیگه مشکل بسیار داشتن. سبحان الله. این یکم چیزی که از وی بودم. و دویم چیز برادر بارک الله فیکم، آنها چندین سخنهای شیخ عثیمین بسیار آوردن. خیلی که گویا که شیخ عثیمین یکی از این انسان ها باشد که از معاصرین قائل به عذر و جهل است. یکی از سخنهای شیخ عثیمین رو در نظر دارم، در شرح کتاب توحید سخن کرده. اگر ممکن میبود کوتاه همین جایی که برای ما میوردم. بارک الله فیکم. در مسئله هفتم در کتاب توحید شیخ عثیمین میگوید که بارک الله فیکم مسئله السابع مسئله الكبیره، یعنی مسئله هفتم میگوید مسئله کبیر است. ان عبادت الله لا تحصل الا بالكفر بالطاغوت، یعنی عبادت درست نمیشود مگرم با کفر بالطاغوت. واجتنبوا الطاغوت، یعنی دلیل میبرد و میگوید که الرسول ما قال ان اعبد الله فقط، پیامبر نگفته است که فقط چه کنید الله را عبادت کنید، بلکه گفته است که واجتنبوا الطاغوت، از طاغوت دور بشوید. فمن عبد الله فاذا اذن وذهب للمسجد مبكرا واخذ مصحف وقرأ لكنه عندما يقول له اصحابه، یعنی یک کس میگوید مسجد برود، بر وقت از اون بشنود، قرآن بخواند، مصحف بگیرد. وقتی که بعد از نماز تمام شدن یکی از جوراش بگوید که برویم الى حسین ابن ابی طالب یا که شیخ بدوی، با اونها بخیزد برود. مشى معهم مثل هذا موحد او لا؟ میگوید اگر جوراش بگوید که برویم یعنی بدوی به پیش حسین و دیگرها قبرش میخیزد، میگوید همراه آنها میرود، این انسان موحد است یا نیست؟ شیخ عثیمین سوال میکند از شاگردانش. شاگردش میگوید که لا ليس بموحد. خود شیخ بعد میگوید ليس بموحد لانه لابد ان يجتنب الطاغوت، این انسان موحد نیست بلکه از اجتناب کند از طاغوت. اذا لم يجتنب الطاغوت فليس بموحد. واضح؟ شیخ عثیمین میگوید این اگر طاغوت دور نشود موحد نیست. واضح است. پس با خیلی سخن میکنند. در پایان شاگرد میگوید که اطلاق الوصف على العامه بانهم مشركون، آیا میگوید ما یک عامی رو مشرک میگوییم؟ شیخ چی جواب میدهد؟ نعم، بله. بعد شیخ در پایانتر با میگوید که ای نقول من فعل هذا فهو مشرک، ما میگوییم که هر کسی که این کار رو میکند پس وی کی است؟ مشرک است. لیکن هل یلحقه وعید المشرکین؟ آیا لیکن اون وعیدی که بر مشرک ها هست، یعنی خون مالش حلال است و کشته می شود و بعد در دوزخ است، بر هر یک معین میتیم؟ لا، هذا يتوقف على ان توجد الاسباب و تنتفی الموانع. یعنی میگوید این همون وقت وای کرده می شود که یعنی همین موانع و اسباب نگاه کرده شود. پس سخن دور دراز است و دیگه مسئله لعن و دیگه مسئله میبرد. یعنی از این میبرد که شیخ عثیمین خیلی که برادر ابو محمد گفتن قائل بوده است که اسم و حکم جدا کردن. و بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا. ببخشید همین سوال از کجا مصدرش رو یک بار دیگر تکرار بکنید تو که شاید کتاب توحید برادر که شرح کتاب توحید ضبطش هم دارم، اگر باید باشد ضبطش هم مونده می شود. اما بهترین شرح کتاب توحید مفید المستفید. بله مفید المستفید. بله مسئله السابعه مختصر میکند ولقد بعثنا فی کل امه. بعد از همین آیات مسئله چهارم پنجم ششم ذکر میکنه، پس هفتم مسئله کبیره. این جزاک الله خیر برادرم، بارک الله فیک. بهترین شیخ مدنی، همین سوال اولی که برادر تاجیکستانی کردن امیر ویدیو رو باطل که دوستا فکر نکنن که شاید برادر ما از شکم خود گفته. امیرم ویدیو رو میگذاریم انشالله بشنوین که دوستا باز بعدن خودشان قضاوت کنن. خیلی مهم است واقعا. من ایرا میخواستم بیان بکنم، یادم رفت برادر از این من پلی میکنم با هم میشنیم انشالله. تمام. این دوست ما سوال میکنه علی که داشتم که
خویشاونده ما هستند، بسیار زیاد هستند، یک تعداد جوان هم هستند، تحصیل یافته هم هستند، نماز هم میخوانند، روزه هم میگیرند، اما دست پیر گرفتند. دست پیر گرفتند، میگن که پیر ما اولیاست، اگر ما با اولیا عقیده نکنیم کافر هستیم. هر قدر که ما برایشان میگوییم، توصیه میکنیم، آیات قرآن برایشان میگویم که این آیات قرآن رجوع کنه، با کلب ها برایشان روان، از علما روان میکنیم، یا شما را آدرس میدیم هر برادری که دمی عرصه دعوت میکنه و بازم قبول نمیکنن، میگن که شما وهابی هستید و بسیار در پیر ما چیز نگوید که شما ضرر میبینید، نقصان میبینید. پیر راهنمای ماست، پیر غیب میفهمه. اینا ما از نظر شریعت، از نظر قرآن، از نظر سنت سنت محمد صلی الله علیه و سلم، آیا پیام شما به این گروه مردم، به این افراد، به این اشخاص چی است؟ یعنی در افغانستان ما از این گروه اشخاص افراد بسیار زیاد هم داریم. بازم جزاکم الله خیرا. اگر سوالت تانسته باشه شما را فهمانده، ان شاء الله تعالی از عالم دور به طور احترام روی هر کدام شما برادرای عزیز میبوسم. شما را به خاطر الله دوست دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. الله بر شما اجر بده. توحید عزیز بخیر باشین. استاد عزیزی صحبت دارین در مورد گپ برادر؟ والله استاد مبشر، یعنی این اشخاص اولا در مورد از دو جهت ما این مسئله رو میتونیم بررسی کنیم. که جهت حکم خود اشخاص که این اشخاص بعد از اقامه حجت و ازاله شبهه در موردشون باید صحبت بشه، که این هم یک مسئله قضاییه. یعنی کار افرادی هست که واقعا اهلیت رو داشته باشن، یعنی صرف این که ما برای یک سری افراد یک سری آیات و احادیث رو بخونیم، خب این قطعا بین خودشون و بین خدا اگر عذری نداشته باشن که این معذور نیستن. این در روز قیامت الله متعال از ظواهر و باطن افراد یعنی آگاه و میدونه این شخص واقعا این حجت رو برش اقامه شده یا نه. ولی در کل اقامه حجت در مسائلی که یعنی تعویل درش وجود داره و مسائلی که شبهه زیاده، نیازه که شخصی که سواد علمی داشته باشه اون حجت رو بر اون اشخاص اقامه کنه و این یک طرف قضیه هستش. ولی در کل توصیه دوم یعنی مسئله تکفیر رو بذاریم برای اهل علم، چون نیاز به فتوا داره، نیاز به اجتهاد داره. اصلا تکفیر در طول تاریخ اسلامی کار قضات بوده، کار قاضی بوده، کار اهل علم و اجتهاد بوده. یعنی مردم جرئت نمی‌کردن فتوا بدن، خاصتا در مسئله تکفیر که مسئله تکفیر الکی نیست، چون بر تکفیر احکامی عدیده یعنی جاری میشه. مثلا طرف خون و مالش حلال میشه، ولایتش از دست میره، اسمتی براش نمیمونه، دفن نمیشه، غسل نمیشه در قبرستان مسلمانان. مگر در مورد اصل به صورت کلی حکمی قضیه را بگین بدون تطبیق سر فرد معین. کسی که معتقد، من دقیق سوال در مورد این که پیرها اعتقاد ادعای غیب میکنن، درست بود؟ این چند نکته. اول خود همین دست پیر گرفتن گفت چه حکم داره. یک نفر میگه مثلا پیر ما ولی از اولیای الله هست و این واسطه ما میشه، ما را ارشاد و راهنمایی میکنه و موارد هم قائل به این میشن که اینا ممکن چیز غیب را بدانن. استاد خو این مسئله رو دوست علما و داعیان خیلی توضیح دادن که هر نوع اعتقادی در شخصی غیر از در مورد غیر الله متعال، یعنی صرف کردن و قائل بودن صفاتی از صفات خدا برای بشر شرکه. حالا ما معتقد باشیم که شخصی از اشخاص، حتی پیامبر علیه الصلاة والسلام باشه که غیب میدونه، که میتونه فریادرس ما باشه، که میتونه یعنی ما رو هدایت بده، که میتونه به ما رزق و روزی بده، رزق و روزیمون رو زیاد بکنه، بهمون فرزند بده، بهمون بیماریمون رو شفا بده، یا هر کاری از کارهایی که از قدرت و توانایی بشر خارجه، اگر ما این اعتقاد رو در مورد غیر خدا داشته باشیم یعنی دوچار شرک شدیم و این حرامه و جایز نیست و باید این اشخاص رو از این کار نهی بکنیم. و افرادی هم که این اعتقادات رو ترویج میدن قطعا دارن یعنی مروج شرک و این خرافات هستن. حالا دیگه حکم شخصیشون میمونه برای قضیه، یه مسئله دیگه، این مسئله قضایی است. توضیح حکم عام همین نکته بود. کسی به نام برادر داوود؟ الله المستعان. شیخ مدنی اینم به خاطر از این که یک سندی باشد، برادر ما سوال کردن اون شما شنیدین، در چند قضایا هست که انشاءالله یادداشت کرده باشین. بله شیخ بارک الله فیک. سوال واضح بود، یعنی گفت من قرآن را بردم و مثلا حجت برش قائم شد و همه چیز، ولیکن او حرف بدرد با من گفت و گفت که تو وهابیست و فلان فلان.
مهربانی بارك الله فيكم شيخ وبارك الله في ابو داود برادر عزیز داوود الله حفظ بکند و برکتون بده. فیک بارک الله. خوبی رو اینجا بیان نمودید. البته چخیلی که برادر گفتن مشکلی اهل ارجاع نه فقط در مسئله ببینید یعنی جهل آیا عذر است یا نیست، مشکلی اینها در قائم کردن حجت هست، مشکلی اینها در فهم حجت است و مشکلی چهارم اینها کی باید حجت رو قائم بکند هست و مشکلی پنجم اینها ازالت شبه است. اینها اگر ما بگوییم که از نظر مرجعه ها بله اقامت حجت کرده می شود، ما راضی با شما، اگر بگوییم هم از نظر مرجعه ها امروز به کسی اقامه حجت کرده نمی شود و کسی رو باز تکفیر کرده نمی شود. بالاخره مذهب اینها بنا شده است به خاطر دفاع مشرکین، به خاطر حمایت اونها. از همین جهت گفتیم حمایت اونها. ببینید برادر علی توحیدی آشکار به اونها سوال میکنند که یک کسی هست که به همون تناقضات اسلام واقع شده، بالعموم حکمش چیست؟ ما به او گفتیم، سخنهای شما را هم ارشاد کردیم، هم خودی برادر گفته و هم سخنهای علما را رسانیده و هم کتابها را رسانیده. این انسان میبرد میگه که او باز مشکلی ها دارد، فهم حجت یک چیزی دیگر است و حجت یک چیز دیگر است. ما میگیم که خابو و خسرو، شما خسران کردید، گمراه شدید و این منهجتون منهج مرجعه الغلات است، مرجعه الغلات است و بار دیگر همین رو آشکار کردید. زیرا که اگر شما قیام حجتی که خودتون میگفتید که قیام حجت باید کرده شود، پس برادر کرد. علی توحیدی یک برادری است که مثل یک طالب علم است و در نزد شما خودش تعلیم گرفته یا که از سخنهای شما تعلیم گرفته، سخنهای شما رو برده رسانیده، شما حجت رو رسانیدید، پس با حجت نیست. زیرا که مرجع قاعده دیگر دارن که خودی رسیدن حجت این با این اکتفا نمیکنه، فهم حجت. اینها یک قاعده جدید را آوردن که در مسائل اصول دین هم، در مسائل توحید و شرک اکبر هم باید فهم حجت داشته باشد. یعنی وقتی که ما رسانیدیم باید همون طرفی که مشرک است باید حجت را فهمد. اگر نفهمد یا خود را به نافهمی بزند یا که این کار بکند، پس میگه عیب مشرک نیست، عیب تو حجت رسانیده است. این باطل است. زیرا که ما میگوییم در مسئله اصول دین ابلاغ حجت این رسیدن قرآن و سنت به زبان خودش است، یا که رسیدن سخنهای علما، یا که نصیحت کردن یک برادر مسلمانش است. همین اقامت حجت است. اما فهم حجت یعنی شرط گذاشتن در اقامت حجت، فهم حجت را، این منهجی مرجعه الغلات است و این در اصول دین در نزد اهل سنت و جماعت وجود ندارد. زیرا که فرق است در بین قیام حجت و فهم حجت. ما میگوییم الله گفت لانذرکم به و من بلغ، به هر کسی که قرآن رسیده است به زبان خودش، سنت رسول الله رسیده است، حجت به او رسیده است. فهمید نفهمید او عیب خودی دارد. خیلی که محمد ابن ابراهیم در فتواشون ذکر میکنن که فهم الحجه از حجه نیست. و خیلی که من کتاب رو به شما نشان دادم که در مسئله تکفیر المعین و اقامت الحجه و الفرق بین اقامت الحجه و فهم الحجه اسحاق ابن عبداللطیف عبدالرحمن هست. در اینجا ذکر شده آشکار که فهم حجه در مسائل اصول دین از شرط حجت نیست، بلکه این را مرجعه ها قاعده گذاشتن. به سوال علی که اونجا سوال دادن جواب میدیم که او کسی که شما حجت رو رسانیدید اون مشرک است اگر شرک رو ترک نکند، و این کسی که شما را از تکفیر کردن او باز داشت این مرجعه غلات است و شرط هایی که گذاشت از شرط های مرجعگی بود. اما در مسئله بارک الله فیکم میگوید که نه، اون را باید یک عالمی برساند، حجت را یک عالم برساند. پس در افغانستان شما عالم گفتید، خود شما خالد یا که مبشر یا که دیگه هست که شما دعوای عالمی دارید. در اینجا برادری که سوال دادن گفتن من سخنهای شما را رسانیدم، سخنهای شما عالم ها رسیده. پس شما هستید که به منهجی گذاشته اتون باز تناقض دارید. شما تناقضات به گفته خود دارید. امروز گفتید فردا انکار میکنید و منهج گذاشته قاعده خود گذاشته اتون را در عمل باز انکار میکنید. این است که نشان دهنده باطل بودن مذهب شماست. بارک الله فیکم. اما در مسئله سخن ابن عثیمین رحمه الله که بله به من یک چند برادرها گفتن که دیروز یا یک روز قبل مرجعه ها زبان درازی کردند، خیلی خوشحال بودند، خیلی خرسند بودند که یک شیخ را بالاخره گفتیم و یافتیم.
این شیخ ابن عثیمین است. شیخ مدنی امیرم ذکر بونه که شخصی که مثلا این بر از حجت قائم شده اما حکم شرعیشی در شرک اکبر، این در شرک اکبر شامل هست، این مشرک است. یعنی یا آدمی که مثلا بله. چرا که ادعای علم غیب کرده و گفتن که پیر ما راهنماست. پیر ما راهنماست گفتن، ادعای علم غیب کردند. وقتی که این برادر به او حجت رسانیدند، این مشرک است، اگر در همین حال بمیرد خالدا مخلدا فی النار است، زیرا که حجت به او رسیده است. انا این است. این آیا در روز قیامت به امتحان گرفتار می شود؟ نه. اگر توبه نکند، از شرک دست نکشد، به همین حالت بمیرد. ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. سوره نساء 48. الله نمیبخشد او را، زیرا که شرک برده است. انه ما یشرک بالله فقد حرم الله علیه الجنه و مأواه النار و ما للظالمین من انصار. برای این چنین انسان‌هایی که حجت رسیده، نصیحت رسیده، قرآن و سنت و سخن علما رسیده، باز شرک رو انجام میدهد، این چیست؟ خالدا مخلدا فی النار است و جنت برای او حرام است و عاقبت این جهنم است. و سوره یونس آیه 106 و 107 هم است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. یعنی بجای الله از کسی چیزی را که پرستش مکن و را با فریاد مخوان، یعنی او سود به تو نمیرسه. اگر چنین کار کنی از جمله مشرکان هستی. ایجاش من الظالمین یعنی از مشرکان هستی. بله من الظالمین. در آیات دیگر الله میگه ان الشرک لظلم عظیم. شرک است که ظلمی بزرگ است. پس از ظالمین، از همه ظالمین بزرگ مشرکین هستند. الله در سوره مؤمنون 117 میگه ان الذين يدعون من دون اله آخر لا برهان له به فانما حسابه عند ربه انه لا يفلح الكافرون. اونهایی که اله دیگری را به جز الله عبادت میکنند، میخوانند یا دعوا دارند که علم غیب میداند یا که این ما را راهنمایی میکند و این آن، اینها کسانی هستند که صدایتان قطع شد شیخ. صدا نداریم. و جز الله کسی دیگر را عبادت میکنند. در بین مسلمان ها بود به این حجت رسیده است، زیرا که در شرک اکبر حجت رسیدن لانذرکم به و من بلغ، فقط رسیدن قرآن است. فقط رسیدن قرآن است. قرآن رسید، فهمید نفهمید، به او حجت رسید. در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم مشرکان بودند که گوش خود را به انگشتای خود محکم میکردند. اگر ما به یک کسی حجت را رسانیم گوشهاش را محکم بکند، او عیب ما نیست، عیب او هست، او اعراض کرده و این مشرک است و خالدا مخلدا فی النار است. اما در مسئله ابن عثیمین رحمه الله ما میگیم که خابوا و خسروا، بار دیگر زیان کردید، بار دیگر شرمنده شدید مرجئه ها. این خرسندی شما دوام نمییابد، زیرا که در شرح کتاب توحید مفید المستفید که از 2 مجلد عبارت است، در مسئله هفتم سخن شیخ در نزد من وجود دارد. ما حالا در روز آینده و پس این سخنهای علما رو وقتی که میاریم، سخن ابن عثیمین رو میاریم که آشکار و واضح میگوید که هر کسی که به مسجد برود به خاطر نماز خواندن و ذکر بکند و در همون وقت مشرکین بیایند و بگویند که بیا با همراهی ما یک رویم عبدالقادر را یا که بدوی را یک کمی عبادت بکنیم، یک دعای بکنیم، سوال میشد به ابن عثیمین که آیا همین، ابن عثیمین سوال میکرد که آیا همین موحد است مشرک است؟ و باز خودش جواب میداد، میگه که این موحد نیست. اگر موحد نباشد آیا مشرک است یا مسلمان است؟ کسی که موحد نیست مشرک است، زیرا که مسلمان موحد است. موحد است یا مشرک است، دو سخن است، یا موحد یا مشرک. ما در هیچ جا نداریم که موحد مشرک یا که موحد نیست و با مسلمان است نیست. مسلمان این موحد است، موحد این مسلمان است. اگر موحد نباشد مشرک است. و سوال میشد به ابن عثیمین که ای شیخ ابن عثیمین، پس یک کسی که شرک را کرد، کفر را کرد، آیا ما همین انسان معین را کافر گفته میتوانیم؟ ابن عثیمین آشکار میگه بله میگه. کسی که غیر الله را عبادت کرد، دعا کرد، دعوا کرد و خواند، این مشرک است. اما جاهل اگر حقیقی جاهل باشد اسم مشرک را میگیرد، اما به این عقوبت نمی آید تا اقامه حجت نشود. انا این است که تکفیر اسم تکفیر معذب را دلالت میکرده. این مذهب ابن عثیمین است و آشکار و واضح است. در اینجا شیخ مدنی حالی معلوم شد که اینا ادعایی که کردن با ادعایشان استاد نیستن. اونا گفتن که تا که حجت قایم نشه ما اونا را تکفیر نمیکنیم، در صورتی که برادر ما سوال کردن حجت قایم شده. حتی گفته که ما قرآن را برش باز کردیم، حتی گفت که همین سخنهای شما را به اونها بازگو کردیم، در بینا مراجعه بکنین، همه اتمام شده. با این صورت هم تکفیر نمیشه. از این معلوم شد که اینا این عقیده مرجع غلات است. یعنی برادر شنیدین
و خودتان قضاوت بکنین دوستای گرامی. در صورتی که در شرک اکبر حتی ابن باز، ابن عثیمین امیال کتابی در ای از جمله از نواقص اسلام شده و کفر از این صریح است و کسی که از این کار بکنه اموس نه من لم لا یکفر الکافر فهو کافر، کسی کافر و کافر نگه خودش کافر میشه. این در اینجا است. اینا از عقیده اونها ما اینا میگویم که اونها میگن که تا که حجت قائم نشه ما تکفیرش نمیکنیم. بارک الله فیکم شیخ الکریم. این تناقضات فقط در مذهب مرجئه است. باور بکنید تناقضات اینها است که تا دیروز خودشان میگفتند که حجت قائم نشود تکفیر نمیکنیم. برادر برآمد و گفت که من حجت را قائم کردم به سخن خودم، به سخن شما، به سخن کتاب ها. چیکار بکنیم؟ گفتن با تکفیر نکنید. تکفیر حق شما نیست. تکفیر را باید فوزان با هواپیما بیاید و اون انسان را ببیند و بعد از این تکفیر بکند. پس از این میبارد که کافر را هیچ کسی را تکفیر کرده نمیشه. این است که ما میگوییم که برادران ما مرجئه را خوب میشناسیم. اینها تا حجت نرسانه تکفیر نمیکنیم گفتن این اول امر است. در اول هم خیلی میگن. بعد از حجت رسیدن بعد میگن که این نفهمید. اگر فهمد میگن که عالم باید باشد و بالاخره کار اینا این است که آشکار و واضح میگن که ما تکفیر کردن نمیتونیم. آشکار این کار میکنن تکفیر کردن رو چگونه که صداش رو شنید. این است که مذهب مرجئه الغلات است. تکفیر رو این کار میکنه. حتی شیطان لعین رجیم رو در نظرشان 2 بار 3 مرتبه کفر بگید بدنشون میلرزه. الله هدایتشون بکند. اینها روز به روز در این کنفرانس کردهشون حقیقت خود را واضح میکنند. این فضل الله است سبحانه و تعالی که خودشون منهج باطل خودشون رو روز به روز مقلد بودن خود را بالکل بعد از حجت رسیدن باز صدایتان قطع شد شیخ. بله. با عرض معذرت خب گرچه خب ما اما مسائل پاسخ به شبهات مرجئه عصر که البته آخری برنامه ما و شما خواهد بود. البته این دوست ما این سوال کردن اما ما گفتم روی اسکرین بیاریم که حقیقتا ببینن که آیا این رقم هست یا نیست. چرا که اونا به لهجه تاجیکی صحبت کردن اکثری ایرا نفهمیدن، نمیفهمن، بعضی دوستان متوجه نمیشن. شیخ مدنی ما صبح یادتان که ساعت 8 بجه ما پروگرام داریم انشالله. ساعت 8 بجه که اما موضوعی که تحقیق شیخین عبارت از شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه و شیخ محمد بن عبدالله رحمت الله علیه انشالله برادران محترم فردا شب، یعنی فردا شب روز شنبه، یعنی شب یک شنبه ما دوباره خدمت شما قرار میگیریم باذن الله سبحانه و تعالی که راجع به شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه و شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمت الله علیه راجع به عذر بالجهل اقوالی که شیخ جمع‌آوری کرده ان شاء الله خدمت شما بیان میکنه و بعد از او باز میریم به طرف نوارهای ویدیو و صوتی تمام علمای معاصر مثل شیخ ابن باز، صالح الفوزان، ابن عثیمین و شیخ امین الله، شیخ عبدالودود نبیل الله جل حفظشان میکنه از علمای معاصر ما و شما در افغانستان است و شیخ برادر ما محمد وارث منیب هست و یک شیخ دیگه که اسمشان نگفت که باید من نامشان بگیرم، او برادر بزرگوار ما هستن و انشالله شیخ دیگری مولوی صاحب انشالله از اونا میاین کوشش میکنیم که صوتی شیخ صاحب مولوی عبدالغفور که تالیفات زیاد دارن در طرف شمال زندگی میکنن، مولاتش نمیگیرم، بسیار شاگردا را تربیت کردن از اونا و دیگر علما انشالله تعالی خدمت شما بیان خواهیم کرد و اونا را پیشکش میکنیم هم تصویری و هم صوتیشان باذن الله سبحانه و تعالی که شک شبهه باقی نمانده و بعد از او باز میریم به طرف پاسخ به شبهاتی که اونا درباره عذر به جهلی که کردن ما اونا را یادداشت میکنیم باذن الله سبحانه و تعالی. تک تک جواب اونها را با رفرنس فقط روی اسکرین ما میاریم، آیاتا و حدیث نبی صلی الله علیه و آله و اقوال علما را ان شاء الله جواب برای شما میتیم باذن الله. دیگه شیخ بزرگوار بسیار اختصار بکنین، ساعتم نوقت شده 12 و 7 دقیقه و طرف شما خیلی نوقت است، بسیار اختصار بکنین. دیگه ابو طالب برادر ما سوال دارن یا دیگر امی داود برادر که سوال دومی که کردن اختصار، عمران برادر سوال دارن، ابو یوسف آمدن ان شاء الله که امیر اختصار بکنیم کوتاه ان شاء الله. باز فردا شب بقیش فردا شب تمام باشه ان شاء الله. استاد اجازه است سوال بکنم یا برادر دیگه نوبتشون است؟ امی سوال دوم داود مانده. خوب
چی سوال دادن داوود دوم؟ برادر داوود اگر شما فردا شب اگر بین بیاد شب نه وقت از سوالای دیگه برادرها را بگیریم. اگر داوود برادر فردا شب اگر وقت بین چطور داوود برادر؟ جزاک الله. این سوال دومتان باز فردا شب از شیخ پرسان بکنین. جزاک الله خیر. برادر محترم عمران برادر مهربانی کنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد محترم. و علیکم السلام و برکاته. محمد المدنی دیگه برادرایی که در استودیو صدای ما میشنون بگید السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. استاد عزیز شیخ مدنی، من یک سوال دارم و یک اتهام است بالایتان. امور گرچه استاد میفهمم پیش پای افتاده است، اما به خاطر افکار عامه که علیه شما استاد تخریبات شروع میشه تا علیه استاد ابو عمر و در این باره استاد شما اگر یک پاسخ ارائه بکنید خوشحال میشم. سوال می است استاد، آیا اقامه حجت فقط حق علماست؟ تنها باید علما اقامه حجت بکنه سر مردم یا نه استاد؟ یک کسی که درباره یک چیز علم داره و میتونه بر از او فهمانده بتونه او اجازه داره اقامه حجت بکنه؟ خیر. اتهامی است استاد عزیز که بعد از برادران نامشان نمیگیرم اما وایساشون در پیش ما موجود است و در لایف های می اتهام بستن کردن که گویا که امید شما و استاد ابو عمر و یا همین کسایی که امروز شما همکار است یا ما و یا دیگه برادرای هستن که میگن اینها در ظاهر تقیه میکنن و در لایفا میان شیخ ابن باز، امروز شیخ ابن سیمین و امروز شیخ آلبانی رحم الله را اینها تکفیر نمیکنن، اما در حقیقت میگه در پنهان که میشن اینها تکفیر میکنن. حتی با برادر میگه شما از اینها کوشش کنین بر از اینها نزدیک شوین و زاقید زیر خودتون بتونین. الله المستعان. جزاک الله خیر استاد. الله شما را حفظ بکنه برادر ازم عمران. کمی اینترنت من نت من کمی ضعیفی کرد در بین کمی، لیکن بالعموم سخن شما رو من متوجه شدم که آیا حجت رو فقط عالم برساند یا که همه میتواند برساند. حجت رو در مسئله اصول دین، در مسئله کفر و شرک و در مسئله توحید و ایمان همه میتواند برساند. هر کسی که در دستش یک تلفن است و میتواند به واسطه تلفن برساند و میتواند همین آیات و حدیث را بگوید و برساند و شرط نیست که عالم باشد. البته در مسائل خفی که علما میفهمند و طالب علم فهمیده نمیتوانند، در اون مسائل یا که طالب علم و علما میفهمند طالب علم و علما میرسانند. آدم جاهل که یا عوام که بعضی از مسائل رو نمیفهمد، در این مسائل ما نمیگیم که حجت رو در مسائل خفی همه میرسانند، نه، در مسائل اصول دین حجت رو همه میرسانند. و این مرجئا که عالم رو شرط حجت رسانیدن گذاشتند بهتان گفتند، خطا کردند و این مذهبی مرجئشون رو بار دیگر بیان کرد. بلکه در این مسئله تفصیل وجود دارد. اصول دین و مسائل خفی و مسائل ظاهر، در مسائل خفی علما میرسانند و در مسائل اصول دین همه میرسانند و حجتش هم همین پیامبر صلی الله علیه و آله گفتند در حدیثی که بلغوا انی ولو آیه، از من برسانید اگر چه یک آیت باشد. این است سخن پیامبر صلی الله علیه و آله و رسانیدن حجت و رسیدن حجت، رساندن حجت قرآن و سنت است. بارک الله فیکم. اما در مسئله اینکه بهتان در حق بارک الله فیکم ما و برادران ما از اهل سنت و جماعت مرجع زمانه میزنن که گویا ما دو عقیده داریم، عقیده ظاهر و عقیده خفی تقیه. من اولا میگم که این سخن را از کجا گرفتن؟ این سخن را از متهمان مدخلی های تاجیک گرفتن و این بیچاره های بگویم مرجعه ها نمیدانند که با تاجیک ها به کی همکاری کرده ایستادند. این مرجعه هایی که امروز کنفرانس دارند با تاجیک هایی که مدخلی هستند به اونها همکاری دارند و تاجیک های مدخلی دروغگوترین مردم، کذابترین مردم و بیشرمترین مردم هستند. از خودشون هر دروغ رو میگویند و این بیچاره ها هم باور کرده ایستادند و در بعض صورت ها میگه که با برادران تاجیک به من تاجیک ها صوفی دارد، تاجیک ها مدخلی دارد، تاجیک ها حزبی دارد که همه اینها بر ضد ما است. اگر یک تاجیکی صوفی، تاجیکی مدخلی، تاجیکی حزبی براید به تو در حق من دروغ بگوید، تو قبول میکنی؟ این است مشکل اینها و ما میگوییم و الله را بین خود و بین شما شاهد میگیریم و میگوییم که ما علما را تکفیر نکردیم. ابن عثیمین ابن باز را ما سال 2018 تسجیل کردیم در حق علما، همان سالی که ما را متهم کردند تا امروز تسجیل ما در یوتیوب هست، به همه برادرها گذاشتیم که این باطل است. بلکه ما ابن عثیمین ابن باز را رحمه الله میگیم و علمایی که شما باز میگید که تقیه میکنن تکفیر میکنن، ما اگر تکفیر کنیم چگونه رحمه الله میگیم که هر روز چندین بار رحمه الله گفته شده و اما میگوییم که اونها خطا کردن و میگوییم که اونها به سر ما رب نیستن، اونها انسان هستند.
از این تهمتتون دست بکشید و بدانید که ما در نزد الله روبرو میشویم. این صحبتی که شما میکنید اگر صحبت علمی باشد، اگر شما یک علم داشته باشید، اگر شما یک بگوییم شرم و حیا داشته باشید، این منهجی که شما گرفتید منهجی بیشرمان است، منهجی هست که متهمان است و منهجی هست که باطل بودن خودتون رو گشته و برگشته بیان میکنید و از علم فرسخا دور گشتید و دارید سخنهای بیهوده و تهمت بر سر ما میزنید و من بار دیگر تکرار میکنم که این باطل است. بارک الله فیکم. جزاک الله خیرا شیخ مدنی. عمران برادر جزاک الله خیرا. ابو طلحه برادر محترم و همین ساعت هم نگاه بکنین برادران بزرگوار، همه شما را به خاطر الله و رسول دوستان دارم، این ساعت هم یک دفعه نگاه بکنین، یک کمی چی میگن عدالت بکنین. ابو طلحه برادر مهربانی. ابو طلحه برادر هستین؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جزاک الله خیر. امروز بسیار درس مفید، الحمدلله بسیار چیزا مختم. الله به علمتون اضافه کنه. شیخ میخوام یک سوال کنم. گفتم یک نفر وقتی که دعا میکنه در دعا خود میگه یا الله از خاطر نبی یا از خاطر فلان اولیایت روی از این مرا ببخش، یا تو یک دعا میکنه مثلا، یعنی به حرمت اونها، به حرمت اونها با چیزا. یا گفتم حکم از این در شریعت میخواستم توجه کنم می چیز. بارک الله فیک. به حرمت طلب کردن این رو توسل غیر مشروع میگن. البته توسل غیر مشروع به حرمت کسی یعنی از الله دعا کردن، فکر میکنم که اگر به حرمت پیامبر طلب بکنن الله دعای اونها رو خوب یا زود قبول میکند. این شرک است و از شرکی اصغر است و همه علما این رو حرام کردند و به حرمت هیچ چیز الله رو سبحانه و تعالی دعا کردن نمیشود. به حرمت گفتن گویا که حرمت اینها در نزد الله یک حق است که به حق اینها الله باید کسی رو دعا بکند. البته این شرک اصغر است، زیرا که یکی از راههای به شرک اکبر است. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا. برادر محترم دیگر انشاءالله دیگر دوستا اگر سوالاتی نداشته باشن، برادر ابو محمد چیزی گفتنی دارین شما؟ شیخ بعضی سوالات بوده که او را بمونیم با فردا چون ناوقت شده. با فردا که با تفصیل صحبت شود که بتونن دوستان. اما یک چیزی کوتاه ما میخواستم اشاره کنم. عمران اشاره کرد به او همون سخنی که اینا گفته بودن. همون سخن ما در یکی از نوارهای یک مدخلی است، نمیفهم عبدالحلیم نام داره، امروز شیخ ابو محمد المدنی بحث هم کرده و تهمت‌های بسیار زیاد بسته کرده. ما در نوار از او سخن شنیدم. یعنی واقعا شرم است اکبر از اونا که از کجا دلیل میارن. دیگه چیز گفتنی ندارم شیخ، سوالات میمونیم به فردا شب چون وقت شده. جزاک الله خیرا. برادر ابو محمد شیخ عزیز 2 دقیقه در همین بالای سخن ابو محمد صحبت میکنم. بارک الله فیکم. توجیکو بله مدخلی های دارد. این طالب علم است، یک طالب علم مدخلی که در مصر در نزد همون علمای مدخلی میخواند و این اون یک جهلای هستند و اونها حتی گفتن اگر یک اتئیست به زبان روسی است یعنی ملحد، کسی که اصلا یگان دین رو اقرار نمیکنه، به نزد شما بیاید و بگوید که من ملحد هستم، او رو چی میگویی؟ او همون کسی که نامش رو ابو محمد بردند، ابو محمد شریف عبدالعلی، میگه که ما او رو کافر نمیگیم، ما او رو برادر میگوییم. اول حجت رو میرسونیم و بعد از حجت رسانیدن هم باز تکفیر وجود ندارد. ملحد رو انا این است عاقبت اینها. عاقبت این مرجئه ما است بعد از چند کنفرانس دیگر شاید همچنین میشه، زیرا که جهل عاقبتش همین است. ما الله جل به الله پناه میبریم. الله المستعان. جزاک الله خیرا. آقای ابو یوسف برادر مهربانی کنین. ابو یوسف برادر. ابو یوسف هستین؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و برکاته. خوشحال شدم که دوباره میبینیم. خوب هستی؟ الحمدلله الحمدلله. منتها اختصار از شیخ صاحب چی سوال دارین بکن باز ان شاء الله یک ذره وقتتر که بیاین، یعنی ما خیلی شیخ صاحب وقتتر که بیاین بهتر میشه. مهربانی میشنم از شما. والا ما مصروف بودم نشد دیگه. ببخشید. مهربانی بازم میشنم از شما. البته سوالات خب سوال ما این است که راجع به عهد فطرت که در ارتباط به یعنی بندگانی که برشان پیام نرسیده در او دنیا مورد مؤاخذه قرار میگیرن یا نمیگیرن.
سوال من این است در مورد طفل، خب مشخص است طفلی که نابالغ باشه او خیلی مؤاخذه نمیشه، به خاطر از اینکه یعنی هنوز او در سن تکلیف نرسیده که او مورد مؤاخذه قرار بگیره. و دوم دیگه ای است که این امتحان آیا در برزخ انجام میشه یا در خود روز قیامت؟ بارک الله فیکم. مهربانی شخصی. البته این امتحان، بارک الله فیک برادر عزیزم، اولا و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته، این امتحان در روز قیامت برگزار می شود، زیرا که در درون برزخ این جایی نیست که در اینجا حساب کتاب بشه، بلکه در روز قیامت این امتحان می شود، خیلی که علما سخنهایشون رو ذکر کردیم. اما در مسئله اطفال گفتیم، اطفال اگرچه به بلوغت نرسیده باشند، ما در مسئله اطفال داریم که طفل‌های مسلمان اگر به بلوغت نرسیده، فرزندان اهل توحید اگر بمیرن جنتی هستند، اما فرزندان کفار ملحق به پدر و مادرشان کفار هستند. در روز قیامت فرزندهای کفار هم به انمین امتحان وارد میشوند و این چنین مجانین، کسایی که دیوانه هستند، در زندگی میکنند، در بین کفار هستند، اصلا از خردی دیوانه بودند یا و غیره، و اینها حجت ربط هم نمیفهمند، اینها هم امتحان میشوند. و بالاخره کسانی که به اونها اصلا حجت نرسیده، اهل فتره هستند، اینها امتحان در روز قیامت میشوند و تا امتحان شدن و از امتحان معلوم نشدن اینها مؤاخذه نمیشن. البته در روزی که امتحان شدند و از امتحان معلوم شد که اینها یعنی از امتحان خوب گذشتن، پس در این دنیا اگر حق میرسید قبول میکردن، از امتحان خوب نگذشتن پس در این دنیا هم اگر حجت میرسید قبول نمیکردن. و بعضی از حدیث ها رو علما روایت میکنن نمود امتحان ها، یعنی الله یک آتش رو نشان میدهد و میگه که داخل بشوید، کسی داخل شد و جنت، کسی داخل نشد پس به امر الله اطاعت نکرد و غیره. شیلی که ابن القیم الجوزی در کتاب احکام اهل الذمه ذکر میکنه. بارک الله فیکم. همین حدیث هم رفرنس شما بودم، اما اربعه يحتجون يوم القيامة رجل أصم ورجل أحمق ورجل هرم ورجل مات في الفترة فيأخذ مواثقهم إلى آخر الحديث. در امام احمد در جلد 4 صفحه 24 و ابن حبان هم در حدیث 7357 و طبرانی در الکبیر میاره در 841 و شیخ البانی هم صحیح دانسته در صحیح الجامع شماره حدیث هم 881 است. اینمی که معنای حدیثی است که قسمی که شیخ بیان کردن، یعنی 4 شخص را میارن، یک شخصی که کم عقل است و شخصی که یک طفلی که نابالغ است او را میارن، پیل سال خورده و کسی که اهل فطرت است. می 4 کس را میارن. یا ذره به خاطر از اینکه وقت شما کم است همچنان دیرم شده، ما چون که در جواب یک سوال داشت خلق میشه به خاطر از او این در حدیث موجود است. این در حدیث نه ما بحثم سر حدیث نیست. هدف ما است که یعنی چیزی که یعنی منظور است که در قرآن نیست بلکه در حدیث است. اصل گپ ایجاد یعنی سوال اینجا دوباره خلق میشه که این انسانی که در دنیا مورد آزمایش قرار میگیرد آیا این یعنی در حالت چه رقم اجبار می باشه یا در حالت اختیار می باشد؟ یعنی کسی که تماما چیز دیده باشد دیگه بعد از او که پرسانشان بکنی و همه چیز اقرار میکنه، میگم بله ما یعنی وقتی که ما کلی چیز ببینم دیگه او که اصلا انکار نمیکنه در حالت. موضوع ایجا جبر و اختیار هم هست، یعنی باید اول جبر اختیار باید حل شد، باز ما میتونیم در مسئله برسیم که یعنی بر خود من شخصا این موضوع تا حال حل ماندگی است. از او خاطر من میخواستم که این در میان بگذاریم که ببینیم که آیا قناعت ما حاصل میشه یا نه. این یک چیز به خاطر که اینجا یعنی عذر بر جهل برای کس میشه که یعنی واقعا مستقیما برای یک پیام نرسیده باشد. وقتی که او پیام شنیده باشد خدا تیر خدا آورده باشد و دیگه پیش خدا عذری ندارد. این یک چیز بسیار جداگانه است و من میرم چون که شب شما دیر است من نمیخوام زیاد سرش بپیچم دیگه. اگر صبح ما فرصت داشتیم دیگه روز انشاءالله بازم این در میان میگذاریم انشاءالله باذن الله. خب شیخ مدنی وقتم کم داریم. برادر محترم ابو یوسف برادر انشاءالله فردا بیان، انشاءالله باز راجع به انشاءالله شیخ باز تفصیلی وقت صحبت میکنم باذن الله. انشاءالله.
دیگر دوستای محترم، ایمران برادر، ابو طلحه برادر، ابو محمد برادر، داود برادر و محمد هم نو آمدن. فقط یک دقیقه صحبت بکنین که باز لایف میبندید که خیلی نوقت شده. دیگه ان شاء الله صحبت یک دقیقه صحبت بکنین. ببخشید برای ما وقت بدید. درست است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برای خودت و شنونده ها و برای بیننده ها من یک سوال مختصر داشتم. این جایگاهی که علما که در افغانستان است یا که بناحق کشته میشن یا چیزشان به چه وجه است، یا شهید گفته میشه؟ علمایی که در افغانستان سوال شو ما قدر گپ زدن استادا 4 ساعت 22 دقیقه گپ زد. از این چی درک کردی محمد برادر؟ من یار نه اومدم لالا. نه سوالای ایتوسیت تک سوال میکنین این کشتن علما 4 تا گپ زدن اینها یک موضوع رو شما نگرفتین اومدین سوال ناحق میکنین، کل برنامه رو خراب میکنین. خیر سوال بیا سوال یک سوال برادر خو اسلام است میرم آگاهشین کلش لاجی خو حالا همین سوالتون نسای کنین. مثلا کشتن علما یعنی نه علما نه، مثال ما کشته میشم در افغانستان بدون کدام گناه و بدون کدام خطا. خب این جایگاهش را چی وجه است؟ مثال آدم که مثال ناحق بمرای آدم، مثال اگر آدم در حساب دولت به حساب امام مسجد است و مثال در دولت به مثال اشرف غنی کار میکنن در رأس دولت است، باز که اشرف غنی در روز قیامت میخیزه دیگه خلاص. با اشرف غنی چی میشه؟ با اشرف غنی در عشر میشه در روز قیامت. زیاد پشت فلسفه زیاد مطلب گرفتیم. خیر بینده انشالله. برادر محمد الله شما رو با عزت داشته باشه انشالله. باز فردا شب اگر یک ذره برادر فردا شب یک ذره وقتتر بیاین که می سوالایی که حالا مثلا در تفصیل کار است باید عالم تشریح بده. عالم کی است؟ باید با شما تشریح بده که طاغوت چیه، طاغوت باید با شما تشریح بده که ومن لم یحکم بما انزل الله فاولئک هم الکافرون. باید این تشریح بده. بسیار یک موضوع بسیار بحث بسیار بزرگی است که درست است. من یک چیز را براتون شما میگم، شما ناراحت نشید. شما فهمتان درکتان چی است؟ یک آدم مثال راجع به اسلام بحث میکنه، این که دیگه شما یک چیز میگه دیگه چیز گپت ما تایید میکنم. درست است، این تفصیل کار داره، به حساب کتاب کار داره که سعی کنی ببینی و تا از شکم خود خودم فتوا دادن نمیتونه. و مثال بحث محمد برادر همین یک سوال از شما بکنیم. همین 4 ساعتی که همینجا درس داده شد شما یک نقطهش ذکر بکنه از همین چی آموختین؟ یک نقطهش فقط. زیاد من یاد می لحظه آمدم ندیدی می لحظه شما نآمدین. صحیح وقت نماز تهجد بود ما بیدار شدیم. ان شاء الله فردا بشنوید دیگه. فردا اگر وقتتر آمدین ان شاء الله می سوال از شیخ بکنه، شیخ ان شاء الله جواب براتون میده باذن الله. درست با شما اجر بده. اللهم امین. اجمعین ان شاء الله. هیچ مشکل نیست، شما راحت بین سوالتون راحت بکنین، هیچ حرجی نیست دارید. برادر کل ما و شما مسلمان هستیم، کل ما اهل توحید هستیم. هر چی که میگه اگر شوی خوشنویس بنویس آدم که ننویسه چی رقم میگیره؟ نه شما قابل احترام هستین برادر محترم. شما همیش خود شما همچنان کل شما برای ما احترام هستین. وقت کم از دیگه من لایف میبندم با عرض معذرت. جزاک الله خیر. خواهد تشکر از بینندگان محترم و برادرایی که تا هنوز با ما بودن. الله عزوجل شما را در راستای دین مبین اسلام کامیاب و سربلند بگردانه. الله سبحانه و تعالی ما را توفیق بده که تا بتونیم که پروگرام‌های اسلامی را بیشتر خدمت شما تقدیم بکنیم. و دیگری که فردا ساعت 8 بجه ان شاء الله، یعنی یک شنبه شب، یعنی فردا روز شنبه 8 بجه با وقت جرمنی و با وقت افغانستان هم 11:30 بجه، با وقت مسکو هم 10 بجه، با وقت ترکیه هم 10 بجه ان شاء الله خدمت شما خواهیم بود باذن الله سبحانه و تعالی. الله عزوجل از همه شما راضی باشه. در اخیر اگر شیخ مدنی چیزی گفتنی دارین ان شاء الله مهربانی کنید که لایف میبینید. جزاک الله خیر شیخ. کافی بود ان شاء الله. الله همه شما را حفظ بکنه. همه شما را به الله منان میسپارم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليه وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.